کم برادرای عزیز، امیدوارم که خوبین، ساخت سلامت هستین. خوبین برادرها، سلامتی همه خوبه، تنج کور برکاتون همه خوب، تنج خداوند ساز باشین، تنج باشین. و علیکم السلام برادرها، سازین خوبین، سلامتی خوبه؟ نه سرگی الحمدلله برادر، ما دلم شکسته نیم، پروسه ما دلم درمی زنک ها می سوزه که روز قیامت خیلی جواب می گفته باشند. سبحان الله، نگاه کنده اکی هم خیلی ای بدبخت اوج دید که با هیچ کار نشید، فقط برای اوج زنک درآورده است، تهمت کرده است. اینا وقت ساعت خچه دارم برادرها، این جواب سوال خچه داره. هر یک تهمتی که است، هر یک تهمتی که است وقت ساعت خچه داره. من اینا میگم تون که اگر ما تو امروز یک کس گفته باشم که تو مرا سون بته، الله لعنت ای دنیا و او دنیا کنه. هر کسی که چیکاری میکنه برای آخرتش میکنه. من اگر یک کس فن کرده باشم، من اگر یک کس گفته باشم که یا که بیو بریم 50 در 50، یا که بیو بریم، یا که نمیدونم 20% بته، 30% بته، یا که ما کارتای خدمت مونده باشم، در یک کس اگر مونده باشم، الله لعنت ای دنیا و او دنیا را کنم. خداوند در زندگیم برکت نیابم. و دمی میفهمیدگی هم خدر در میفهمم، و دمی نمیفهمیدگی امی کنتی گلوبای گوش میکنم میرود دیگه. ما دیگه چی جای چی شای چی گپ زنم دیگه، کی را چی بگم برادرها، حالا اون که در حالت که من نکردم. خراشا برادرای عزیز، نگاه کنین. وقتی که شما میگین که بله اون مرغیش هم معلوم که اگر برادر جان، بله نگاه کنیم برادر عزیز، وقتی که بولوی ما یک تهمت میوید، میگه که سال 2018 نوار کرده گه، او خودش میدونه. خیلی مخدم چی را میدونم برادر عزیز. همین زنک ها خودش شعر وری برآمد گفت زد اگر زنی خوب باشی، زنی واسه گفته است که زنک های توجیک تو میره پس وای تو ترس میته تی تمکنی تو تمکنی گوش که اپا من نمیدونم تا اپا از کجا ای گپا گرفته، تو با کدام ناموسی گپ زده است. زنی توجیک وقتی که در پراموی افیر میبروید، در حق ما تهمت میکنه که تیپ ما 50 در 50 گفتم، اتی را فکر نمیکنی که بیست همی بیچاره چی گناه کرده که میبروید در حق همی تهمت میکنه که 50 در 50 گفته ایش. برای چی تو ایجا را فکر نمیکنی؟ حالا که من یگان کس اگرجت هم نکردم، من نگفتم من میخوام فلان میکنم و من ترش میکنم ترش. من میخواهم که از پیش قطیشون گپ زنم که من در کجا گفتم من میگپورا، برای چی رواشون میپشونین؟ سبحان الله. اینا اپای خواهری اینا مادری خودت گفته است که همین ببرویا افیر کنم، من در افیرش میبرم گپ میزنم. اینا من افیر کردم، مرحمت بیا اینا گپ زنیم کو بیا. اگر ما در کجای کارتای خدمت مونده باشم، تو بیار دکازات که مرا ویدیو значит ما اگر که که باشم ویدیو هست، دروغ نگو که تو ویدیو را удалит کرده، تو ویدیو را یگان کار کرده. من این کارا نمیکنم، من یگان کار در حیاتم ویدیو удалит نمیکنم. اینا بیار دکازات که قسم به الله است گفته است که 80,000 70 چند هزار جمع کرده دکم، ماتر 100,000 میبرم میتونم. اگر 100,000 نبروردم ندادمت، بر پدر یا تا و چه من علت.
اینا تا اگر زنی مومن مسلمان باشه 3 فرزند داری، اینا 3 فرزند داری، تا اپاته خیال نکن که تا امروز بالای ما تهمت کردی بالای فرزندات تهمت نمیآید. بالای فرزندات حتما تهمت میآید. وقتی که تا امروز بالای ما تهمت کردی اسنگل تو گفته است که بالای تهمت برای مسئله یوره و یوره اوتا تایترا و یوره تا یکمش که اوتا تای دیمش که اگر تهمت نمیبود در افیر بوبو جون تهمت میگوید تهمت اگر تهمت میبود در افیر بوبو جون قدر اومد گفت که تا همونجا گپ زده نتونستیم. با حاضر گفته است که تیپ مت را دشمن کردگیم از خدا بترس با درجهش بیناموسی که ما اگر دشمنم کردگیم نه که کس نمیکنم ما دشمنی کردیم برای تو حق همه چیزا داره. تو پلوچت کردی تو این سزایی تو همیه تو رقصه تو مردکی نیستی که تو گناهی خطا با کلا بگیری و تو خیال کردی که گناهی تو جوگه های نیت کنیشتم ما گناهی تو را میبرورم ایشون تو مردم راست که همین خیل من میبرورم پریا و نمی خیلی شونت میتم تا ببین خدا سعید گلو تو همین سعید گلو تو اوجه گپ اوجه دم نومت معلم ایوخی اگر او مردک میبود مرد بچه میفهمه که در افیر چخیل رازگاور رفت فهمیدی در افیر چخیل رازگاور رفت مرد بچه را میفهمه مرد بچه تو مردکی چیو که تو یکیموز که مردک هم نیستی بیا این همین خواهر اپای من نمیدون میرم من نه خواهرش میگم نه اپای میگم خواهر اپای من نیسته نه که ما تو امروز اگه بابا جان ابرو واردن تهمت کردن ها بابا جان ابرو واردن تهمت کردن که برای یک کار او گپ شخص میدونست که در کجا گپ زنه چی گپ زنه برو واردن تهمت کردن حوزی برو ماده مرا تهمت که هستن که تیپ ما زنای توجیک دشمن استغفرالله بمبرنه بناموسو دتاها بیناموسین که سبحان الله دیگه مردکیتون نمونده مردکیتون مردک نیستی برای که مردک نیستی میاگی 004 اوخه گوش کده برادر یکیمش که اگر مردک میبودن تمد نمیکردن برای چی دشمن حقارتای او نمیتوه دشمن حقارتای ما میتوه برای چی تو вообще دلبیوبی چی تو ایکونو دیو نشیده در حالتی که میبرویند تهمت میکنن در حالتی که میبرویند دشمن حقارت میکنن باید که ما خب کنم بیستم تو خودت قسم به خدا اگر بیستی کو اثبات کن بگنو 100% بگنو هم 100% بگنو برادر 100% اونو چی اثبات کنیم که خیلی ما اثبات کنیم که وای مردک وای زنک گرفته برآورده میگه 50 در 50 بجای شما او را بگین که دکازت کن بجای شما او را بگین دکازت کن تو خیلی ما تو واقعا سرت زگی چیزی را من نمیدونم چیزی را من نمیدونم خیلی ما ببرم اثبات کنیم چیزی را من درک ندارم میدونم اینجا شکلو بسیار نکه شکلو سر کیستن شکلو میوین میدونم برادر میدونم نه این همین مادر همینجا باشه این همین مادر همینجا باشه این ما تلگرام را میمونم بیاین برادر نه سوخی اگه مرد بچه نیست که همین مسئله دا ببرویا و کنکریت نگاب زنم بگه که خوب این تی نمیجا دا نمیخیل خوردگی بیو این مردک گوری بیو ما در کجا گفتگیم که بیو مرا سبحان الله بانم خدا قسم بگه کلمه ما تلگرام دا اوز می پرتون برادر عزیز اوزی برادر عزیز تلگرام در تلگرام پارت افتم اینا سیلکر تلگرام مرحمت کدومید که میخواین خواهشمندین بیاین گپ زنین سبحان الله روز قیامت نزدیک اومگه ان شاء الله با امر خدا هر یک از در گناه شو میگه هر یک هست دیگه اسیم
آخه اسم شرف تو میگوی که من اینا را از یوتیوب میبرورم ما ای گپا گفتم ای دلش میگم تا همی بیارم خواهر تا ما رفته ما اتوماتیکی خود میبرم میرم اینمی قطعا نمی قدر شانس داری برای برآمدن ما را بخوای تا اینمی قدر شانس داری تا دیگر نداری شانس نداری دیگر شانس نداری تا اینمی قدر شانس داری الو الو سلام سلام علیکم علیکم. و علیکم السلام علیکم السلام طالب برادر اهلیتون الحمدلله خدا را شکر احمد شما نازن خوبین تشکر از اینجا. الحمدلله برادر خدا را شکر الحمدلله شما بابا خوبین یک خوبین چیز گفتم همینجا اطراف بگم. گپ زد تو همین چی سوال میکنی که همین اطراف بیت برادر میگن یا رو دوست میگن برادر نیستن خرید همین پیش میکنی شده میدونم هوا ها هوا تاقیاشون هوا هوا چهارگلای که میره در خدمت چون شواروز میگردی با اخیر میبینی که در پشت سنشپک کردن پرچه زده میدونم هوا اوجا خید که هستم هوا دیدستم شو ولی هوا اما داونو گفتم باباش چه کروب تالش که نما که اوجا کروگ نما پوک زا بروماگی مگ میدونم همین خیلی همین خدمت شون میکنم خیلی شون میکنیم میبرنم تایید میکنم میدونم ما خاطر من چی گفتانیم با خدا برادرو بیم بس کنین ای بای بانو میخواد شرم ای با جای که یک دیگر هم دستگیری کنین دایی شهر غریبی با خدا هر روز یا دیگر هم یک کدمن گرتگی فقط تای پوشه سس کردش من خیلی چی شو میگم برادر چیش میگم من مردک همین خدر میشیدم دسته همین که مردک بودستن ای ما بیاگم کس کنم ما توش تو خود مامی همیت رو دیشم میگم همی کروگی تو ادنی همی چی بوم نگردیه گاونو تو چی بگم گفت خبرتر نگم که خیلی وقتا سخت نرفته ایش گیره تو باید خود هیچ کنی که همین اطرافی تو تا پروستا تا چفودا میبرن تا روزی که کارشون بود چیدن بعدی کارشون بود چید اصلا شفا کد میکنن میدونم همین خیلی اصلا داونا گفتم تو نه پیش همین میکنی همین زنه که نگه که به شرمیش نگه که به حیوگیش نگه که بعد میگه که تو به شرم به حیو میگوی به شرم به حیوگیش نگه که میگه که من خدمت کردگیم سبحان الله چند سومیشون دودگیم کدام هم زبور کردگیم کیره کو برای چی ویدیو مرا نمیگیره نشون بتین برای چی ایشون نمیتین برای چی آوازی مرا شما ایشون نمیتین برای چی فکت دکازات مرا شما ایشون نمیتین برای چی همین برای چی باشه که چی بمیره ایشون نمیتن باباش من چی برو نمیدونم تو فقط همین چیز در تاوید همین نری خطلون که تاوید چی برادر چند نمود تاو ترک بعد برادر بود من در دیگهش کار ندارم که چی میخوام از اخوان هر دو روز شما دو جواب شما میگنه که با قبر حتما بود حتما انشالله چی قرار میتونی کاری خوب بکه فهمیدی یه ما مردم هم تاریم بیدیم یک کتون کن تا پیشنهایی کنه که میخواییم که او در شکاف غلطه و یا همون که خیلی غلطه همون خیلی همون خیلی همون خیلی بله عکس تو او یک روز ما تر یک غلطه و که بدیم که بگی یک کاری دیگر از طرف گفتی اکا انشالله میکنیم نه که به همون بوم کشتا تخصیصی دیگر اکا کار بوره دیگه راستی گپ اکا با خدا اکا میبرورمشون میگمشون سبحان الله پاشون ای تک با مایده بود که حساب مایده بود کرده استم ای تو با نگاه میکنم رفتارشون دیگه های وفشه دیگه خیلی دل جوش نمیزنه نه آدم ها پرش فکر میگه که همینجا میلیانر شدگی من تر 550 اوری میدونم تو اوری تغییره خاکسار ما بگم نیست بانومی الله قطعا من همی فرما پوشیت را همی تبیچکو دامیت بتن فرما پوشیت را اگر تو قدر دستات بلند سون کردیو چی باید همی فرما پوشیت را ترا باو بتن که مطرح دیدگی میدونم خیلی آدمی که نمیگم پروردگار خودش ولی پولی یا پشت اکران چی میدونم که آدم کیه شخصیت آدم کیه چی کاره در کدام سیستم های فقط میخوان که آدم امو یا برادر بلند را در پلاستیک بلند و همون بله خاطر بابای لنگری چه قدر میتونی ای مکری میگه همی زن مردم تو مشکل باش
درشون که این بجای تو باشون کنی این اتلت نمیتون آخه نگاه که داکا مثال یک بار باشد دو بار باشد سه بار باشد نه خواب کرده نمیشه واکا ای برادر اولی این همه ما مردم هم میگی که اعلا بطور مثال فکر قیامت تا که در قیامت جاوی او در کن شوخی میرزنه که انشالله او رامون باید دارم که سر درست قیامت قدامی که چی کاری بعدی میکنه که در قیامت جواب شما میگه همیدی ولی پوری میبینم میگه این ناو فضلی ناو کورکت نچتی چی نشید به ما هم بگیم یا که در حق یک کسی یک گمونی با یا کاری با و هم خاطر بابوش زنده باشی سربلند باشی سلامتی تمام میشکم میاد برادری مثلا برادر گفتگیم دوست داری جانی نه جانی انشالله همش خوب میشود انشالله نه خاطر احتیاط باش برادر درشون که بخدا باجه تو شاید برادر رو من هم خیلی نصیحتت کرد بخدا در اون چیزخانه همون کیف کنم ملده اما خیلی برادر با پدر مثل حیات میفهمیدگی باشن یا چجور کست بولی همین عطفتی را بس میکنی بخدا نه که با نمی از چجور دیگه تا نمی تا باباشی تاری باباشی تاری حلالات میکنم با میکنم با افهم درشون که بخدا مونگونشون که ای پای زندگیش شربت را کلام شما میکنی سر دگرنگ قدید خلبل انشالله همش میشود انشالله انشالله همش میشود کو هم زنک نیست همینجا همین زنک نیست در همینجا ببرویا گفت من میبرم کو هم زنک نیست در همینجا الان نگهبانت وقت افشون رو بگیرم تو من اخشوش نخت یعنی شناختم جو شناختم الان نگهبان خدا نگهبان بابا که گاب نیست خدا نگهبانت باشه اکه همدانیم خدا نگهبانت باشه ای مای چی هم مای بلندم چکشا میگه پیچات کنه بنگلادش نه نه یعنی میگه میگه ابودابی I hope my the hope ای دهوب خب گاب نیست اکه مایلم خب خیلی برادرها کو هم زنک نیست در همینجا او خیلی من با خدا نمیشناسم برادرها من زنک نمیشناسم من نمیدونم اینو کیند من نمیدونم جیان ای کیه من اینو رو واپشه نمیشناسم خیلی دوران دکزه دوران بیاین دکزت کنن مردک بوری بای خیلی با گپ زدنش نمیشوه پرای حوزی توبه کم خودو پرای زنکو میگه بیو ما گپ زنی من نمیمونم شو نمیگم ایجا جای گپی زنکو نیسته ایجا رازگوار زنکو نیسته ایجا رازگوار مردکو های رازگوار مردکو دا پریچو میجا زنک درووردن در حالتی که من نمیشناسم نمیدونم شون برادر الله شویده من نمیشناسم الله خور کنم اگر مرا ما دروغ بگم برادر برای چی باور نمیکنیم вот سببش برای چیه که باور نمیکنین شما برای چی من نمیشناسم من نمیدونم کینن اینو چیان از کجا اومدین من نمیدونم برادر پیوین مردک بوری بوشن مردک بوری ببریان مردک بوری گپ زنن این ایرو مردکی نیست یک زنک برووردن درو جاو بعد زنک بگو که ها هو انم گپ تو هو انم گپ تنم خیلی یا زنک کتس کردن تری هو انم جاش تروس میگه انم جاش توغری میگوی این ایرو مردکی نیست میگه بخوای که خطا به او برو که قطی زنک رازبور کن من رازبور نمیکنم من پروسا میخوام گپ زنم کو قطیش گپ زنم کو ما دکجا همی کورا کردگیم این همه خیلی برادر عزیز من نمیدونم به خدا قسم سلام علیکم اکا و علیکم السلام و رحمت بابا شادی تنجی الحمدلله اکا خدا را شکر احمد شما از خوبین بابا همه رسول میگن که سکوت برشمی چه امزال تا گوش نکه و خر خینگره بخدا بهترین ادعا منم ده حقه ما هم نه نوروی اکا همو را گوش مقصد الو کردستیم برکت تا سلامت باش نوروی همو را گوش میکنیم بخدا من میگم که همه آدم خوین ملت های
نه این استرس نه به اگم جای چی شای این ای اگم دکازا شب پتوانش دایری برای همون برادر بخدای بچه کویا مردک شوه خودش دست یه مهاجی را بگیره هموسه ای بچه شوی روز در خدمت همه خلقی انشالله گوش نکه اطفید نته یکون تشه این پا کور بوری خود چه بابای لنگری سلامت باشی برادر احترامت میکنیم گوش نکه و پروس یا جنگ دوزم خیلیان خیلی خودت میدونی برادران یوسف جان نه ولی کلیه را سوچه نبریده نه خدا سلامت نگهدار باشی بابای برادر خب لنگری برادر جان زنده و باشی برکت خوب اکا زنده باشی خوب اکا باباش خیلی فریب داریم برادرای نه کبوتک در میدره تلگرام ادا راست میتونید روم ادا میدره میای راست به یگون پروان Hey, Marina Bror Bey. Marna یادشون نکنم نه که گبزه Mara umana bror gushko khibla dabar na usof pundi gabze sebe mo gabzane. Bakhdo hame zanaka nomu familia shabiyo. Qonuni bugu da boloy ma shikoyat ke. Da boloy ma da نه boloy بکنن نه بخدا قسم qonuni بکنن قانونی در بوله ما شکایت کنن qonuni brava shikoyat kna. Qonuni chhe rang anvore statya utari megan ku. نه نه نگاه که برای قانونی بوله ما شکایت کنن اگر ما با قسم بخدا در یک انسان اگر کارتای خدمت مونده باشم بخدا قسم بیاره فکت دکازات لوبایتش یا نزدیکان باشه یا بیگانه باشه قسم بخدا بیارن که ما کارتای خدمت موندگیم کو کارتای خدمت ما موندگیم یعنی ما از کیسه خدم می بچه 100,000 بار میفروش اینمی آدم هاش گفته هستن سال 2019 برادر من سال 2019 نداشتم کارتا نداشتم I umani sai kor ra mekadu qasos. سال Usolda. 2019 سال 2019 من فقط ادم بی کار برم بودم کار دادم بودم کرانتین بود آخه Akama اکا gap کرانتین بود سال shodu. 2019 برادرها خیلی چون میدونن آخرش کرانتین بود دروغ میگم بخدا Oh, اینمی ya minut آدم دروغ میگن این زنک دروغ میگه jawabش ta durug mega ya minut be akama ma gap bzanam da eja. Nigo ko hami ese maymun mega ki la ina nigo ko koroy ki dar koroy kolya bud vish video bro da kaza امید ina واقعی digo. ما در خونه شما نیستم برادر مرا گفته است که شرم دار ما در خونه شما نیستم که شرم کنم ما در خونه خودم هم شیشتگیم ما در خونه Akaya خودم ora اگر در ya خونه na شما ya minut برچم gushko. شرم میکنم برادر Akaya minut gushko ora hamya na te gushko brat ya minut. وقتی کاری کولیا بود ویدیوی پستانو یعنی خیلی واردن در کزت کردن وقتی که مردم لنگری ترا چی کردگی بدای زبور کردگی بدای ویدیو ابیزت نه هستای ابیزت نه هستای سایت لنگری بدرویم پراورکا کنن ای سال هوشویش یگان ویدیو با چسلا و دالی چیدگی نیست من جواب سوال نمیکنم او ای یکم امین دیم امین همه زنک اگر لهنگری خورده باشه برای چی روش بجا میکنن ورودی لهنگری زبارش کرده اگه که برای لیچ و برای چی از روش بجا میکنن برای چی یگان دلیل ندارن ای پروست ای بدبخت ای اسم مایمون پاد موترا نگفته که پلاشتکه ما بدرو خیر بگی دست به خیر برو با یک کسی را پس بزا اوخی پاد بدرو خیر میکنی خشرو بکو اوخی ما خرسندیم که تو ما خرسندیم که پات پلاشت که ما در اومدی مقصد یاردم میکنی برادر خواهرای ما نه که خیلی پات دروغ نگو بودن خیرت شما دروغ میگی این همین سعید فامیلیت معقول نیست سعید اومده گوش که یمینود انا که چی
من یادم آمد که این خوینه این وقتی که در افیر ایدیبک برومد نگله در پیش مردم دروغ بود. ایدیبک گفتش که گروه 24 اون خوینه وطن هم میشناسی؟ گفت نه. اوخی نمیشناخت. چخه نمیشناسه که 3 سال پیش درباره برادرتیجه عبدالرحمن خوین بود که ویدیو کدگه درباره همون ویدیو ای همه را میشناسه، ای بنوموس شیطان ایاخی. ولی مردم کو، ولی مردم نمیدوننش کیه، ولی میفهمنش مایده اوجه فهمیدستانش. بیره ما روی علم خودش بگم شوخی با علم کوی با سواد ما بلاگری خیلی اندک نیستم. تو وقتی که بلاگ اندک نباشی وقتی اون ویدیو را کدی значит تو معلومات گفتی درباره اون ویدیو. معلومات که گفته باشی تو انیق دقیق بدونی که عبدالرحمن نولنه ایگوری 24 خوینه. ها؟ اوجه شناختی؟ چیده میبونه مردم در پدنالا دروغ میگوی که ما خیلی نبودم. تو وقتی قیمارباز بدی، یا قیمارباز یا حرامخور بدی، فهمیدی؟ تو پد اوخی آدمایی که تو بروارده سر نه مردک میگه که لنگایت دکازات کن که تو توجیکو را با جنگ دعوت نکرده سودایی ویدیو کن بیای نه تو مردک باشی جای نمی جای نمی کیپ کاکی دا ببرو تام گپوتا گپ زای نه من مردک بوره قطعت گپ زنم. تو چی فکر داری که من توجیکو را با جنگ دعوت دارم؟ تو پات نمی 4 ویدیوی ما را دیدگی 4 توجیک در اوجا او برادرش و گراجدانی روسیه یکمش گوش که گراجدانی روسیه هست دیمش که بیو ما اون چند بار تلگرامش هم میمونم بدرو تلگرامش تماشا که چی مردم یوردام میکنه دستگیری میکنه چی مردمی مهاجر از سوم شکیدت که اگیان سومش هم میگیرم تا انا گلاواره که صورتش موندگی هفتمه دادست شاینه بیاد در تلگرامش بدرو ببینید او آدمایی نیستن رنگ خوینو و خویی نیستن و مردکا خدمت کردگیان. تو بناموس تو پاچ بناموس تو چی را میدونی که ما به خاطر اون اورو را مونده است که مردم دیگه ملت هم باشه تماشا کنه ببینه که شما ببینه که مردم تاجیک ما چی خدمت‌ها که است در روسیه. تو پاتی بناموس تیا بناموسی تو ناموس نداری تو عقلت نمیگیره. تو وقتی که نه یزنتون میبرویا میگاتون که ایو به جنگ دعوت کردن کی را ما به جنگ دعوت کردن در حالتی که هو نه حادثه ای کوره که در اینجا شید نه حادثه ای کوره که شید ما با خاطر حادثه ای نه کوره که مردم ببینن که مردم ما چی خدمت‌ها کردن در روسیه لیش نه مردم تاجیک ما چی خدمت کردن جانشون دریغ ندونسته رفته خدمت کردن الحمدلله یگام جای چیش نیسته. حتی پاتی به سواد دم کلایت بیاقل کلایت پوچ یک اتم یازنات میبره گفت میزنه تو خیال میکنی که все تمام بست так اتم شریف پوگیزا правильно در حیات پوگیزا правильно شه بره. حتی تو فکر نمیکنی که چی قدر مردم مهاجر غم دادستان چی قدر بالای مردم مهاجر رد رفته است چی رفته است. این ویدیوها یک چیزایی هستن که الحمدلله لوبوی مردم لوبوی کس میبینش ولی تو نه مردک نیستی که خیلی خیلی بروی نیجا قطیمه گپ زنی. تو میدونی که این کاری شدگه که الله نگاه بداره این کارای اپس نیکورن این کارا اپس نیکورن. تو میدونی برای هم قدر مردم ما بروارده ایشون دادستن که مردم ببروین ببینین که مردمی توجیک ما چخیل در خدمتن چخیل در می دولت خدمت کردستن. پاتی به نموست چیره میدونی اوخی اکا اوخی میگه که اونمون خلماش ریختگی برومده پروپاگاندا کرده. علیکم السلام اسماعیل جان الحمدلله برادر خوبی تنجی او آدمایی که هر یک آدمی که داو جادن توجیکن نه که او پاسپورت پولی کولیا برادر تو همین خدر خلق فای نمیدونم نگاه که برادر نگاه تو اکه همین قدر عقلت نگیره که پول کولیا را داونو بردگی دودگی تو برومای کولیا گفته است ها نیمه ایسو به سعودی تا ایسو به عقلی تا برادر خفنش به خدا ایسو به عقلی تا گپ زاکه اوخی ای نمیفهمم میگه که پروپاگاندا همه آدمایی که گراجدانство دارن وقتی هم پاسپورت گرفتن این هم تا دستشون پاسپورت گرفتن
و یا پریسیاگا قبول میکنه. پریسیاگا آخه در گوش کده به گوش بلندی بیستم وطن هستیم. ای بچه آخه گوش کده بیا گوش که بیا elementarní چیزان این چیزا برادر گوش کده اینا elementarní چیزان اینا تو برای چیزا باید مهنت نکنی عذاب نکشی تو یگان برنامه تیار کنی و بخیزی گپ زنی گوش که برادر تو آخه گраждани همه جا правильно بیا من یک سوالت میتونم بیا من که گپ میزنم یا اینجا بسیارش گوله کنی گولکو نمیفهمم برادر وقتی که تو پاسپورت گرفتی تو تمام چیز ایجا قبول میکنی یکمش اوخی پاسپورت گرفتن اون معنی را نداره که تو فقط در سر توقع شون باشی و در سر دیگو شون باشی و نمیدونم در سر یگون چیز دیگرش باشی ای برادر شما کلت نکور بانو چیه تو گраждани روسیایی تو پاسپورت شا گرفته تو فقط میفورد که دلاوی دیگ باشی دلاوی یگون دفترخونش باشی بشینی بخری و دغمش نباشی این بچه ایلیمنتارní چیزای شما پروستا بستین فکر کنین просто بستین فکر کنین چه خیلی بچه تو ما اینا گраждани روسیا ما گраждани روسیا просто ما بلا باید ما در سر دیگش باشم در سر کوساش باشم در سر یک چیزش باشم خیر گپ نیست برادرو بچه شما کجای چیزا گرفته استین بعد دغمش شما در برش نیستین خیر برادرو خیر در کجای اخی در توجیکستان هم میکل باشه در کجای باشی نباشی برادر وقتی که وطنش گرفتی وطنت میشه یکم جای چیش نیست میمری کامراوی امرون اوخی ما کجا برم اوخی خونه شما برم اوخی تو چیکار داری ما کجا میرم کجا نمیرم امرون اوخی نه بیعقلی تا نگاه که اهمیت نته نگاه که برادرو ای پدراناتا کو یا اومنیان فهمیدی همی سه تا مایمونان کو یا گرنی اومنیان یا در پوبلیک خچونا کو این خیلی شعری نرم بگیرن نگاه که در درون تلگرام برادرو بر پدر یا نالت کو نه زن موندگه نه گودک موندگه نه گودک مایدکی خونه اوتا تا کار بکشن میورن در درون اینا ما اگر 15 نمود دیگه کودکس قانون بیارن رو پروی ما کو همین پدنالت کل شای کو همین رو پروی ما بغلتین همین خیلی قرتک شمه کنم در دستش میتون برای که گوده همه فرزند داریم همه دویله داریم اینو بعدش فرزند چی میفهمن یا بعدش مادرها چی میفهمن یا چی نمیفهمن اینو نمیفهمن اگر اونا شما برای حکمی پران بتن همون پدنالت یا که پدر اگر پیشون ببرو یکون همون یک چرکک یه پدنالت اون همون ویدیو تا تماشا میکنم در درون تلگرام در درون یا بربه در بالای کردان کروپچه پرفتگی خوی در جای کرو یبانو تی بلا بلاد سمیا قراد میکنن یا بخدا در دینامی پوبلیک خچونه خیلی ادابونه تیپی کده گم بزنن ایستاتیا و پتاتیا یا پس اکران یا نمود گرنگی میکنن کی ای بچه گودک سمیا قراد کده گه فرزند مادر پدر ایوان گذاشته گه بلا پدر قراد کده گه چه میره نکو اون با ای اولی باری لنگانی میکنه که اومدن ما رفتگی او را کفتگی ما این همی ما رفتگی برای سمیا قراد کدگیش برای اونمو گودک دونیم سالای ما را قراد کدگیش ما نطوری میکشمشی را صبح دبای اینمی گودک های بچه گودک اینمی گودک که بلد ما در گور 34 گویدم در همین چپ نگاه کنه ما در لوای جنون مونند یا چت گویدم ما در گل 34 گویدگیم فهمیدی او چت ما در کنکریت نما خورشید فهمیدی ما در نیمچه فقط او چت را بگم کنچی بلد مگر دلوه من در کیوتر رسیدم همیلت کردم با اینجا با تهمت کردیسه هیچ شیرم در دهنی تخم
خائنیتی خیانتکاری با پول کاری خیانت کردگی و با پول مردم موجود خیانت کردگی پول کلیان خواهد آنمی داده. شما چای شما را گوما بس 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 که بس همین کداگر بس تو نگو. مادر بس شما چای فرزند شما را کلیه گوما ولی درست بس مرا بگو یا منو بس یا منو ای بس. تو نقشو چای شما را گوما ها ای ترایلنگه دای نمیره ها. تو نقشو چای شما را گوما ای ترایلنگه دای او نمیره چتونه میگم. هم شورتا باید دیگری تن در کوشن میگم کن باشه نباشه ادای دیدی که فاک گام برادرو بزنین او چتونه بگم اینا. مرا کن که فاک فهمی گام بزنه او چش بگم ها. اون که به فاک آدم را تهمت میکنه او چش بگم ام. آخه پیشایی که میگوی برای گویدن کر داشتن در کاره شما دیوسی بیناموسین که وقتی که گپ حقیقت درتون میزنن کرم در دهانتون وقتی گپ میزننتون شما آدم یا افیراتون میبرو لنگره بگم نگاه کنه برادرها در گروپ همه روی غمی احساس کلیت کنیم الان تامین دکتر نمیدونم خواهر سیم شریفی گو اوجا میره گو جمعی برا دفشه پاد دمی نمی غمای که بیوار دف که میجا گو دار ببلنگر کلوزت آزینا این همی خواهر سیم شریفی گو میره و در سایتوی و گو میاد دایجا پاد دفشه برا گوشه پاد برا دفشه وقتا نبینیم پاد برادرو چکر وقتا ما یک میگودا ما در جیزنم یکم بار کو یکم بار در جیزنم برای یکم توجی کشیدم رازبار ستریلکا زدگی رفتگی نیستم ما این همی پدانالا تابه کپون کو این همی پدانالا تابه کپون کو ای угрожать неста и предупреждение бо буброин да эфиртон ай статьяи сиркину пешкин нақл кунед фаҳмиде ё ки падаро ё берҳад чуно умни мегиранд яка зун тавая биги э ака ҳақорат мекунанд ҳақоратшон мекунам ҳақоратҳои маро мераванд монтаж мекунанд در یوتیوب شما میمونن بلد اویا کس رکلام میکنن این همه بنوموس هم بنوموس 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 بیا جا برادرو میگه که ببریم بیا برادرو را دوب کنیم پایون دا بست بگو قانونی بگیره بنویسا پایون دا بست ایشالله پایون دا بست کو بست همی زنک نیست در همی جا همی زنک در همی جا نیست همی زنک ما میبرو ما گب میزنو که همی زنک نیست سبحان الله من نمیدونم همی زنک را شما ایگجو میگیوین تو با کم خدو بخدو نمیم زنک را ایگجو میوانم یا اگر محمد وقت نام زیبا داری محمد بیا من یکم گپت نگم برادر وقت من نمیدونم حق خواهر تا خوردم حق خواهر تا خورده باشه میگو حق خواهر ما خورده اگر که داشته باشه اگر فک داشته باشه ببرو گپ زو سلام محمد سلام علیکم علیکم السلام برادر سوزی بگولانگاری تینجی خوبه که الحمدلله رحمت اکا شما نازن خوبین алло لبای برادر لبای گپ زو آواز دیگه گم شده که اوینا سوز شید خوبی احوالات سلامتی الحمدلله رحمت اکا شما نازن خوبین سلامتی خوب تینج سکری که دو زنده باشه خطا به دست بگیم من نمیدونم راستی گپ چی گپم هم یک چند روزه دارم یک از سخت چی کرد بایش کردیم هم یگان ریخته یگان چیز ریخته بیاوم نمیدونم تلگرام تا یافتم اوزی که را سایکار اومده سابدم که چی اومد افیرت اومد ایسی زدم خیلی شکر رحمت که دبای تمکد یکا یا مسئله خطید گپ زدنی بدم نمیدونم در همینجا گپ زدم تو که لوچ مول بیت واتساپ یگان نمبر نیست که خطاب بگم اکتاد خیلی هم مصلحت بیتی همون کوردا انا شو تی کوری خیلی تکن نمیدونم چی گپ رو چیگه همون روز ما در اومدم یاد تلگرام دادیدم دا یاد چیز کم بیاک دبود نامو کال بود چی بود یا حقارت نخو دا مرده کلون تو بای درجه را بیاک خل شوا یا گپو میگن یا حقارت میگن اوکی تو بای درجه را مرده ما به فرهنگ به نموسی چی شنبه داینه کی به سعودش بسیار های برادر جون بسیار های یا سکم یکی ناوشی تو زرتش تمام شده اوزی ما الو کوب زبور واقش رو میسته اوزم دوست که کما میخته یک مسئله تید گپ زدنیم گنده ای بعد بخدا که مقصد همی یک سویتی که در کارای نداری یگون نمبر پومره یگون
намедонам хати хидат гап занам просто баъд иҷада просто чихе кун камтар нито айда دورم برات بگی چی بانه بگی نمره айхита ё ки ягон касе ё ки ман номер бутум намедонам чикалиш кунам yok numara tatı temara хай бо биё ман номерои ватсап ман метавонад брат дар ватсапи ман ha бинавӣ ака бахшиш ки ака saat ай fayda bugu brad bugu дигар масалан 977 9 haftada haft 443 443 5023 50 23 tamam gabnes brad гӯш ка ака я секунд бахшиш ака 1 минут дигар вақта бигирам ҳамунҷа да ягон чирои ки хай баъд ман хита бинависам мақсад кай ки битони кай вақт бекортар мешавад зангат бизанам ҳами 1 минут гап занам хати чӣ мегӯ чӣ савед мети ҳай масъалада pas hami efir bud mekinam brad zang mezanim inshaallah хай ози ку ягон чӣ бинавис ки биёяда ман бинам ватсаптао бизанам бирам дигар иҷа ҷои одаморо нагирам рости гап проблема не строит kam brad ина нао чӣ кардем ой на брат дидам всё гап нест ҳазор раҳмат калом бахшиш вақти Хоб, касе агитне касе мебро Хат намебро фоида. иқа беақл нашем бародаро марда ки калом нахоҳ хеле ҳақорат хеле гап зана блад тоҷикен ҳама бо моҳи рамазонай як хелеш қасам мехира да як ҷумла ҳам қасаму номи худову номи ҳақората даят мегирад то ба ин дараҷара ту пой нашуд ман ягон одами бегуноҳ нестам вообще гуфтесам ки слишком безеви бад бемаданиятӣ бад метовада танои ҳамат бало зинда боши ака аз он ҷумла хидат ҳама Хоб, даимои Арзан ҷон, саломат боши, дар зинда паноҳи боши. Аллоҳ ҳазор раҳмат Хоб, ака Хоб gabnes brad Хоб саломат боши бародар биё бародаро кия биё ку ҳами занак ҳамиҷа ҳастай ҳами занак дар ҳамиҷа ҳастай ку ҳамун занак бисёр ҳами ҳамбаси шаҳи осмон буд ку ҳастай ҳами занак ҳамиҷада мега угражат мекунад ку ма уграво худаш бо гуфтеста як бор ба дунё мерам як бор мерам майли охи биё ина ку ма тра угражатат намекунам просто биё таказат ки ҳами гапи гуфтагита биё ҳами гапи ва алайкум ассалом саидсозӣ бародар хубед алҳамдулиллоҳ худоро шукр шумо созин хубе кору борама хуб тинҷ кораку ҳама хуба тинҷе این ویدیو را دیدم میگوی بلاگرها و تا یازنش باشن میگه بلاگرها و آدمو یاردم ندادیستن چون چی блогер ино ҷура дар симои блогер ҳама чиза мебинанд ҳами дунёро дар симои блогер мебинанд блогер тамом блогер қиянелай اکل کارگو تا بلاگر شدن تمام خدمتگاری ویاش نمیگم ما آدمایی را میدانم که 2 ماه خواه بلاگرها یاردم شو ندادیست намеяд нигah ки ба кадом ақли ту ҳами гапа мегӯй ба кадом ақлит блогер кия худаш блогер اما من گیتی یک کارگر پروسا بخش یک قرار شده اینترنت میزگران آخر уҷаша нигah ки мегӯяд ки занакора мебаранд видео мекунанд дигар гунаҳгоршон мекунанд охир занаке ки барои сум барои навси ҳаромаш биравад тани худша чиз кунад аввалш ки ма алҳамдулилло зино намекунам ма алҳамдулилло аллоҳ аз аллоҳ ҳамин қадр талаб мекунем шукр мекунем ки худованд маро дар ин роҳҳо набурдаем ма аввалш ки намекунам ба кадом ақлш мебурад мегӯяд ки присайд кун субҳоналлоҳ мегӯяд мебаранд намечкоршон мекунанд видеошон мекунанд звонкутошон мекунанд гапзанишон намекунанд ки корора мекунад ки мекунад ин корора آخه یک گپ دیگه میگه که در افیر برو ما حقارت کردیسه اکه حقارت های خودت میتوفته باشه او حقارت های او که تو گلکو را حقارت میکن در افیر شما میتوفته اکا ما گفتگیم گپ ما نگه که برادر ما پیش رمضان بود مسلمان مردم میفهمه پیش رمضان زوره و نوله کن که برادر بسش که از خدا بترس بسش که ای برادر از خدا بترس گوش نکرد او دشنام حقارت کرد سیمیا باز میگه من دکجا سیمیا حقارت کردم ما خودم میبرمش کنشنا ما خودم کنشنا میبرمش که ببینم بدبخت دشنام حقارتش نه وقتی که دشنام حقارت کرد فهمیدم که بچه نکه وقتی دیدم که نکرد کنشنا بعد میورم میگومش چخیل نگومش کی ایو افشه کدش این مینا باباش همونجا ویدیو تو ما بریدگی در کانال خودم باندگی هم که مقصد
جایی که میگوی نکنیم به خاطر چی و 4 بار از خودت خواهش کردیم که به خاطر ماه شریف رمضان خواب کنه که دو دیگر اون نمیشه برای بسیار بد بودن همین چیزا 4 افیر ده کردگیم این دو دیگر اون نمیشه برای که و یا بسیار بد بودن بکن بچه ای زنک از ودا خوبه زنک از ودا خوبه برای چی ما زنک بازی بگیم که زنک در پستن برای چی بگیم زنک از ودا خوبه هزارها بود تا همون ویدیو را نفهمیدم میگم ما در 78,000 در کل بود ما در برو وردن 78,000 دادم دیگه با پس شوخو کاری تو چی با پشت نه آقا ما به خدا دروغ میگه اینمی گپش دروغ ای به نام خدا قسم به نام خدا قسم میگون که دروغ ای نمی گپش اینمی زنک دروغ ای نمی گپش همون را میگم که بخدا اوخه یک کچی کردم یک گوش کردم نکاری گپا ایسنش با اوسنش سوپدت نمیکنه ما نمیدونم دیگه چی شو میگم من نمیدونم خیلی نه 50 من خواهر را 50 در 50 کردم من 50 فیض شما گرفتم 50 فیض سعید گرفته اون میگه که چی ای میبروی حقورات میکنه خیلی کنش وقتی خدمت کردی براز هنوز کنش نه اولی باش خودت خیلی خواب میکنی حقورات این نمیکنی زنک کویک زنکی بیناموس های بی اوره اینا بیناموسی بی اوری شمی های که میگه 70 چند هزار میگه دو دای با برومده بولوی ما شکایت کرده استای با بی فکت بی دلیل گفته استای الله خور زلیل کنه میگه 3 فرزند دارم انشالله به امر خدا ای 3 فرزندش میبینه این تهمت از 3 فرزندش این تهمتی کردش این تهمت هم میبینه انشالله به امر خدا همین یک چی دیگه پسند اینا نگاه کن همین آدم میبینه همین جای هم مدیرت دوری اندره همون هم بشناسی باباش چوکه استای ما زبلک روان میکنم و هویش میکنم ما زبلک روان میکنم و هویش میکنم اون خیلی که استای اوه اندره چیایی میگه که ما زبلکی رو عده کنیم تو هویش بکنی اون بلوکس میکنم و میگیرش سبحان الله یا تا باشه چی هم 300 روی اندره میکنه محکم میکنم بلوکشون میکنم سلامت میگیرشون باشیم برده اندره چی دردت زده اندره چوری نگی برادر میگه چی مرا چور کرده نوغی دمویش که هستن چورنشو نکنی کدومش که گپی چی میزنه امورا خشرو نگاه کن بعد چورنش کن اینا کیم دلیرم نویسونده سه بگوی لنگری اندره کیم میگیره زبلو اندره چی دردت زده تو بعد چی دیگه بگوش در تلگرام چی بود در 24 ساعت یا اسمس نویسونده میشه بسیار دشمن اقارت میکنن نموش خوب نیسته چی در کروخی ایش دشنام اقارت میکنن از طرف اونو بدبختا میوین دشنام اقارت میکنن برای هم خدر من نمیفورم دشمن اقارت کنم من هم کمش نگه میکنم دشمن اقارت میکنم میدونم چورنش میکنم بر رفت ای برادر میگه خاص کن جهان پو ما بفهم که داوجا مدیراتور باشه پستانی دام درون باشه من میمون باشه اون کمش کردم خلاق مخی میکنه چورنش که براوا بوجا نیستن پستانی نیستن اونو بسیاری با اونو بسیاری که هستن دویم در همونجا ایش دشنو مقاد ایش و چه ایش پای شرخ دشنو مقاد میکنن همونجا میشینن آره بچه دارم بگم یا مدیرتم تیم جو خفه دودا بتونیم یا اسمس می‌نویسیم یا سود که اگر صبر بکنیم که کاری میشه بعد نه تمام گپ نیست چی که ما جمعی مونود گپ نه ها باباش پناه بختا ما هم درنو داریم خب گپ نیست خدا نگهبانت باشه مالی برات خب مالی خب بس سبحان الله اوه چو کدک علیکم السلام اوه یا برادر بود برو مادک خورا امیج خش خودش میدره او یگون چی نداره سلام علیکم علیکم السلام او را امو جا میدره خودش راست شوند میتا میبره برادر
سلامتی خوبه که انشالله. الحمدلله خوبی برادر سلامتی خوب تنج چی او هم گفت؟ خیلی پیش که میدونی فهم هم میدونی علیکم السلام فرمر و علیکم السلام برادر و علیکم السلام خوشم برادر او را همون میجی خیلی جای صورتت میبره راست میدروی میوی هاج این بچه گفت زیسته اگر که بدروی نمیوی دا اوجا اومده نمیتونی آخه من نمیفهم او را تا اوجا من اوتسه نگه که من اوجا نمیفهمش همه تینجا که میدون مستران بزه و الحمدلله برادر خوب تنجی هم سلامتی خوب کار برام هم چه خوب برادر گفتم بودم یا چک کنیم. زنده باشید نشد کمی از براتون که من نمیدونم یا کی پروفایل ابا چای چیه کنید که نشد اونم کمی را میجی خیش رو نه پویون میجی خیش راست میوی او تمام اون او تا برای کی زای نیتی آخی ما دایجا زای نیتم گاب زیستم باز میبرم. زای نیتم برایم که میگم بیونه مش میتونی بروماده پروسه ما زای نیتم دایجا برایم خانه میشم باز گاب زیستم مایلی چکنم که برادر چی میگه گاب زا برادر جون بابای کارو چی نمیدونم با خدا اقرار میکنن برای خوبی خدا با خدا لوبای مردک ناموس داره اقرار میکنن خیلی جا اقرار میکنه کمی نسخته لوبای کساده خیلی طرف هم باشه اقرار میکنی پلیبون بعدت میبینن که و بو امی اقرار زیش جان میگیرن که اکا دو دارد نشون که ما اکاد میگم همین قدر ده که امینو نفهمند پسکه اخورات کردم میگیرم بیس پلیز نه نه همه که اخورات کردم میگیرم اکا همی زنه که بینوموس نگه کن که خیزمتم رسیدگی شد برادر خیزمتم رسیدگی بوای بلوم رو ماده گفته است بجای شکر کنه شکرگزاری کنه و مای پدنالات اگر که خورده باشم سال 2019 میگه کدوم ویدیو بود کو ویدیویی که من تو کردمش برای چی پفکت گپ نمیزنم برادر برای چی من سال 2019 نداشتم کارتا من نداشتم کارتا دروغ میگه یاد شکی این آدم دروغ میگه که روی روز دروغ گفته است اکا پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه و سلام همین قدر خوبی کردگی کو همه قطع ماتوش میکردن ولی ما کیه ما هیچی میگیم نه کی گپ 100% برادری گپ 100% مقصد من یگون چی لوچی ندارم نه اهمیت امی آدم نداشتن دروغ گفته است پروسا دروغگویش نگاه کن که برادر من نداشتم من سال 2019 نداشتم من کارتا چی در کار دروغ گفتن برای چی دروغ میگوی که خدا میدونه که این را فهمیدن نمیشه که نه ایرا خدا خودش میدونه و هر یک کسی که حرام میخوره اونا میدونه برادر خیلی من حرام میخورده بودم من نمیدونم من بگم که نه من نمیدونم اخی حرام خوردن ده اگر که بخیرش بگوی که ها خوردی تو چی خیلی نمیدونی سب دسته که تو حرام خوردی یا که نخوردی در حالتی که نخوردم در حالتی که اکا ما ایلو بایتش اگر که بگم حق مرا بته اگر ما بگم حق مرا بته من حق دارم بلوش بگمش یکمش موافق اسلام موافق قانون موافق لوبای چیز ما حق دارم بگم که حق مرا بته برای من وریم صرف میکنم میرم داوجا جورا میرم وریم ما صرف میکنم میام دایجا مونتاژ میکنم برادر این راست خود میشه و این وریم میره و همه چیز میره نک در حالتی که نمیگیرم واسه گفته است که یک نیوزمند نمیره خبرگیریش میره نمیره یگم چیزش بگیری موجود یگم تا یگم تشت اگر که نگیره ممکن نه که الله شهیده قسم با بزرگی خدا ما کجای کدوم درش میرم میخرم میبرمش همین داون یک جور رفت بودم که 7000 دا خریدم بردم دادم در خونش یک کامپیوتر یک مصفید بود بیچاره یک کامپیوتر یک مصفید بود 7000 دا خریدم بردم دادمش حتما نمیتونم اکای را بگیرم ویدیو کنم بگم که من این سیت که مرا نگاه که من خونه کامپیوتر رفتم اکام بگی خیلی گاب نیست که این بالای همه ای من به لوبای جوش میرفت میکنم بالای همه ام یا در کجایی که من زبار میکنم سهم خدمت برادر میگذارونم 1000 روبل میگذارونم 10000 روبل میگذارونم 3000 روبل میگذارونم که 6000 روبل 10000 روبل میگذارونم کدومش نگاه میکنم که او وضعیت بعدی
الله شده ما حساب میکنم تو 10,000 ما یاردمش میکنم تو بسیار یاردم کردگیم الحمدلله نه ما میورا بگم برادر در اینجا بگم که من خیلی کستم همین ایرو مردکیه برادر نه هر کس دل گرده نداره که از ما یک چیز ما بسیار دگیم ده ای توجیکسون یا اون کس زنگ شو میزنم بحثم با ام خیلی آدم رو ما دگیم ای توجیکسون گم جورش زنگ میزنه سو میگه در استوری واتساپ شته اینستاگرام شته هو یک ویدیو است کو ما در غریبی کار میکنیم دل گرده 100 روبل یک کس یاردم کردن ندارن میبرم خیلی گم میزنم صاف گوده کنه که اهمیت نته که ای پیش یک کس 100 کسی دیگر که دشمنت نکه که با خدا نه برادر ویدیو 100 دهتونی فایده برادر جان پروسا در حالتی که ما خودم چختم در حالتی که ما خودم میکنم برای چی تو میخیزید یک آدم مقصد همین خیلی گپای چی گپ میزنی برای چی الحمدلله هستم کروی که ما کروی هستن الحمدلله ما میرم برادر حل میکنم شکرانه پروردگار به سوسو مردک مرا میبره 200-300 هزار میته الحمدلله به خیلی کور برو کور پس اکرانه های پاد من نمیدونم یا ای کدام تویفه نکه ما بخدو نمیدونم اینو چخیلی انسانه برادر همین نگاه کده از روی عقل بگیر این همین اسم شریفوف نخواد پدانالات ها بچه یک ویدیو کنی 2 ویدیو کنی 3 ویدیو کنی چخیل ما شما را باید توزه کنم بچه در حالتی مرا توزه میکنی که خواهرت مرا میتی خواهرت مرا na پرینسیپ میمونه که تو باید همین اینترنت نبروی اگر ببروی من جدو میشم من میگم خب خراشو تمام میگم من میگم اینا به حالت ده بچه چخیل ناموسی تو میگیره که در حالت که من همون را دشمه مخورت کستم ویدیو را منتاج میکنم میگیره بابا جانا میمونه چخیل ناموست میگیره با همون را میبروری در کانالت میمونی من گفتم که بچه دشنام نکه خطا احترام که دشمانت ما وقتی که سر میکنم گفتم دشمانت دیگه من خیلی ترمزای من نمیقپن فهموندمش نفهمی دشنام کرد سیمیا قرات کرد ولی میگه که سیمیا قرات میکنید و سیمیا ما در جا سیمیا شمورا این اپا خواهر این مادر این چیزا سیمیا نیستن این چیزا همان ناموس داره همان ناموس داره با فکرم نداره سیمیا من یقین میدونم میره پدر مادر شاخش کردگیای یقین میدونم که پدر مادر شاخش کردگیای برادر فراموش نکن آقی پدر همچنان رنگ یا نمی میشوه آقی مادر همچنان رنگ یا نمی میشوه که نگه که یک پدر یک مادر از پیش نمیخیره فرزندی به ناموس فرزند آقی پدر این نمیخیره گپ چپ میشنوه کیده در کره نمیخیره فرزند در کی تا چی خوبی که استای چی خوبی میکنی که میبروی یک ویدیو میکنی من نمیدونم یک زنک هم میگیری این حق داره که رو شبه پشونه آوازی من لبای کارم میتونم کردم من بگیرم روی خلق بپشونم برادر بگم که ببرو ویدیو کردم قسم به الله هر یک تای هست میبروی گپ میزنه او خودش دیگه نمیدونه که یا از کجا آمده استن یا نیپراویل برادر و برای چی من همین کارو را نمیکنم اکا برای چی مرا یک زنگ میزنه بلوی همین شکایت میکنه میگم پفکت گپ میزنی پفکت گپ زن گپ داری هو اکا گپ دارم ویدیو قدی گپ میزنی اکا ویدیو قدی با نمی مرا میگیرن ایتا میکنن اوتا ویدیو قدی گپ نزنی برادر بیافسی و تمام برا مرا نه غم میته نه هیچی ما ایدم بی خیلی کارو نیستم برادر من نمیکنم ایدم بی خیلی کارو بر بدوم برای چی این زنکا رو از کجا جمع میکنن میورن اون همون زنک من یقین میدونم که زنکی از لیلوبود است همون زنک از لیلوبود لهجه گپزنیشون ناموس نه کجای باشه که نباید خیلی کجای باشه نباشم هموطنی ما اینه برای چی تهمت کرده استای اینا برای چی تهمت کرده استای اینا برادرایی که از اسفره باشن از لیلوبود از پنجکین باشن اینا از کجایی که باشن من اینا خواهش میکنم کوینا همیش زن شما کدامت میشناسین واتساپ من 65 188 60 من گراجت نمیکنم ما پروست حق به حقدار میرسونم برادرای عزیز پروست حق به حقدار برادرای عزیز پیغمبرمون محمد صلی الله علیه و سلام میگه که در دنیا یکی از دنیا بترسین یکی از زن بترسین در می دنیا یکی از دنیا بترسین یکی از زن بترسین
خدا من حیرانی هم مرد بچه ها میشم چه خیلی مرد بچه ها نمیو من نمیدونم اکا منه نیما کی با خدا هم چو تو دارین اکا قبول میکنی اینا این دسته گودا قرات میکنه اکا قرات میکنه هم جام گپای چی میگن پرووکاسیون گپو میزنن دبا دب نظر بچه کلون در نظر مردکای کلون زنکای کلون بدنام میشه اکا خوبش همین عطفه نته اکا خدا نمیزی با همین آدم با عقل بعد بفهم کارو خدا اکا اینم خیلی سردستکه ما خیلی نه یگم فوکس داره نه مثلا کامera مودم مثال گپ زدم با عقل بعد بدونم اکا همین ماشینی که کروش معلومه اکا با خدا خودت سازی نرمالی ولایت سوخت دو برادر جان ها برادر میگم اپای صفیه ها ولایت سوخت دو نه لهجه گپزنیش در نظر دارم در لهجه گپزنیش ایموس نه ما بسیار ایوس الحمدلله بسیار میبرویم ما کروشون بسیار بود کردگیم نه که این خیلیش نبودیدم این ما روی راست ما سال 2019 همین خیلی یک کسا ویدیو کار برد 70 چند هزار آورد داد که دستالش در کیسه‌اش زد گفت که ما را پولی میکنیم ما ایتا میکنیم ما را هم دورای ما این خیلی من قسم به نام الله دروغ میگم اینم گپوشون دروغه اینا مردکاشون بیار ما با سیزن طلاقه قسمشون میتم کو امی تروس میگو دروغ میگوی زن داشته باشه اگر زن داشته باشه زن نداشته بالا باشه هیچ گپ نداره قسمش میتم که با میدونه چیکار کنه پروستا مرد بچه شما در کجا من همین کارو را کردگیم این همین پات دایوسی بیناموس اگه کو دایوس ای دایوس ای بیناموس ای می چیش میگم سبحان الله شما فقط بیاین و بخیره بیه برای چی قطی شما و بخرن و قطی مردک و میخرن این همی زنک جنگی نمیو های برادر فتنه زنک همین فتنه زنک به او برود میکنه میدونیم خلاص میدونی جورا همین میگه که همین بفورد که به او برو شد بفورد که شرمنده شد بفورد که همین چیشه قطی زنک سپورید که خلاص برادر این گپ من نمیگم این گپ همه میگم خلاص برادر همین خیلی هست اکر من قطی سپورید نمیکنم من پروستا میرم از پیش قطی همین میشنی میگم میپا ترا کی مجبورت کرد که تو به همین جا بیای گپ زنی کی مجبورت کرد برای چی و تو میدونی در کانال یک خوین برآمدن تو پگه جواب میگوی حاضر برادر اینمی کانال ها همش در تحت نظارتن کدام شخصیتی که حاضر میبروید پروت اینمی سیتواسیون شیدگی های گپ میزنه کامنتاریات هایی که خودت بفهم همین کامنتاریات های چی میرسه حاضر همه از انموجا نمیخیره ثبت کرده میشه و میقفه همه لوبای که کپیده استرین یا چیز بگم که چند روز پیش او بیناموس نمیفهمه او بیناموس بدرو منی نخطاف او بیناموس نمیفهمه برای بیناموس ما در فکر ملت میگه او در فکر ملت باشی برای چی تو برادرای تاجیک خطاب برده محکم کیسته برای چی یا چیز بگم که چند روز پیش گرانیس رفتم خیلی در کلای مونده بودم نه اصلا ایلاکن استوریا یوتیوب در اومدن تماشا کردن در گرانیس ملیسو خطا که صورت گرفتن ای تلفنی ما خطا صورت گرفتن همین اس ام اش صورت گرفتن نه کیرا یا تگرش درکو قرات میکنم بختاری را ها نگیرن هر ستونه صورت گرفت بخدا گفت کیا چی میگه خیر پریود کم میخه بخله بیار صورت میکنه گفت ما رادیل پرایر کنم نمره ما گرفتن پاسپورت ما صورت گرفتن همه چی همونجا ای چی میدونم تمام تماشا کردن گفتم در تلگرام تو نوشتم خیلی کافه کور برد داکیومنتاسیا دیگه بخدا وقتم است ما میدونم برادر ما میدونم ما میدونم اگه پرابلم شو که وقت شده که خیلی پرایر کردم نه سجان اخدام الحمدلله ما یگم چی ندارم برادر جون نفهم مایرا نقض میدونم ما برادر ما اینا بو میگم که در کور نیست کامنتی بعد ننویسونین بچه‌های شما بچه‌ها یوشان نمیفهمن پروستا یوشان نمیفهمن دشنوم نکه همین ملت وابشه دشنوم نکه در تای کامنتاری برای چی دشمن شکنی نکه در کور نیستی یا که دل دیگه بودن ندارم ما بخدا 2 سال پیش قطعی چینسور از برج جابدم والله توجیکور از زورا کسم میگم بینم خست توی کپ استن ما یک با یک بزنم همه ما را پریکول کردستان همه ما را بخدم ما خدم والله با خود اومد اون کلونش کلا گفت که تو چه خیلی آدمی گفت تو چه خیلی توجیکی
гапат надорам. حبیب علیев میگه که اینو بزیم امنیت هم میگه ما نمیزنم ما وحبشه قطعی گفت امنیت گفت نمیزنم فد منوس اینا دیدی کم خیلی گپا میگن آخه تیمودا که اقرات میکنه و چی میگوید در نظر دو چیز خیلی اهمیت نداره وقت اوکی نه برای خیلی چه میگو برادر جو نگاه که تاول چندی برادر ما 1999 کردم نگاه که 1999 اوکی نگاه که دا برادر جو خودت مسد بچه ها که به عقل مثال میفهمی و نیوش نمیفهمه نه سونده است که لنگاری کنلیس میگه اینه بدبختی بیناموس نمیفهمه که پشتی یک کامنتر میبرن 5 سال در کونت فونه میزنن عطا و چت عذاب میکشه نمیفهمن بیناموس نمیفهمه که همین مردک برومده همین خبر گفته است همین خبرای مرا خدمت گفته است نمیفهمه برادر که 70% یکا یوتیوب امی تماشابینو دا پراسمترو اوگدا کنه که آدمای وای بلوگری حبیب وای بلوگری و تاتا او بلوگر نیست وای خوینه او بلوگر نیست بدبخت هر چی نمیخواد جورا کلیا چیشی برای قایق لگان دا اوشه شوربای بگی برای برا خوارش بگید ما فقط ایتم بش بزنم میگوی که ما چی باشم ما گلاواری میگرانتو میگوی باشم ما بریم گابزنم برا خوارش بگی یان دنون بگی خونه شون برا قطعا تو چاش گابزا برا دچکا که این خیلی که ها جمع نویسه ورقه دا می نویسه که چی اولدرم چی گپای برا ازور رحمت برا اینا چی بنمیره بگو یا بدرو تلگرامی اکای لنگری دا بنویس بگو که ما فلان چم ما میخوام که شیر بچای ووته بیا خراشو گاب نیست اینا تو شیر بچای ووسه اینا برادرم جان سن درود سلام علیکم سوزم خوبم جان برادرم گپای بی عقلی نزنید گپای چی نکنید بچه باخلا بچه نخو زنگ بزنید بلوگرو در لوبوی زنگ بزن بگو که ما فلان چه اینا میخواستم میخوام خونه کلیاشون سوم روی کنم اینم خیلی یا که ام خیلی ما اینا در دیگه شهرمات قریب نیستم سوم روی که پرای شیر بچه که خیزان میکنم با خدا شیر بچه ووسه تو مردک اینا نمری مرا بگی زنگ بزنینا اینا اوز نمری مرا بگی زنگ بزن 965 188 647 اینا تو شیر بچه ووسه هم نیستی تو رو تلخچه میکنی اینا مردکی زنگ بزن نه که دک هزار نکردی من میدونم چی کارت کنم زنگ بزنینا بچه پول جمع کردیم پول جمع کردم گیرتم و خیلی نمره مرا داری تک دک یزنه تجداد که ایسته برای چی اجداد میکنی زنگم بزنینا مردکی علیکم السلام رسلان برادر و علیکم السلام بیا گابزن میگه ما ببرم اکاجا برادرو خیلی چند نمیزنگی ما او برادر خدا نگهبانت باشه خوب شریعت گاب نیست سلامت باشه برادر جان الله برکت ده خب سعید اندری اولم ایچون گرفته است شونو کیوت گرفته سعید برادر سلام علیکم السلام یه بچه اینویستن یا چی مردم که 10 کانال مزابلکی را کردنی چی باز ابلکی رو میکنن کانال تا نمیدونم به من نویستم از با بیلانگاری گفتم کلوش گیریده هم از ابلکی را کردم باشه دگاه دشمن کنی ابلکی رو میکنن نه ولی ما اکیدشون کده نیستم ما کی دا ادریسا گفتنیم که او تاکی او را خار گوید همون گپایی که او را ما فهمیدم منم خدا قسم که جان همون گپایی گاو میزده که ما در شمونو اومدم چادی ده میگه گولک تا میگه در دوباره پلون کنم اما که به ما بابای لنگری ما نقل کنم ما در اومدم در یوتیوبش خیلی ما کک چف کردم هم قطعش گپو خیلی فرو رفته بود که با ما گفتم که گفتم که برای چی گفتم بخچونه وری گفتم شما رازبور سپورت هستین گفتم که شما همین نمیشه که همین
با همه خاموشی بگیرین همه کارا بود کنین گفت که نیما رنگی ایدی بیگ نیستم گفت اگر نه همه خودش در ویدیو در یوتیوب گفتگی بود که بیا بریم کاک مادر گوری چاق نمیشینه من خیلی چاق کردم یا که در اومدم دیدم که ایکسی مادر این ویدیو ما را گرفته بوده در تلگرامش پارت افته بوده فهمیدی؟ و ما گفتم که از اون دایکو یا کالد از اون کار میکنن خطی خو گریخ تو اینجا گریخ دیگه جورا پاتی بینوموس پاتی به غیرت ما دیدم ما در تلگرامش نویسن ساعتی یک بود یک 10 بود چند بود در اومدم خطی گاوده حسابدم که در اونجا شهرت در اومد شهرت این گفت عروس من خطی عروسم گاوده من شکل کردم یک اون دیگه رست اما شکل کردم مرا گفت اخورات کردم که گفت که هم اصلا در گوبراتش که گفت من این شهرت که گفتم خیلی بخشش کرد این پایا نمود اخوراتوی کدیسا مدرز او کزاییسا میدونم اخورات میکنن میدونم به حدش مونه بزر میکنه اورا جورا مونش داف شوا گومش که دافش که گومش که نه ولی من یک من کارش گاب ندارم مسئله شا نه اخی پدر را ما یا نمود میکنن که این صورتهای او را رنگ او چشالی کدن کویدی به صورتهای او را ها در تنی نفید دیوال کشول میکنن با داروش میمیزن با در یوتیوب میمونن ما خمام نکنم ما میگم بچه ها میگیرن روی میکنن با مزگوک همونو با کیف کنم اینه نکه شو گوشم که نکه نه یورو بخدا قسم اگر 100 بار نمی 100 بار ویدیو کنم کو این پاد نمی ادریس کو یا نمی یوبانی تیا نمی یوبانی تی نمی یا داوبایو بیا به عقل نمیشه ما در اومدم پروسه نویسم شکو ای گوداک داوبایو بی نویسه ریس که اخورات در اومدم گفتم قطعی ما اخورات کردیسم گفتم ما ترا بخوبی فهمیدم بگی ویدیو را گفتم ادالی نکن گفتم پروسه صورت بگی ده همون صورت یگون چیزی کامو مگو یگون چی مودالی شیر بچه واسه ممکن اون تایم ما به پیش و چت رفته باشه تو مرد بچه باشه تو نه نمری مرا میگیری زنگ میزنی اگر پیش او چت رفته باشه ممکن پیش او چت تا اگر مردک باشی نه نمری مرا بگی زنگ بزن تو مردک نیستی اتای مرا ممکن قطعی هم او چت قپیده باشه اگر قپیده باشی ممکن بو یگون تهمت دیگهش کنی اتای مرا اون چیشا گران نکنمون اونجا همو بخرا خوک نه تو مردک باشی بیا بچهش قطعی گپ زن ولی تو وقت جرأتی نداره قوتی نداره بچهش خطی برای گپ زنی پدر مرا کور نکی هم اکاونتت می اومد او چت قطعی می بنده میبرم در پیش اتا میپرتم احتیاط کنو تو با پدنالت حرام با تا نمو جوی مو یا بنوموسی دایوسی دیگه جرأتی ندارید نه جبر قطعی ما گپ زنی نداره هم جرأت نداره یا بنوموسی تو بنوموس اگر مرد بچه باشی بیا اینجا قطعی ما گپ زن پدر مرا کور نکی پدر ما بو خونتون روی نکنه پیش او چت احتیاط کن حبیب نعمت و عطا و چند سور شده خیلی دشمن میکنی به نوموسی دایوس بله ندارین مردک نیستین به خدا قسم کو مردک نیستین این مردک نیستین اینجا ببروین گپ زنین اوخی تو چای مرا قرات میکنی بر پدر عطا و چت نعلت یقین بدون که دشمنت با چای خطا میروه نیستین به خدا قسم میگون که بعضت نیستین مسلمان نیستین بعضت مسلمان نیستین در قوری و چت دشمن میکنین در گوری و چت در من نمیدونم در پوپشی و چت دشمن میکنین شما کو شما ندارین شما چه ندارین شما بیسوی بین شما بناموسین بی غیرتین شما که اینجا برای خاتمه گپ زنی بی غیرت فهمیدی بی ناموس بلا فونچیانو خیر اینه ساگی پشتی اکران چخیل ما برادر برادر ما مادر دارم پدر دارم چخیل ما ترا نمی ترا اینا نمیشناسم نمیدونم ببرم بگم و چتا فلان چخیل ما میرم برم بگم نه میترا بگنو تو فکر نمیکنی که بچه مردک خوب دنیا بیسویب نیست نمی امروز پگت مردی نمی امروز پگت مردی تو نزد الله دا چی جواب میگوی
بدونن اکیما ماه شریف رمضان های شب جمعه تاریخ اوچه یک کس عقورت کردن، خواهر یک کس عقورت کردن، مادر یک کس عقورت کردن، فرزند یک کس رسیدن، تو با دشنام تو هیچ کو کردن نمیتونن که میلقی او برد رکعت نماز بخون شکرانه کن تو ده هیچی نمیرسه نه که برای چی پروست رکعت تیمته کن کودکای نمیفهمیدگیان عصب توایرون که یک گپ میگم که بخدا 2 سال شد گوشت میکنم یگان بار فیلم من نبر اومدم یگان بار در تلگرام یگان کسم نبر اومدم ایدین سیاده میکنم 2 سال شد تلفن صخره‌ای تای نه که بخدا زنگت میزنم گو وقت گو وقت نیویزون یا واتساپ این همین نو بخدا 1 ساعت شده فیلم تا گوش دارم اولش دادم برداشتی که جای در باشی پروردگار شوی جمعه یکه یار مددگارت باشه این سگا رو اهمیت سلامت باشی برادر زنده باشی درسته خدمت کدگی مردم در بخدا سلامت باشی اکا زنده باشی که ما اکی صغیره هستم که برادر ما در مسکو هم بودم در پیتر هم بودم غازی ما در خدی تومینم در سیبیرم ما الحمدلله فرزندان قدیم در همه همه خیلی آدمای پس هم دیدیم آدمای بلند هم دیدیم همه خیلی مردکای داره توجیکی گپ میزنن این یخی گودکای ریخی که اکر تربیه را دیدگی نیستنی و یا نه مکتب بود که دگن ایوتا و چشون گریختگی اومدگن یا ممکن پدر و مادرشون به سال ماه زنگ نزنن به خدا که وابشه یا را اهمیت نته عصبو توایرو نکن یک چیز میگم همین او برو را خداوند دادگی همین که آدمو مهنت میکنن همین که آدمایی که مثال یک قدم پیش رفتگیان ای پشتی لوبای چگب میزنن ولی ما خودت هیچ چی مثال برای هم سر توایرون نکن ما شریف رمضان های خطاب قبل انشالله آدم خداوند به صبر همه وقت در برشه خطا گناهگار نکن یورا خداوند اتول سر نگه داره سرشتشون بکنن اگه مایده مثال یا خیلی نمیفهمن اکن چکو میکنی 1000 که بگویشون اگر اوکی اقورت یا نمود اقورت هایشون میکنم در کارش هم کاغذ پیچ اجدادش دیدگی نیست نفهمیدگی هم تر اقورت ها ما را میتونیم کده نه که ما مثال دیگه خیلی تربیه افتگیم فکر میکنیم چی در کاره چی فایده همی هیچی در کار نیست مده مثال ده یا اکی چی را دیدگی نیستم بخدا این همی تلیفون در دستش اینترنتی بی پول دیده سکورستی بلند دیده میشینه دیگه این همی چلیک بازی رفت خیلی برای توبه اومد که برای خدا بزند رمضان ای برای ذکر کن 4 روز دیگه مونده 5 روز دیگه مونده ای خیلی مومنت دیگه نمیوی و تا سال دیگه را مرده زنده ای این خداوند خودش میدونه نطوری میگم اکر گفای این گپ 100% برادر گپ 100% نمیدونم خیر حالا هدایت شما کنم نمیدونم دیگه شما میگم برای ما اکش با خدا ما اکر دیگه خیلی مسئله خطی صحبت کردنی بدون نکنی فیلم که گوش کردیم سر غیرون جید بخدا تلگرام او دلیت کردگیم بعد یعنی گپ خبر شیدگی تلگرام او دلیت کردم خیلی که ما گرجنه رسیه بسیار خیلی ارگانیزاسیون دولتی میدرون میگردم پراویرکا میکنن لوچی گفتم به او دلیت کنم لوچی نباشم در تلفنم خوبه بله سلامت باش برادر زنده باشی برای ما اکاش کجای دماش پروردگار یا مددگار زنده باشی اکا سلامت باشی یگون مایده سلامت باشی برادر زنده باشی چیه مثال ده میفهمم یکیش مثال میفهمم یا نه برادر بین نمی اسماعیل تاجیکا همو کی ده چی گپ گفته هیچ کده هیچی نمیگه بیچاره ادمی کارو باره خچای دیویژنی خچای بیزنسی خچای خیلی بروه افیر ده ها مثال دستگیری میکنه گپ خوب میگه نه که همو بیچاره را همو خواهراتش میکنن اونو که خیلی مثال خدمت کدگی در ما نگاه کرد در ما به حد شما خورد میکنن به حد بعد شما خورد میکنن به حد ما کم میبینم با خدام کامنتاری های تو را با خدام افیرات هم ویدیوات هم لوبایش هم میخونم من نه بلوگرم نه یوتیوب میدونم من تماشا میکنم ای کار میام الحمدلله میشینم اوژینال نمیکنم سیمین نمیشور زندگی میکنم دا میدرم یک ساعت نیم ساعت خیلی خیلی یا تماشا میکنم چی گپای در اینترنت
لوبای تیمایی که رفتگی در اینترنت بین بلوگرها همشو تماشا کردگیم همشو چون در مثال زوبور شاید چون در دیگه و دیگه شاید خداوند خودش میدونم هم سهمون لوبای جدا انشالله میگذرونیم برای خودمون میکنیم اگه چیزی بکنیم نه برای تو میکنیم مثال نه برای یگان کسی دیگه چیزی که کنیم مثال خیر میکنیم خوبی میکنیم هر یک چیز برای خودمون میکنیم آیندهمون مثال در دنیا مثال دنیا هیچ که بیگانه است همه گناهکار بله در دنیا مثال سرمون کم ترک بلند شود خطیبی قد گناهمون کم شود اینو ما عملمون کار خوبمون نوشته شود ایا خیلیش نمیفهمه برای همون هم کمیتونی صبر کن همون کمیتونی طاقت کن دشمن کنی چیگه پیداست ما خطا کمی دارم ما مردمی کلوب قدیم بسیار ما رفیقای بسیار دارم مثال هر یک قراتوی قواز پیچون میکنم که با خدا قذب اجدادش فهمیدگی به زوقل قراتا نه که چی در کره نمیفهمن و خیر نه میگن چه بفهمون مدامی آدمی که نفهمم هم به عور از برم خرد یکی میگوی که در کنش چنار برمده گفته سوزه یکی سویبون طوری سرمای نه که همون به عوروی انوخی یا چور میکنی با یک کانال دیگه میدرویم مثال اقورات چون میکنی دوازنی با اقورات کدام میگیرن درازنیت کدام میگیرن کیش توی مثال گپی گنده بگوی زبست کنم با یا پروتیفد یا گپ خبری دیگه کنم برای همون پریزیدنت خمون همه کمیسور مهنت کدگی همه قد پیشروی کدگی همه قد گپ خبرو کدگی پیشتر گپ میزنن ولی ما او تاکه یا بانده او دیم یک مثال ابیچنیم هیچ کو کدگی نیستیم خیلی بگیریم او دم دولت آبود کدگی مثال پیش همه قد گپ میزنن برای ما که ساعت وایرونه که سلامت باشی برادر زنده باشی انشالله مسخره بیوم ای پیش انشالله رو میخریم نه که نومیرو انشالله دستی تا اگر این کارو باشه خب برادر میپرتم که من صحبت کردنیم بنویس اون نومیرو دستی تا گپ نیست برادر انشالله انشالله گپ نیست خوبای مدام خوبای یا مسئولیت میکنیم خودت با چی سوید میتی خودت مثال آدم بود در کارو بسیار رفتگی دیدگی مثال میفهمی خب برادر گپ نیست میپرتم انشالله گپ نیست اتاق یگان مثال نسبت تمام وقت به خدا در 5 وقت نماز هم وقت در حق دوام میکنم این سلامت باشی لیتسوما که با خدا 33,000 ملیسه توریسوما بیش ملیسه مرا 33,000 ملیسه توریسوم بشناسم برای همون نمیبرم بفیره دا میبرم خیلی میفهم یکم برای خیلی واتساپ دا پراموی برامدم برای همون سلامت باشی برادر زنده باشی گپ نیست انشالله مرا نوم اکرم های من صغیره فیض بود مکرم تمام گپ نیست گپ نیست برای همون یکم مایده دقت نکن انشالله لوبای خدمت چی دکه ما در طرفی سیبیرم در طرفی تومینسکی اوبلاستم لوبای خدمت چی انشالله چنی که دست میویا درباره درستم سلامت باشی برادر زنده باشین گپ نیست زنده باشی مرد نیستم در حیات دامی میگه یا مرد باش یا در خدمت مرد باش نه که خدمت مثال مردی هم کده نتونی کبو که انشالله رحمان همون مردکای هم در حق خود در حق گام میزنن دیگه مردکای هم دستگیرید میکنن اما وقت مردکای بودن در کار خوبی کردن در کار دنیا 2 روز که نمی‌هوز هستیم که میدونه سهر نیستیم ما هممون غریبیم هممون در غریبی برای نولا نون اومدگیم که 4 تنگه سلامت کور باشی کنیم برادر بله انشالله یا خیلیش نمیفهمه برای ما فقط صبر که صبر خداوند Добрый вечер, Армения, добрый вечер. زنده باشی سلامت باشی برات سلامت باشی گپ نیست خب در امان الله باشیم گپ نیست برادرم سلامت باشی زنده باشی خب اکا گپ نیست خب گپ نیست میپرتم بله گپ نیست خب برادر گپ نیست بله این خیلی موزیکو باشم بدرویم که شخص کنن و 4 تا به نموس میدرویم بعد دروغ کرده رنگ بیوه وری 4 بیوه دیگر هم میدرورن زناشونا هی توبه کن خدا خیر
هر از وقت ساعت خچه داره جواب میگن انشالله با هم اوه جواب میگن او ефири да я او мардак дромад иқа насиҳат кард гуфти ҳо хай басш кардем бо и қанҷхоро мебини и пад бо ҳамо авҳолсон ҳами сад гав мезани ку и оқи падаро ку баст намекунанд ёра да ҳамия бехи дарахт мебанди мурданаки таҷовуз мекунад در فکری که خیلی رفتن برای 9 میلیون کتونده не я бенумуси дигар нам دادی جبه در چی فکری بالا برو در فکری که خیلی رفتن برای 9 بیا قامت تو چی میگم هیچ کوکنیم دیگه برادر просто бобои лангари мужик нестам ای که جای نو یا موزیکی باگر شو فرنا میگردن موزیک الو و علیکم السلام انا برای چی مرا میگی که اوه سنایمونی برای چی نمیتونه در همین جا گپ زنی او کانا نگاه که اپا جون لابا دازور نزده دروغ میگه تهمت دوره همیرا نه اپا بیا من یک سوالت بتم اپا جان یک سوالتم اینا در ما الحمدلله که بواری داریم برای چی نمیبره نمی حقیقت گپ زن الحمدلله چندین مدرب در همینجا ما هرچند اگر من نیپراوی نباشم ببرویم بگنم به خدا من یگان گپ ندارم و بو هم گلساویو تمونم که گوش کنم خیلی نشه که اپا میسول اپا گیره با گپ زدن مرا مقصد من میفهمم که من نه او چوت هم نبود نه او چوت نبود اپا حضور احمد من داموجا کار میکنم تهمت میکنن آخه تهمت میکنن مگه انا میورا باید بگین شون که بفهمن اپا تو که بوله ما تهمت میکنن ایک ما پوسکای حقارت کنن مرا حقارت نم پوسکای مرا حقارت نمیکنن اپا خیلی توکلش حق به حقدار برسه خب سلامت باشی اپا جان سلامت باشی سلامت باشی اپا سلامت باشی انشالله الله خورشان میکنه انشالله میگه 3 فرزند داره ما 3 فرزندش میبینه تهمتا بله ببرویا بگه بله نه ما مثال در افیرم ببرویا بگه آقا بله ببرویا بگه بله
апаҷон алло хоршон кунад. Саломат бошед. Худо нигаҳбон бошад. Инҷа бародаро бисёр чиқистанд. Таваккал шумо худо. Саломат бошед. Хоб майли. Хоб майли афандим. Хоб афандим. Този бародар хубе? Алейкум ассалом. Алҳамдулиллаҳ раҳмат. Шумо нағзин хубе? Алҳамдулиллаҳ худоро шукр. Алҳамдулиллаҳ. Шумо хубен? Тинҷин? Кори бурама хуб тинҷ? Саломат бошед, зинда бошед бародаро. Ҳам бародаро қайяк суҳбат ки сабдем. Чикел бародар сар тавайрон намекунӣ ки мардбача ҳам мебоям боло тамад мекунам. Чикел мардбача. Наход мардбача ҳам хел шавад. бача дар 10 рӯз пешаи моҳи шарифи Рамазон ман бадбахти хона ҳароми оқи падара гуфтам ки баска аз худо битарс. 10 рӯз пешаи Рамазон буд. нури чӯ дора ва як беномуси даюси худозада ҳаст. Беномуси даюси худозада. خب برادر زنده باشی. سلامت باشی برادر. برادر میگوی کلوچ بته آخه نشناسم چقدر کلوچ بتون شری نار. بیام ما بشناسمت که بعد ما کلوچ بتون برادر جان. بله. اولا بین. علیکم السلام. اومدم به خونه رسیدم. آخه همه خیلی وقت آخه گوش کداکی جان وقتی که آدم میدروید خودت میدروی کجا میدروی دیگه وقتی که آدم میدروید وقتی که آدم میدروید خودت میدروید دیگه درما نمیتونی. وقتی که آدم نیست نمیجا قطیما آدم نیست تو میتونی که اتوماتیکی بدروی. وقتی که آدم نیست تو میتونی که اتوماتیکی بدروی. چه کاری برات؟ توزی برات چه کاری اومدم با خونه رسیدم. اینجا الحمدلله خدا را شکر اینجا. چی؟ همون واتساپ دا اوج زنگ زدم میتونم یک پرسمت کویا برام بعد چی میگویم مسئله گفتگیم ده. مالی برات ما پس افیری شلو گپ میزنیم چی بانی؟ مالی پس افیر گپ میزنیم حتما. برادر ما خیلی قطعی خیلی در اینجا گپ زنم اینجا برادرها دمی افیر جزیر میشود. پروس اینجا هستن برادرایی که گپ دورن منینیوشون هم میبرن گپ میزنن ما وقتی که خیلی گپ زدن میگیریم که جون время ما پروس در تلفن میرود. پروس اینجا برادرای هستن که میخوان گپ زنن. 100% میفهمم تا که پروس یا فکر کردم گفتم با یکی مقصد میگوی که یا در همون چیزی که اندر کار گفتن در کار با او خاطر گفتم که پرسمت با. خب ایشالا گپ میزنیم پرابلم نیست برادر. خلاصا بعد افیرم. خب پس افیر گپ میزنیم برات چی بانی بابا. یا بار زنگ زدم زنگ بود من خیال کردم که با فکرم نمبر تا در افیر گفتی چی همه زنگ زد پدرت خیلی شد که زنگ بود. نه ما تو نمبر گفتی ما گرفتم کو. داود ماست نه ما پروسا خیلی زنگ زدم پدرت زنگ داد ما گفتم په خود نمره تا کسی ایسی یافت که اینه مرا بسیار زنگ میزنن نه بچه مرا بسیار زنگ میزنن برادر دماغ. اگه 100 پوزیشن فهم ناو در اومدم 1100 مرا بسیار زنگ میزنن برادر ما عمیق که برام ما بود نمیکنیم اینجا بسیار زنگ میزنن 100 خیلی که مو
من موز در اومدم 1200 نفر بود افیر اون را فکر کردم گفتم بله هم در خطاب بگم کو اما مسئله را پکم خیلی که راست بودم زیاد بود چی گپ میشه بود چی میگوی این خیلی اگه بیا چی که یگون توجیک دا باوری نمونده والله آخه برای تو قسم как закуска бас کنه نه که باوری مونه قسم هم رنگ закуска میخوره اون گپ راست ساز نیست خب برادر گپ نیست زنده باشیم خیلی که گنه چخوتا کدام تو ساعت چنده افیر примерно اوزی با میاکی پرازنو да брат هستم میبرم خیلی هر بگم برامادم برات گپ بزنیم هیچ گپی نکوخی انشالله فایز میفهم تو میفهم هر روز خدا که افیر میکنی برای روز گپ ما شاو یافت بودم افیر تا بگه چه خیلی شد ما میگه گفتم روز گپ ما را یک کدام پرسید یک کدام ما را پرسید که ما یک کدام ما را پرسید که داخل ببرم نمیدونم یک چندم روزای اما افیر ده همون جا میدرم من میتونم درو وارد سلام علیکم و رحمت الله اوزی میگم короче رحمت بلای که دالبایو کی خیلی گپ میگه برای هم کوشیدگی میگه اینا جورا نه بخون نه چیز کنی جورا پره همین توجیکوی خودمون هم خیلی میگیرن می نویسونند گپ میزنی ضبط میکنن میگیرن می پارتیان گپ میزنی میگیرن چیز میکنن میگیرن می پارتیان برای آخر جورا احتیاط کنی نوزی توجیک خودمون پاسایت میکنن توجیک خودمون تهمت میکنن ای بگونه вообще انتظار نشه نیکورا ای بگوره کورا انتظار نشه نه بگونه جورا سمبولی دمی وقتی که نمیشه گپ خوره به خدا قسم برادر از همین دور ایروز یک کانال کلونا نگاه کردم تلگرام کلونا دا اوجا یک 200-300 هزار پادپیس چیک داره همین توجیکوی خدمون چی میکنن سرتیفیکات میکنن بعضش روسی را نمیدونه کو بیچاره بعضش روسی را نمیدونه اونجا یک حاجی رفته صورت گرفته استن می پارتیان بعد کاغذاشون با قد میگیرن توغری میکنن میروند جاش را قبول میکنن کارشون توغری میکنن دا همو بچه‌ها در وقت توالت صورت گرفته استن همو را صورت گرفته و پرتوفته استن در همونجا که نگاه کنین که چیکار کرده استن سبحان الله ای جوراب ایرا فقط ما میدونیم ایرا فقط ملت ما میدونه ایرا دیگه ملت ها نمیدونن جوراب این دیگه ملت ها در اینترس نم نیسته ای چیزو فهمیدی اینترس ننیسته ایرا فقط ما میدونیم ایرا فقط در می ما هم خیلی میگیرن میکنن فهمیدی جوراب صد فایز میفهم تا امروز ما هم یه ویدیو رو روش گوش کردم که یک چینس میگه که پروست همین برای این مردمی که کلاس هم جشتگی هم دو کلمه هم را میگم یگو کلمه نگو هم یگو گپی چی بوشه نگو جوراب همین پرابلم نکه در خودت نمیفهمی برادر ما ترا گفته استم که ترا اینمی جمع خپن میگیرن میبرن لوچ همین عموما همین مسئله دا گپ نزا جوراب خود نبره یگون مسئله چی دنه مقصد در مسئله که میگه همشهری ختونه مقصد دستگیری کنین یا جوگی کنین خیلی چه خوبش به هم گپ خدا بگیریم هموش خوبه ما با گفته استم ده جورا الافتا پاس بچر بخدو اینمی خودشون همین درون میگیرن میپرتویانت خودشون خودکشی بگونه پرست شو خود نبره صد فایزه که اما چیم گفتی گپو برای خودم روز میرم یا پروسه اینمی بعضی همی همشهریو دا گفتی گپو دهندت میکنه که چیزوتی و دامنش خیلی هم پروسه دیگه توکلی همش به خودم هم خیلی زیاده کلمه گپ داشتم خیلی گنی با بعد افیر گپ میزنیم پروس میگه اوجه شاتش خورد چی بالو نه من شاتش نخوردم برادر من میدونم که همین خدمون دای همین خیلی در می خدمون برادر میشکنن دیگه یگون کس نمیکند برادر یگون کس ارمنیا نمیوید بگه که به ما همین لنگره یگون پاستاوید کنیم یگون تهمتش کنیم یگون چیزش کنیم فهمیدی برادر جون یگون کسی دیگه یگون جو دیگه ازبکستان نمیوید بگه که به ما همین لنگره پاستاوید کنیم یگون چیزش کنیم ما ودا در کار نیستم برادر گفتی چشی بگونه پرست سبحان الله گپ میزنه گپی من نمیدونم نمیفهمن این مرد کو خوب نمیفهمن این مرد کو خوب من میفهمم شو میگوی خرکشی بگونه پرست نمیفهمن кто лучше нас им не до нас کسی که ему بهتره میگه им не до нас او مو کار نداره نه که تو به ناموسی و خیلی چیزا می نویسونی به ناموس یک به ناموس لندهوری برای در کار نیست جوره این مسئله همین چیزا دا
چیزا اینا گولک نمیفهمن. اینا وقتی که میبرن در معادل میبرنشون بعد میفهمن. تو هموجا را کو تو هموجا را اینا نمیفهمن. اون جمع برنشون بعد تمام چیزاشون را صدقه میشون که ما اشیب کردیم، بخشش ما را ببخشن که ما اشیب کردیم. برای چی؟ برای که بیسوادن، نمیدونن، نمیفهمن. صورتش من بعضش هم میدرم در تای کامنتار همین اسم مایمون دا میدرم، صورتاشون موندگیان، نام و فامیلیاشون نویسوندگیان نجوره، نام و فامیلیاشون نویسوندگیان، صورتاشون موندگیان در همونجا برومده همه خیلی نویسونده استن. فکر نمیکنن که پگه یک همو آدمو رکته گفته سایگو من همو آدمو را даже علیکم السلام برادر جون. علیکم السلام. همو آدمو رکته دوز نمبرشون کردی کو даже نمیدونم شون همین قری که ویدیوی خطا گو دیدم همین دیدم که خی یوردام کدگی دزگی امرون همو خونگی شما قطعی هم گلغمچه قطعی سازم هو قطعی هم گلغمچه همو آدم کسی بود اول افیر هول انگا پیندیش نیزدی سه همو آدم 50 در 50 میگه و مو گلغمچه خونگی شما قطعی 50 در 50 کدام مو گشتیم جورا میگم اکاو نو یاد که از دیگه را گفتی رو سیگار نمیدونم نمیشناسم چون همین خالی که یادت خیلی یادت نیم ویدیو اختفا دیدگیم کی مقصد دستگیری کاگی یوردام کاگی گو جوی کوری سوسو گفتی گپا میختم خیلی گفتی گپا از دلیکا دیدگیم که میختم میدونم کامتم تمام اون دیاده تایگای شکی گفتی پروستا تلگرام تو روز درآمد دیدم بدونم بشناسم خیلی نمی چند ویدیو اختا دیدگیم فقط یاد دستگیری هم یکون خوبی ترسیدگی این مردم ما نگاه کده کی جون این مردم ما اکثریتش ما بچه خاطر میگم نمیفهمن با خاطری که اونم بدبخت کیم چی کرو ده های همه ما این سال 2017 برومگه ما سال 2017 برومگه موجود هم یگم پیش ما برومگه باشه موجود یگم و علیکم السلام ازبکستان و علیکم السلام برات یگم ممکنه یگم قائم ایما پیش برومگه یک کی برادر ما از همون روزو بچی کرو مشغولم او از اون روزو با کنکورس زنش بردن اون حرام داده است پدر مادرش بردن اون حرام داده است وقتی که مردک میبره زن فرزند لغمه حرام میتی اول لغمت حلال که بعد گپ زن اول لغمت حلال که بعد برو گپ زدن میگی نی پروسا بوله ما تمام کرده و گشته است در تاو در نروی ترسیدگی که خطر بعد از بگی دیده سمود توکلش به خدا گفتی گپای خیلی کنشنا در نروید میرسه علامت اکنه درد میکنه که ولی کدوم سال در چی مسئله اومدگی چی کرده اومدگی یک خورپوش میبروید گپ میزنه همون طرف میگه که او وای پرافایل وای ایتالیا حالا که ندارن در کزد نداره بیار در کزد بیار ساعت جان خدا گپ نیست برادر برای چی مردم ما به خدا نه چیم خیلی من گاه نگاه نمیکردم من در می روسی گپ مسکو در یک چند سالای او همین چیزای همشهری خمون نگاه نمیکردم میگم کورت کرد که ویدیو خودت میگالتید دهنت میکنه تا که ما نمیگیم که ما اکا لوبای ویدیوشا کامنتاریاشا اودالید میکنم ما اودالید نمیکنم لوبای ویدیوشا کامنتاریاتاشا اودالید میکنم لوبای چند تا مدیراتور داره همه مدیراتورش پس ویدیو پارتوفتا همونجا میگوی که خواروی امورا گرفتگی نمیخواد چختن کو نمیخواد چختن همینطوری همونجا اودالید میکنن همونجا کامنتاریاتورا اودالید میکنن در افیر نه پس افیرش پسکه افیر در مایلیش پسکه افیر در چکای میکنن بکنن ما در افیر میگم که برادرها دشنو مأخوراتش نکنین نه مادرش برسین نه پدرش برسین هیچ نرسینش برای چی میرسینش مرا گناهگارم نکنین از پشتی ما او را پدر مادرش مأخورات نکنین هیچیش نگین پروستا فکری خطونا منین خطونا بنایسونین تمام او را نه به مادرش بنایسونین نه زنش برسین نه یگم چیش برسین در کار نیستای او بدبخت میگه برسین او بدبخت میگه دشمنش کنین بدبخت هم تره ای نمی قاقلی مدنیت یادم همی قبل دگنه نمیشه که او دمی کم در خچه حرمت کنن تو اوژه گپ در حقی بیادم گپ نمیزنی که میگوی پاید من خدم گناهی کم دارم که گناهی او را با میگیرم تنبول حقورت دیگه و دیگه حدیث اومده که میگه گپی ایدیا برادر تا
гапи бад дар ҳаққиш задӣ ки гуфта ту гӯшти ҳароми ҳамура хӯрдӣ и ба монанди ҳамия якмашу баъдан ки гуноҳи чира гуноҳи ҳамун одама гирифтӣ гуноҳоша хай гапа вай мешавам бадбахт вай гуноҳра чӣ мефаҳма ӯ гуноҳра намефаҳма бародар ман гуфтаистам ки 10 рӯз пешаи рамазон гуфтум ки бародар накунин бас кунин ҳами дар шумо мақурат кинитона бас кунин накунин дар шумо мақурат накунин برین طهورت کنید برین طهورت کنید بس کنید از خدا طلب کنید خدا بتاتون زوره و نوله کنید این ما 10 روز پیش رمضان جورا گفتم اونه او هم پفتور نه پفتور هم خیلی ویدیو پارتوفتان اومدن گرفت من نمیدونم به خدا داره و سویب نداره نمیدونم داره اگه سویب نداره може شما بدونینش داره اگه پدر مادر داره همون این уже ай اومده بسیار گپ اومگیه او ای اومده بسیار گپ اومگیه که مقصد او دیگه کورو کردگیه گرفتگی برومگی رفتگیه بسیار گپ اومگیه قسم بالو گپی من نیست گپی دیگر برادران گپی خیش تباری خیشان اومگیه یکی اومده اومگی نیست این در دیگه کس اومگیه یکی من حیرانم که چخیل همون گفت اگر همی گپی همیو که همی خیلی که توغری که باشد توغری گرفته است خودش 100% توغری میگه برای نه پدر مادر گوش میکنه یگان کس گوش نمیکنه اون همونجا افیرو اون همونجا نمره مرا همونجا یک قدم 1 مینوت پس 2 مینوت پس نویسونده استند همونجا ما برادر لوبای وریم چیز میکنیم با همین خاطر ما اوسپید نمیکنیم بسیار زنگ میزنن اوسپید نمیکنیم بعد یکی نیوزمندان میبروین انا ایتا انا اوتا همین خیلی میگن جورا همین خیلی میگن جورا بعد یکی اوسپید نمیکنیم ده ایسوی که بسیار زنگ میزنن بعد اسم شریف فودا میبروین ده تهمت میکنن بعد او زبورشون میکنه که منم راستی گپ یک اویلا یکا я видео снимать каге нами мара гуфт я рӯз короче қадхидит гап задагӣ бидай фаҳмидия ка қадхидит гап задай уқа мақсад сарфаро намера нами интернет чира короче телеграм тай толи да прямо эфир та қадхид гап задай чи хеле ки мега гуфт толи телеграм да толи ватсап да бинавис мега чи хеле кадем наёфтем нӯш ба короче ямно видеошон омада партофтан гуфт ҳамира ба ҳамон одам бирасон гуфт мо қадиш гап задагӣ бидем من گفتم راستی گپ من نمیدونم اکا قطیما هر روز گپ میزنن ما باور که ما اوسپید نمیکنم برادر این هم اوسپید که نمیکنم بعد این نمتری میبرن تهمتو میکنن آوی گپ 100% فهمیدم نه او گپی را که من گفتم تا که вообще دیگه مسئله دیگه چیه короче همون آدمی که هم کلان که گفتی نیازمند چی که جام ویدیو کردی در افیر چخیلی که در درآمده مرا میگه که بدرو یوتیوبش دم درو تلگرامش هست تا короче هم اجراش هست هم کم کی یکی نمی بگه روز گپ دایم با این 4 5 روز خیلی شینه برآمدم گفتی گپو چی کردم همون ویدیو همون آدم خود در پارتوم قطیش یک بتونی گپ زنیم خیلی ما نشد تیم مسئله قطی گپ زدنی بدم همون آدم سخت خویش کرده که مقصد بو بتونی گپ زنیم خیلی بشه بعد ما چی میکنم با ما شما میفهمون تو ویدیوشم و که خودش خطی گپ میزنی خودش میفهمونه نصیب برادر شلو چکنم میبرم صحبت میکنیم خدا خود ای براش خیلی کنیم که ایمینا конкретно خطی گپ زنیم جا نمرو تا پارت افتاد تا دیگه خیلی سه دیگه زد کنم پالیبو موسپید نگ برای که ما زنگ ما گفتم که ما خودم زنگت میزنم برادر ساعت روز خیلی نمری 50 آخرش که بنویس و زنگ بزن خیلی با زور گپ زنیم بفهمون تو که هم ویدیو خب برادر من گپ نیست مالی بخشش برادر کسی را گرفتم بیام لبا Так минута ها سلام علیکم میگه که همین را مرا چی کن همش در میمده صورت بگیر روی کنه یک گلاسوی روی کن بگو که اکا بگم خیلی دکمنتو ما گم کردیم نمره تلفن تا پاسپورت تا صورت بگیر خدمت در روی کنم در تلگرام میپرتم خب برات خب برادرم خیلی چی که میپرتم میشوله چی منه پاسپورت تا پارتو یا گلاسوی روی کنم خیلی چیزو ما در کیجو گم کردیم خیلی بگو ما در پارتو نمره تلفن تمام میگیریم میپرتمش در تلگرامشون خب برادر جون مایل خب
خب برادر جان مایل اکا سلام علیکم علیکم السلام. صبح تنجی برادر. الحمدلله خدا را شکر اکا شما نازنین خوبین سلامتی خوب کارو خوب تنج اکا چگونه اخلاق صبح تنج خداوند سال باش تنج باش اکا برادر اما موضوع خیلی گفتم چند قبل گفتم داخل میشم که نشد سلامت نفر اکا چه تا شناس می توی خدا هر خدا وقت اکا چه تا اگر شناس می توی یو کمی سلام علیکم. یو کمی میگم یو کمی اینترنت دادی داگیتم بله ما زید خونه دولت مقصد ویدیو میکنیم نوار میکنیم میگم کمی اکا داگیتم دا میگم که خیلی دراماتیک جامو بافیر من ویدیو تا دیدگیم هو پشت دادم bayrak گوش که برادر لا با اکا جان اویدی همین موضوع شما گپ دارم نه روسی گپ اسم شریف ما اول شوش میکردم وقتی که شما خواستین زید یک خوینی میلاد یکمش شهروند کاتولیکسون بود خوین قطعی خوینو گم میزد فردوس یهودی حضور احمد خب من ویدیومدا با قید کردم گپورا انا زیدی خوینی دولت گپ زدین تو هم وقتش زیدی شما یگون گپ گفتگی نبودی اسم شریف هم گپ گفتگی نبود حضور احمد میدونم ها بعد ما خیلی اگر که ویدیوی مرا دیدگی باشین شما ما قریب 300 تا ویدیو دارم یگونش به دلیل گپ زدی 300 تا 300 تا ویدیو ما به دلیل یگون گپ زدی نیست نه ما یگو گپ ندارم اکا ما یگو خیلی 300 تا ویدیو اوج پارتوفتگی قریب 300 تا شدگی چند کشید یوتیوب دا یکا ایده 2021 خودت خیلی دست خود در اینترنت خیلی بچه ما خودت خیلی دست خود در اینترنت گپ ایده 2012 من این شبکه یوتیوب داشت فعال هستم سایت 2021 شدگی اینوست شایدم چی گفتانیم که اسم شریف تو چهره تو گوسپند گرگ در پس گوسپندی تو غیرت اشکار نمیکنی چون که همه برادرها زیدی خوینو گپ زدن تام خستی گپ زدی خوینو را دستگیری کردی من در این زبسم گفتم جواب استویس دستگیری که گیاه بله استویس دستگیری که گیاه این نگاه که پیش گپ داد بخشش این اون خود میکنه خیالش که ما بایر اگو دراکیم این وقتی که ما همون طرف زده استابدم استراز همون باین بر اومده اینا همون چه تو حوزه نمی خیلی قپی همین بابوجان دکجو کارش گرفتگی بود نمی اینا بیا ما راوس میمونیم اینا بابوجان دکجو کارش گرفتگی بود نه بابوجان دیاگم جو کارش گرفتگی نیست دیاگم جو گپش زدگی نیست برامد همین گپورا گپ زد عینا همین گپورا گپ زد ای گپ همو گرفتم خیلی چیز کرد بابوجان برادر بابوجان 88 ما یگون تایتر نمیشناسم یگون تایتر قلب بابوجان ما صحبت کردیم قدر رمضان هیچ بابوجان خوینو را گپ زد خوینو را ایرا بگه که هم زد موسش سوختش گرفت که پیروش گپ زد کن رفت 100% میدون چه خیلی زیرکای برادر ایدیبک بختری گفت که تو چی بازی خوینو گم نمیزنی گفت وره من نمیشناسم گفت من چه دولت کوردور نمیشم اینایی گشت انا خشو گوش کنیم بعد که اقبال لعنتی را ایشانش داد خیلی این گروه ممنوعه روی و چت چه گروه ممنوعه میشناختم دیکو چی خیلی خیلی میکنی مگر سیاست تاجیکستان دخالت نکردنش برای چی خستی کیرا برادر تجرا قطعی سلیمانی شاگردی محمد اقبال خوین ویدیو کردی ایجا سیاست داخل شده نیسته این سیاست بر وقت داخل شدگیه نه که زیرا کنه نه خیلی ایمامن استفاده میبرم میگن نه من نیستم خب 6 ماه انگلیا ویزا داره 6 ماه ایرا 1 سال چند قش دیگه برای چی نمیاد ویزای تمام نمیشه
اینا یگان مایده این شاید پناهندگان پناهنده سیاسی داشته باشه پناهنده سیاسی داشته باشه اینجا او بیار اگر که تا سیاست دولت تاجیکستان کردن باشه گمی چی با مهاجرو را ویدیو میکنی مهاجرو سیاست دولت تخ داشت پلت که دولت هایی ایره من نمیدونه در پلت این گرنج را کنه این نام با یک تایگه کی داره کو شاگرد دیگه داره چون داره همون بدم رو نمیگو باز به من میدونی واتساپ دامو ویدیو کردم و ادریس تلگرام بگو ادریس باید نه همه اسم شریفوف با یک موضوعگر خیلیتم همینجا یک موضوعگر خب اسم شریفوف تا بخوای حقیقت آشکار کردن تا درباره جنگ اوکراین گپ زدی های بیا مایل جنگ آشکار کی گپ زکی در ای سال 1400 برتانسکی امپریا چخیل مسلمان کش تا حال را کشته است تا بیا ایرا گپ زد مردک گپ زکو جنگ اوکراین را که تشکیل کرده بیا گپ زکو هموی که رفته در همونجا کونلیسی که استن هنوا کدستان جنگ اوکراین را یراق هموی روی کدستان این نمیدونم برنامه میخیدن یه خیال شد که بر سیاستی که یه گم بزنن آدمو ولی من هر برنامه را تحلیل میکنم هر برنامه رو تحلیل میکنم که تا مردکی گپ زکی در عراق چخیل مردم مسلمان دولت گرفتن پیروی کردن سوریه دا لیبیا دا مصر دا تونس دا همو اروپا کارگیه کو گپ زد ایران مردکی گپ زد میخیزه راسیه را میگه راسیه پریود بیتی پریود نیونه پاتی بینومسو گنور نمک مایمی جای افتا خورده استمش اولش پروردگار خودش این بدبختو همه خیلی هم بده که اون کلمه گپ زنی بعد نمیبروی آنها گپ زنی نمیبروی تاری گپ زنی نمیبروی تاری گپ زنی میگه در نتیجه خودش پدنالا دکیم گجو رفته ایدور هف کرده است برادر همه اسم شریف یک کس ویدیو کنه یا ویدیو کنه میخیزه برزی دیو چندین تا ویدیو میکنه ها مخیه برادر تای خونه اشتامت برای من همین سال میورم روسیه قریب به 18 دولت همسرحد است به 18 دولت برای چی اوکراین دا هجوم نکرده هجوم کرده قزاقستان منگولیا لاتویا لیتویا استانیا شویتسیا نروژ او دا هجوم نکرده برای ایجاد جهانگیر معلومه نشد رزق الله میتا یک چه سبب میشود معلومه نشد معلومه اینجا ما در معلومه در کار نیست رزق الله میتا یک چه سبب میشود شاید که پد ختم یک خوینی برایم قدر ختم یک بدبختی بیناموسی برایم قدر بیناموس شما نه شخصیت های هستن که در یک دو رفتن ایوجا یافتن خوردن همجا را میرینن میبرین شما نه خیلی پدنالت در حیات ما جای در رفتم در اوجا نون و نمک خوردم در اوجا ما پدر مادر ما نون و نمک دادم فرزندام ایوجا نون و نمک خوردن ما اوجا را نیکاگدا توف نمیکنم نمیبرم نمیرم نیکاگدا وجیزم فهمیدی هر جایی که باشه نباشه ات یک بدبختی برایم قدر برادر که رنگاری خودت کم کم عصبی میشه در افیرو در قرآن بکنی سوسو خدا کم کم در دست بگی ما هم افیرو در مورا کی ما چی کم میگم ما بیرون افیر خیلی سرش میتیم اخورا چون میکنیم اون تلگرامی همون در درو مادم ایسیم شریف در گروپ هشتنده و چاشون نه خواب همه اون اخورا تگیش کشتیم افتوب کدیم سر دیم بر رفتن یکی با میگون که گفت دامی جابت که 15 رسپوک در هجوم نکرد اوکراین در هجوم کرد که هیچ یکون سبب داره تا بعد رو بدبخت شیطانی ماشینی سال 89 ناتو و پیشروی امریکا و گپ همون قطعی گفت که برلین دیوارش چپک ما ناتو را نمیاریم این چیزا تو سواد داشته باشی جو را بخون یا وقت تای فکی امریکا ایت روسیه دا وقت بازارش تغییر کرد این میمونه این سواد داشته باشه برنامه میخوام اول من یک روز میدرم در افیرش نمیکنه همه نمیره خود گم میزنم یا خیال شد که دنیا تمام دیگه من گوگل میزنم چیزی بیا اون گپ زدن بگیرم
اسم شریف نمی ویدیو را تماشا کرده است من میگم که هم ماشین دروغگویی نکن تو حقیقت میخوایی حقیقت میخوایی رقم موجود میخری کو خوینو را ویدیو که زلال خوینو اگر که 1000 نفر زندان شدگی نموشه وزید بعد چی گفته همون خوینو بعد رفتار خوینو در رفتگیه 1000 نفر کو برو ویدیو که سال 92 تونه هفته نام خوینو بودن تو جشنونا جنگ کردن کو نمو را ویدیو که خیسه فقط خیچه پاپولیر نکردن یا خیچه گبزن های من خیلی مرا تمام نکنه ای برادر نمی اکو تمام نکنه نمار از زدن برو مدن روی کردن در امام 87 نمیخی نایسونگی نومینو بود میگه آدرسی پرات همین کاکوفتان یک روز نیفتن ما ترا ویدیو میکنیم تو کدام بگیریم ویدیو میکنی کدام بگیریم بانو میخدو قسم من این مرده که ای وقتش همین کی خطی صدای مردم خط رازگو کرد خطی کدام رازگو کرد این یه مرده خوبت ترا سوال دارم که تو چی با 2 سال قریب 2 ساله که در انگلیایی ویزای انگلیا 6 ماهی تا نمیاد دیگه سوالا بسیار من میبرم ما رمضان بود چه و یک وقت نخیر ساعت توری بگیرم من میبرم نیکی حقیقت میخواهی غم موجود میخری ببرو زیدی خوینو گبزه زیدی کارتای محمد اقبال گبزه زیدی کارتای حسین اشوش گبزه مرده که بدرو گبزه با میخیزن گم میزنن منو میخدو کو بخشش پرسی همون شیطانگری فیردوس یهودی رو ما در سایت همون دیدم تلگرامش تا من کنسکشن کار گرفتگیم چی به بخشش پرسی صورت میمونی چی به جلوکی شیطانگری کی را میمونی یهودی را این سری درصد یهودی ها او آتش میشوه باید او را بگیره پراف کنه اوز همون را ببرو را بگه که خیلی همه یک گشیب که که با مردم مو بسیارش میگه یه خیلی که هیچ کنه میکنه مالش خیلی توکلش بخنه با مردم مو اینجا میویش که بنا ایسونده استن کو کون لیساکوش با همونجا با پشتی همون را میگیرن در اودا میگه که او من خیلی چهره پینهون ندارم من یهودی قطعی نام فیردوس قطعی اقبال بود کو برمادم کو قطعی اصلا گفت که ما گام نمیدونم برماد بر برای که من میتونم که نکرده بهش با سخن میشکنمش یه بخدا خیلی که یک گپایی که من تو اگر کمی سیاست داخل نمیشید کو من کورش نمیگرفتم اسم شریفه وقتی سیاست داخل شد وقتی که خوینو را دستگیری کرد ما لوبای خیلی میام نه قطعیش گم میزنم سپور میکنم ویدیوش رو تحلیل میکنم اینا 2 ویدیوش کردیم 3 ویدیوش هم با نواکی میبرویا یه مردک تو چی میخیزی خیلی مردی بیای نه افیده دکازت کنیم که تو چه خیلی ماشینی که چه خیلی درو میگوی همون گفت که من سیاست دولت داخل نمیشم من خوینو را نمیشناسم 100% میشناسی 100% از سیاست دولت تاجیکستان کوردوش نیسته 100% کوردوش نیسته همین خوینو را او ریخته که با اون چیکوکه یک قلم روش کار گرفته همین نویسنده سه دوست کده خورا محمد اون چیکا پای نیکی ما دولت داریم تا اگر که 1500 تا ویدیو کنی کو 1500 تا ویدیو کنی یک سخن دولت فایده میکنه 1500 تا ویدیو چی نمیکنه فایده نمیکنه این بخت ببرور در جنگ دیگه جهان 10 میلیون ایرانی را 10 میلیون مسلمان انگلیا کشتگی چشنان خروکش نگرفتگی کنم را ویدیو که 10 میلیون نوردگی آدمو موش خودگیان آدمو درخت ریشش کنده خودگیان ببرو این ویدیو که آدمایی که در هندوستان کشتن او را ویدیو که آدمایی که در لیبیه را نفتش که جو میشوه نفتش انگلیا میروه یوروپا میروه کنم را ویدیو که خیسته خیلی همی پلت که سیاست میگه اگر همی جنگ اوکراین را کمش که نتو سرکت دیمش که اردم نکنن عرض روی نکنن تا بگو که پارتوکو بگو عرض روی نکنن جنگ تموم شوه بودیزم میگه ای بچه تو نه بیا بخوال باید رو پروش خدشمه گم میزنه این مسئله در من خوش رو گم میزنه مسئله که تحمل نکنه
اون ادریسش میگه که نازنبلو بابای لنگره امام ای بدینش دیگه گفتم کدام داره قط میگه که همون دلیلی که شهید شدن دا گفتم بیا اون کدام رو تخانه میگه موجی میرزا هم گفت اگه میگه موجی میرزا قطع کوره گفتم تو مرا خود این معلومات دینی داری گفت که نه یا بود چی خود ما کفیر میگو خواهی چی با آدم کفیر میگوی من قطعش صحبت کردیم زبطاش هم اشاست داره برای ای در تلگرامش یا برادر گفت که چند تا خوی نمو دیدیم هستای آنا ایران هم خیلی هتیتک هستن نمی دیونر حیباله کشتگه کو دیونر حیباله کشتگیان دستگیری کسته خوینو را دستگیری کسته یولی با نواکی معلوم میشه چهره اصلش چهره اصلش معلوم میشه یک نمود بانو میخواد تکبر یک نمود چیه که ما بدونم که تو سیاست مداری زوری این سیاست یک کاری هست که باور که نکنی اگر کم ترزن کردی چه همه سخنی که میکنی هر ویدیو میکنی جواب میگوی رو صحبتش بشوه او خیسته نمیکنی مهاجر گفته سعی با ایاکسش میگه که ما در سیاست دولت در کوردور نیستم در سیاست دولت کوردور نیستم خیلی دکنگی نکن برو ها نمو اروپایی در کنار رفته دغدغه داره اوران ویدیو که ما بگیم که تو مردا که غمخوری مهاجر توجیک روتاسیون نکنه ولی معلوم میشه که همه آدما را کیگیه این خوینو همین قرار گفتن که تاجیکستان برای نرفتن ترک هم را می تشکیل کردن برای چی من یک دلیل دو دلیل کم میارم که برای چی یکمش که یک تا خوینو را جستشا قپیدن دیمش یک خوین حرامی خدو داده کی چین دوران شرفتین گادویف رفت در چی نه اوکراین ویدیو کات یو دست دارم 100% دست دارم در خیلی کرو اگر که شیدن چی باشن دستی همو هستن این ویدیوی بخدا قسم یا همش میاد به دلیل یا مکرای نمیخواد یا مکرای نه مکروی هست که سو فاناتیکو را با من نمیخواد نمیسونم استیم شبیه فاناتیک نمیسونم اخورات همه بینی همه بعد کاسون برو شرکتا کاس هم را گرفتن سو اختراموندن سوسه من همونجا فهمیدم که کار خوینو های برای که من با میگم که 2021 برای دید خوینویم تحت کیور رخل و افشه میدونم کیه چیه خیلی مقصد همین سخن کنم من دوام سخنش هم میفهمم که چی میگن دیگه او برای یه سخن دارن یا از اپس دارن ایم کارو همو را کده سنا بعد چقدر که دلیل اومده گفت که ای ما یا خیلی میزدم گروه 24 دسته و نفهمیدم در نومال بخش بعد هم باکی بعد دست بغلطه میگه خیلی نه گروه 24 دسته من نمیدونستم نهیش نه ذاتی دسته من نمیدونستم من نمیفهمیدم بعد خیلی دکنگی دا میگذره بخدا کاری که 100% کاری خوینو های نمی 100% در آسیا بی خوینو او ریختن یگم چی دیگه ندارم یگم چی ببین خوینو هم بهبودی تولیسون هم میخواهم اسم شریف هم یگم بهبودی پرفتگی هست یگم چمپیونات زودو و لسدوری سواری تولیسون داشتید این قدر بهبودی های شید رستم مالی این قدر 10-15 نفر خونه دو دای ورزشگرو یک تا ویدیوش نمیوی امورا نمیوی یگان مایدای بهبودی تولیسون قبل نمیزنه همون قایی که مهاجرو ها موجود خیلی مهاجر خیلی فقط سیاست دولت دخالت کشته ولی ویدیو ای پیشه ولی ویدیو ایفیرو بعد رمضان ایفیرو سرمشان سخناش هم میمونم بعد چاکو بدرویان گپ زنن کو بیاره تحلیل کنه این سخنایی که میگه هر گپ به سوال جواب نمیمونه او چرکه که بابا جان گفت چرکه بگونه که بابا جان گفت خوینو را گفت این چی باید سخنه گرفت مونده نمیشه بی قدر سخنه دیگه مونده یک چرکه که خوینو 100% او چی میگه تو ایک جا میدونی که خوینو ای قشلو قن
همه رئیساش نوی قشلوق های هم خوینو را راهبروش پاک دو نمبر میکنم کدوم راهبر داره کو قشلوق های همش نوی دیخو تان خیسه بخدا قسم بو نه خیلی زیرکونه گم بزنه که کیان او من نمیشناسم شو کیان تا نشناسیش برای چی خی او شوی و چاد بود که کی را فیداوسا ویدیو کدی شوی و چاد بود انا با کی عبدالرحمن خطی برادر تیجی جان کرد خوینو چه او را ویدیو کدی یا که منو توگریه اون برادر لنگری که چشیدی ما همیشه این هم خیلی گپو برادر من به خدا خیلی را گوش میکردم خیلی چی میکردم با وقتی سیاست میگه شیطانگری میکنم من خیلی یک آدمی هستم که من خیلی گپ میزنم به دلیل گپ نمیزنم نصیب شد را ما ویدیوشو با درجه میکنیم که این خیلی کار بیگان رو تو نمیگیره این خیلی سعی حوزی هیچ جمع نکرد اگر درگیر داشت در تلگرامش در اسم مهاجر 20,000 جمع کرده این آدم با میگم که نمیخواد گرگای در سرش عثمان در توسی عثمان در کشیده های چی که بر غمخور مهاجرم و خدا قسم اگر غمخور مهاجر باشی اگر کو تا دولت های اروپایی تجاوزگری دشمن های اسلام تا دشمن های مردم بشریت کو تا ویدیو نکنیم و تا نه وطن دوست میگیم نه یگان انسان هیچ نمیکنیم انسان هیچ نمیکنیم ما با خاطر چی میدونم افری هم در مقصد گم میزنم تا که حقیقت مردم بفهمن تا که حقیقت آگاه شوند مردم اگر نه او را کو خاطرش گبزانی و شی خیلی چیه من یگان میدان نمیخوام خاطرش سخن کنم نه که من برای چی ویدیو شد تحلیل کردم برای چی کنم برای مردم آگاه شوند جوان آگاه شوند انا موجه اجدانی دایته فهمیدی تو جو دا اجدانی اینم خیلی برادر من خدا نه یکم دو فهم گفت است خاطر خدا او نگن که خیلی من یکم دو فقط خد گفت زد اینه ما برادر میگم که کجای دادی داماد که همون چیشید بعد گفتم فهم ما گپ کی زدم کجا چی کردم شناختم دام ما بو میگم ما خاطر گپ زدنش ما کورم با اسم شریفوف نه سرش دگیای نه آغازش دگیای ولی این دوام دوره ایرا ما خیلی که این مکاری شایدون بو میگم که هم خیلی میگم من سوزه دکتر نمیشم من نمیدونم میسوزه هر سخانی را ما ویدیو میکنیم هر چیش ویدیو میکنیم که تا وقتی که آدم ویدیو نکنیم و مردم نفهمه چندین هزار آدم مثال رای همون را پیش گرفته یا آدم را به هلاکت بفرسته این آدم را به هلاکت بفرسته یگان اونجای پوشیدهش نیسته یگان جای پوشیدهش نیسته انشالله بفهمن روزی ویدیو میکنه یک گپ همین مرده کو مرده گفت که آدم مرد همین یک دو فقرش کرده میگه ببرو یک با یک ببرو همونجا دیل شخصا میکنه مردی افیتا ببرو یک با یک چی کپی دوی ببرو یک سواده قبل محل بشه میرو تکبری را میگه افی ما دا باید روبیه نیخیلی با میگم اسم شریف رو دست یهودی را خوینی و ملت قطعی تا وقتی که هستی مبارزه ما میبرم زیری تو گم میزن برای که خوینو را دستگیری کسی تو در دشمن در آسیاب خوینو آوریختیسته ترا این قدم ها تماشا کسن چهره اصل تنها میدونه انشالله با هم با نواکی معلوم بود میکنیم تو کی چی تو این سخنهایی که تحلیل میشوند ای سخن تحلیل معلوم میشود اما ای معلوم نمیشود مثلا همین خلاص نیست یک گپ هزار چند پهلو داره پهلوش با ایش استفاده ریش استفاده میبریش که من کیه چیه این معلوم میشود کنین که همین جوابتی خیلی و خیلی نکی برنامه‌اش نه بگیره نه بعد دلیل کدامش فهماتی نشده بگیریم ما ویدیو کدا فرش دادم میگیرم تا وقتی که نه برای بگه خیلی بخشش من ای مسلمانو خودی را دستگیری کردم و این خوینا را دستگیری کردم من خودم تو همین چنان نمیدونستم پشیمان شدم که میدونستم پشیمان شدم
اینم فرصت شمیتیم نمیقدر اگر فرصت اجرا نکرد ویدیوش کردن میگیریم با پرایوت تشکیل کنیم که اون پناهنده سیاسی ها یکم گالوبوی مالبوی در نسپرده باشه در اروپا که مرا چی نمیام میخوام که نه چیوری همه گوش که نه اصلا دلم خیلی میکنه قبولشون میکنه نه بسیار خوب اینو میگن که ما گالوبوی ما را توشتون قام تموی جمعیم بعد ما را التماس قبول کنیم که او بسیارش نیکو میکنن زکس میکنن بچه با بچه زکس میکنن نه اصلا دل نه که همی گاکار راست نمی ما همی چند بوره هم خیلی همی تاش نویدگیم راست های دو واریانت داره یا که پناهنده سیاسی میتن اگر که پناهنده سیاسی اسپود نشوه کو گالوبوی میتن خچان میره با واریانت بلا اینو بلا چکل میروان چونک تویست با قلب چی کنتی میگذرانه میروان همونجا گشتن میگیرن یک جای پشیدهش تویست گراجدانی هموسو میشان همون خیل نه او پناهندگی میتن این گراجدانی اوی اروپا یک دولت هایی هسته که هر کس قبول نمیکنن وقتی که رفت این خیلیش بعد جنگ دیمی جهان یک چی شده مثلا اروپا نه نگاه که حاضی تویست همینو اینا میروان خچونا همی چیز میبرورانه اینا اقاو ملت میبروران правильно الو چسب بیدیا که الو چسب بیدیا یا کمون چسب بیدیا گاب ناو جوی قزقش رفته گاب ناو جوی قزقش رفته استمت برومد تو بگم برادران هم پویون دا میزنی تلگرام دا روست در تلگرام روست همین درون میبروی الو علیکم السلام برادر سازی اکا خوبه الحمدلله رحمت شما نازه خوبه برادر اکا جان برای یه چیز برومیم داکیمنت یافتیم همینجا پاسپورت داکیمنت پراوشون همشون باز نام یافتگیم فامیلیش بگو برادر همینجا اعلان کن اینه که ایشونته پروستا ایشونته اگر پاتنش باشه ایشون بته میشوه پاسپورت ایشونته الو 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 برادر چسبیچ خیلی شید کنتی صدقه همون ریشید کنه 50 در 50 میکنی و خیلی شما مردکی نشیدین که ببرین مردک بوری دک ازت کنین چی کارتون کنم و خون اون را بجقش چکل وجدانی دیو اجدن در نیست اون او پوینگی را میجقی و اجدن نیست او پوینگی را میجقی بعد پدلیتسیا کوبیو سعید کجا شدی سعید تا لوچی نبرو تا لوچی تا سعید همون سعید تا هم پویون دا بیست برادر هم پویون دا تا هم جوی تا هم پویونه هم پویونک دا بیستی در همون جمع خوبه الو سلام علیکم و رحمت الله و علیکم برکاته. السلام برادر بابا لنگره چو کرد یک چی چک برادر همین افیر داریم افیر داریم الحمدلله اکا شما نازن خوبین سلامتی خوب تینچ الحمدلله چه حال داری کور برو خوب خونگی هم اساس الحمدلله این میش واقع خیلی برادرها قدی صحبت کیسیم اینجا بهترین همی برادر بابای سعدلو رو گوش کردیم بهترین سخنو قید کرد درباره همی اسین شریف با
алё якди гап гуфтанӣ будам дар бораи ҳами Эҳсен Шарипова. Ростиш бобои лангари нема ана ки не ҳами Эҳсен Шариповро мешиносам, хай бигем хай ҳами ютубда мешиносам то. Якди бародарам хай муроҷиат кард дар бораи ҳами Эҳсен Шарипова. Лекин гуфт ки ай бораи мо гап назанед. Ҳами хай корои баъди амули ҳами бародари Саъдлу гап зад. Саъдлу ном дошта агар хато накунам. ки инаи ки ниякара мегӯяд дромаги ҳами? Оҳо, ҳами бародар Саъдлу набошад? Ман номша намедонам, ба худаи хел дидагишам дам, хел ҳами интернета дидагишам мавтар. Номша намедонам ман. Ана ҳами беҳтарин суханҳо қайд кард. Ана якди бародар ҳами хе ҳами телеграми Эҳсен Шарипова муроҷиат карданд ки ҳами Эҳсен Шарипова як наздики худшонам хирастагия гулака тифла бачара. Стоп. Бес. Чӣ хеле? Ҳами як наздики як хештабори худшона бачара растагия ҳами Эҳсен Шарипова. Хоб. Ана грехтагӣ рафтагия ҳами ватан грезондагишан. Ай Тоҷикистон барои ҳам қарор. Ма нигах да бародар, ма да ҳами хел бромагӣ аст. Ҳами масъала да ма да бромагӣ астанд. Ма ба худо ягон гапшон гуфтагӣ нестим, ягон чизшон гуфтагӣ нестим. Просто як бор ҳами эфир кардам ҳами хел дар чи дар телеграм ҳами хел эфир кардам, гуфтам ҳами хел биброрам ки бачаҳо бисёр гуфтанд ки ака наброр гумушка дар кор нестай. Мақсад истодам да накардам, қарор истода накардам. Ма шунидам ки мақсад ба бачаи амакиш ҳами хел гуфтанд да, намедонам 12 сола 13 сола ҳами хел. 12 сола. Бале 100%. То ай ҷо медонӣ. Мара ҳам як хештабораш рости гап ака гуфт ки нагӯ нома чӣ ма гуфт барое ки шарм медорем дар телеграм чандин хештабораш яктане дусеташам бихай навис. Не, нигах кир пиҷон. Хорошо, нигах кир. Субҳаналло. Бародари азиз, ман намедонам шумо худтон дидастем ки масъад дар программаи эфири ма биромада ин бародар биромада гап задестаед. Ман намешиносам, намедонам. Ту худат бародар метавонед мара занг зада метавонед паса эфир? Иншолло хай ҳамун номро чӣ мекунем, зангат мезанам, бо дар кор шуд да ҳамун ҷа хатит гап мезанам. Ҳама шароит мекунам ҳамун чизое ки ҳамун хештабораш муроҷиат кардаги не ки илтимос кард ки ҳамун хештабораш ки мара масалан ошкор накунем ки ман шарм медорам. Хештабори ҳами Эҳсен Шарипова. Бародаро, аз ин да шармандагӣ мешавад дига. Ма шумо худтон дидастем. Баъд ҳамира нагуфтиш ки ҷон ҳами чӣ дора? Падар модар дора вабше? Ина баъди ҳами кор бобои лангари ана бародарҷон баъди ҳами кор ман хаша фаҳмидам ки падар модараш оқш кардан. ҳами Эҳсен Шариповро баъди ҳами кораш ана ҳами хаша ман фаҳмидам ҳами хештабораш ки оқш кардан. Баъди ҳами коре ки ҳами кора кардаги биромадаги рафтаги ай ватан грезондагишан. Чанд сум медодай ки дига падар модар бигем надорам мешавад. Бародаро бигирен ина. Ба ҳамон хотир ман ҳамин ҷавоное ки дидам дар телеграмаш соф гулакоан. Ана хостам ба анво бирасонам ки илтимос бисёр гӯш накунам вая ана қафои вай нараванд ки шояд ки ирӯзе оқа дерашон намондай ва ёро мекунанд меёванд шарманда мешаванд. Ҳамон ҷавоное ки гулакан охе. Хостам бифаҳмонам ба ҳамин бародарое ки ай қафои Эҳсен Шарипованд, соф медонам ҷавонои ёшанд. Ҳаракат кунанд ки ай қафои ухали бисёр нараванд, чунки ҳалол ай ҳаром фарқ кунанд. Ман видеои шуморам бобош тамошо мекунам. Ай вай гоҳ вақт мешавад ки дар ҳамон ютуб ана пеши ҳамон чиз мегӯяд, хай тамошо мекунам, бисёр даҳани вайрон дорад.
نوری رو نداره. ای دسته دهنی ویران شه، نور نداره، هم دهنش کجله، دهنی کجلش در خاک و بدبختت. نه اکر توکلش به خدا برادر مقصد فیدنا می اندازد بسیار جنگ می اندازد الله خورش میکنه انشالله به امر خدا یه روز نه یه روز الله خورش میکنه همین هم نشونه یک نشونه همیه که خداوند خورش کرده است نه که سبحان الله نمیدونم چی بگم تایم گفت سریوز نیفته سه برادر البته برادر جون این حقانیه، این یگان جای چیش نیست. این گفتی گپو که اگر مرا انا همو خشت بروش که نمی گفتن ما باباش باوای چی کار دارم یا که با شما چی کار دارم. همین را خواستم مثلا بفهمونم در شما که همه حقانیه. خیلی شنویدم برادر شنویدم که نه ما این چیز ما در برو ما بود ما در این چیز یاد کس برو ما بود گفت تبدان ما راستی گفت ما دیگه وقتی که برو مردم گپ زدم مرا نگفتانم دا گفتن که هم خیلی کار کارگه هم خیلی گرفتگی نه که ما خیلی بگم باور نکردم در نسکو کما باور نکردم افتم نمیدونم نه این مرا یک کس نه اولی تلگرام تا می نویسم بابوش نه امو رقمو تا روی کل داج پریپسکوش نه انشالله همش روید میکنم بگی ویدیو کرده بود داج ویدیو میکنیم اینا بگی بمون که بفهمن مردم که در یا حقانی همی. بسیار خورشید برادر خورشید ابراهیمو ما قسم به الله یگو مدام خدمت دوب نمیکنم تو اگر بسواد باشه من نمیدونم تو چیت بگم اینا پویون در تلگرام در میدره راست ببریم بالا میبره ما اسم شریف نیستم جورا ببرورم میگه که ما طرف بوبوی لنگریم سیو پشول و میگه بگیره سراز گومت کنم ما خیلی نیستم ما نه پویون در میبره اینا جا ببرودم ما قطعی ده کنسا سپورت کنم ده کنسا همو یکی ما اگر کی نو بداندون و چرکک پرکک باشه نی خیلیت ما در کار نیست نو چرککات ما نداریم خلاص اگر سریوز نه که بخیر نه مرحمت نیجا ببرو ما ای گپ ما نگفته است می گپ نو برادر خودش گپ داده است اینا добрый человек анинга که تو اوچت روی اوچت سیو میکنی تو добрый هم نیستی تا اگر добрый باشه تمہارا لذت نمیکنی انا خیلی که اقرات میکنی که ما هم تو ترا نمخیل برادر جان اولی نگاه که انشالله و رحمان آدمایی که ای پشتی همه انا ایسین شریف و بسیار چی کردیسن این ایسین شریف و بسیار در همه گروهی انا چی میگن انا مو خواهینای ملت چی کردیسه همش انشالله به دست میاد به نزدیکی انشالله و رحمان اینا میبینیم با اگر نم بریم حیات باشیم انشالله میبینیم که همش به دست میاد آدمایی که ای قفای ایسین شریف وان همش به دست میاد من والله قسم میخورم در ماه شریف رمضان نه بابای لنگریش میشناسم نه ایسین شریفش میشناسم همه خیلی مثلا در همین یوتیوب رنگی همین دیگه برادرها میبینم گوش میکنم نه که اهمیت میتیم که حرکت میکنم حل حرم فرق کنم کی توغره میگه کی نو توغره میگه. خب برادر زنگ بزنی ایشالا با هم رای خدا صحبت اینجا میکنیم گپ برادر میزنیم نوشته است که ایروی کی آخش کرده است ایروی که مثلا هم یک خشت بور خچ یک بچه 12 ساله را هم خی انا رسیده است همین رو پدر مادرش رو گردوندگی یعنی هم اسین شریف برادر جان مرا سه تا همین خشت بورش نویسگی در تلگرام ولی همش روی میکنم در بابای لنگری در تلگرام میدارم التماس همو это قطعی اگان خشت باری او خیلی گپ زگی یا که پروست نایسونده موجود پروست همین خیلی یگم چی کنم مرم بابای لنگری همه خیلی زنگ یکم بار در تلگرام شما بودم بعد شما همونجا دیدم که ای طرف او رم سیلکا پرتنش خیلی که کفتم یافتم ای اسین شریف و تلگرام شد آمدم اقخورات چند بار چور نکردن بعد همونجا یک آدم های اسین شریف فهم خمر نویسن لیشکشه قسم خوردم گفتن اکا ما همین خشته بوره همیم ای همه گفت پدر مادرش رو گردن و گفتم ای چی سبب همه خیلی گفت یک بگیم بچه همه که مونه همه خیلی گفت رسیدگی
اینک این کاغده های این چیه این کاغده های من نمیدونم این استاتون پدافیل برومای چی مرا نرسونده سه چی مرا میگویید همه آدمایی که ای پشتی ایسین شریفوین باور کنین یا که نه من آخه همتون رو پدرفیل میشمارم. استاتون پدافیل برومای چی مرا میگین شما چی مرا قپیدستین شما استاتون پدافیل بروماده اینا استاتون بروماده مایرا ندروارده مایرا نگفتم بیو گابزا اینا شما دیدین که در افیری ما کی بوده کیو گابز استابدن حالی من همین را همشه خوب میفهمم داجه ویدیوش میکنم زبسش میکنم و خواهش کرد که التماس اینوم مرا نگو گفت خواهش کرد که صورت مرا گفت ویدیو هم خطی گپ که زدی ویدیو هم نکه چون که آشکارم نکه گفت که چون که شرم میداره میگه هشتا برای مالش اکا الان گابون باشه انشالله خیلی تلگرام تونده می نویسم با جواب ممتن خب برادر سلامت باشی زنده باشی برادر گاب نیسته خب السلام علیکم و رحمت خب الله تو و مرا برکاته بنویسون من ایشالله با امر خدا چی میکنم گاب میزنیم گاب خب نه در تلگرام تون می نویسم با باشه خب برآمد نشد یا پاسپورت گفتم با کلانگاری آها اشو صبحونجان عبدالرزیقویچ پاسپورت چه دوشنبه گرفت اگر تو اشو سبحانجان عبدالرزیقویچ اشو سبحانجان عبدالرزیقویچ да او سال تولد 20/02 1992 20/02/1992 نایسودگی نیست یک جای کدام ویلایت نه تو همین وکیده تاجیکستان ایسونگه تمام پاسپورت چنین تمام چیز داره پاسپورت روسی داره نمره با تلفن پراواز تابگو کی زنگ بزنن 989 610 1069 اوزی امو برادر عزیز که داکیمنتو نمیدین مقصد کدامید که اگر که بدونین کدامید که چی کنین مرحمت زنگش بزنین داکیمنتو دا مسکوا مачти Москва Троицкий да توشای قوریستون ایمیجا بگی وی بخی ایمیجا چیستاکی با یگون گپی دیگر نگم پیدراز دمیجا دیدی کی گپ زده سداج چی با شما تامات کردین دفشا گمشا پاتی مایمون ابینمت پاتی بینوموس акайлангари لبد документот да Москва мачити Троицкий да ну тамом гап нест кадоми ами синои Троицкий ами сини Теоплистан қариба 433 да мешини рост ами каничка да автобус ҳамҷа бачаҳо овардан ҳамун як ака овард гуфт ман намефаҳмам гуфтам телеграм да як дафтар додам вош ҳамаш маҳкаман мақсад да ҳодисатиҳои анфарш додам гуфтам кадоми амира мешиноса занг бизана документоша бия бигира права тамоми ҳуҷҷатош ҳаста хоб бародар гап нест иншолло зангт мезанам иншолло як дофига номеромани бугум ака бугу баро 10 бор бугу чӣ банем бугу 989 610 1069 ҳамда занг бизанем меоем мачид метемошад кадоме бошад худованд нигоҳбон ака саломат боши зинда боши алон нигаҳ дорам ма хоб ака гап нест мебурорам худо бародар худо мебурорам шумо аз тоҷикистон аз куҷоед
من از تاجیکستان. سلام علیکم شما را سلام علیکم شما را زنکا هم همه جا گوش میکنن چی بده شما میکنن بای حوز وقتی زنکا نیست حوز وقتی زنکا اینی خوب کنید را برای خوب کنیم پگه کوره برای کور کنیم موننده مو گپ خیلون گفت اینجا رازگوری مردکو را پیسته اگه دشنو حقارت میکنه اهمیت شون توکل شون به خدا خدا بزنشون اینو نمیفهمن این بدبختا چون کردی اکا یه خوین زنگ زد یا دو زنگ بزنن ای چی میبرویده مقصد به چسبه انا مسئله که گپی زدیم اومدیم درباره پناهنده دادن شونکو پناهنده بعد جنگ دوم جهان اروپا یک قانون قبول کرد که به نام پناهندگی سیاسی قبول میکنه این خیلی همی کدامی که در زیر دولت های دیگه دولت فیروز شکل قبولش میکنه همراه بر ضد هم دولت استفاده میبره اگر که غالب اومد بعد همون دولت ای خودش میشوه مثال چرا ایران همی دولت اسلامی را در همه فرانسه دستگیری کردن دولت گرفت انا آدمایی که میتینگ کردن در لیبیا عراق جا همش ساخته دست پرور همون اروپا بود یا که پناهنده سیاسیشون میتن یا که پناهنده گلوبویشون میتن این ده تواریان داره هیچ واره نداره اوجا چی خیلی میروان نگه که نمو پناهنده سیاسی ما را غم میتنه تو دیکسون میگه اثبات کردن نمیتونه یک راه دیگر را میگیرن که ما گلوبویم ما اگر که در تاجیکستان بریم ما را میکشن ما زندگیمون در خطره نیکو میکنن یا دیگر را میگیرن در اونجا پناهنده چیش میتن گلوبویش میتن تویش اگون کسا نیکوه میکنن او بچه با بچه نیکو میکنن دخته با بچه با بچه بگوی ایسیم شریف کوم را نیکوه کرده یه ما با میگون که در راه دارای مردک ای همه دو تا یک تاشه برای یک سال زیاد شدگیه که تاجیکستان مگی نیست ویزایی یاد یک از برoma دیدی چیش گفت بله نمیدی شنیدم گوش که همون قوم بروانش روی روز گوش که نمره واتساپ ما روی کم تو نمیدون نمره واتساپ ما روی کردم ادرسو همین را وقت این قدر چکت ادرسوش هم میگیریم میریم خیل چکو که اگه نه خیلی مثال زبط سیکرت میکنیم گم میگیریم بعد آیفی میبریم میگه می اسم شریف گفت مقصد کیه چیه وقتی که خیلی راست که خیلی عدالت میخواه عدالت چرو میبریم حق دکزن به شکل تمام نمیدونم اینا نگه که اگر اسم شریف طرفداروش یک خوینی میلاد مرا زنگ داد من ایفیل برومادم این حوز ایفیل برومادن من سببش همون پاد بود حوزی ایفیل برومادنش سببش همون بود با میخیزن نه مخمه بدونم که همون ویدیو کنن بگن که خیلی اروپا فرانسه که جای خیلیش چند صد سال مسلمان را ضبط کرد چند صد سال دولت های مسلمان استفاده بود نمیگن میگن نیجه خیلی نیجه آباده خو آبادی و ای که جو های ما نه 32 سال شده استفاده با دست آوردگیم ما را با همون دولت هایی که 600 700 سال استفاده در دست دارن 200 300 سال که دیگه دولت شما میکنن میگیرن تمام بویگریش با همون برابر میکنن برای هم قیسیم شریف فکر یکمش که در سیاست کوردور نمیشیدی خوینه را دستگیری نمیکردی اگه سیاست در کوردورش که خوینه را دستگیری کردی دیگه ما هم چیره اصلتا رو میبروریم تمام دیگه یکم روح نداری دیگه ما دیلمون با هم جوانوی میسوزه که خطیط تلگرامش بانو میخواد و با درجه بچه های یوشی نمیروی اخورت تایک ما زبسش که من خواهد ما و اخورتش هموش زبس که میان فانت که نمیدونن یک آدم میره دستگیری که است او کیه چه ایدمش رک کده رفته استن ما بدانم که همین علم دینی داشته باشه علم دنیاوی داشته باشه نداره همین لبای کسی حوزی ما همین
در پیش میاد کامپیوتر هم میبونم مایلو کامپیوتر پیشگیم کف زده رفتن میگه چند خب سواد نک نکه رو پارو بیا رس که سوال را جواب بده بعد معلوم میشه که علم داره نداره دنیای هم خلاص نیست ای با خدا یا بعد را جای گمراه کرده سن جوان را بعد جای گمراه کرده سن که همین زب سیامو دلیل اومده گوش که خودش در سیاستی دولت آشکار نکرد دخالت کردن نه نمو زب خودش اثبات میکنه که همین در سیاست دولت کردو راه وقتی که برادر ایدیبک سوال شده میگه من در سیاست دولت کردو نیستم تو چقدر در سیاست دولت کردو نیستی میگه که دولت پراخره دولت خیلی دولت خیلی چند برنامه‌اش در خیلی در همون اشاره میکنه که نه ماشین قیمت نگو ماشین ارزان بر میکنه یا مینوت برادر داکیومنتو را ایکی بگیریم همه جا نگاه که برادر جان داکیومنتو صاحبش یافشید صاحبش یافشید داکیومنتو صاحبش یافشید که بنویسون اما داکیومنتو صاحبش یافشید برادرو نگاه کنیم همینجا برادرو کدام نویسنده ثابت که هم مسئله همو داکیومنت ده گاب زکنه برامد کجا شدی اکا راوف جان خیلی چی نباشه اکی تاری اگم بسوسه نباشه تا برادر اما مسئله داکیومنت سه چهار بار نویسنده استماد می گفته استماد خودت هوی نمیگو خم گفتند ها بگو ما بگم تو که همین جایو میگوی برادر همونجا اول گوش که در همونجا گفته سه نمرش گفته سه من نمیدونم موزی نمرش چند بود همورا گوش که در همونجا نمرش میگه بگی نمرش چی گپی نیکو راوف جان دشمن نکنین راوف جان ها همینجا را نگاه که برادر نمی حاضر گده تا یک 10 مینوت دوست نگوش کن 10 مینوت همونجا میگه همونجا را میگه خودش در همونجا گپ میزنه برادر نیمای زنه که خواستیم گفتیم ببروی برادر عزیز که خیر نبرم دو خچه من میبرم گپ میزنم و خیر نکد الو هدایت شما کنه نمیدونم برادر چی شما میگم الو هدایت شما کنه که لوخ هدایت نوشه خود خور شد نه خود چیزی گفته است خودش گفته است ایکو میگه سه فرزند داره میشولو باور خود یک تهمت نه یک تهمت همو فرزندکش میبینه انا همو فرزندکش یک تهمت میبینه انشالله باور خود خیلی که من مادر دارم من کنه من هنی مادر دارم یقین بدونه که سه فرزند داره انا یقین بدونه که من هنی مادر دارم من مادر من خیلی میبینه که چه خیلی بالای ما تهمت کرده است پروردگار انم تهمتی که اگر به سر انم فرزندکش بروه که بفهمه اگه تا بفهمه زنی به حیا زنی به شرم باشه نیکگده و جیز نمیخیزی گپورا گپ زنی برای به حیای به شرمی ترا نه زن گفته می شود ترا نه یک انسان گفته می شود پنیت نه یا میبروی اوجا پیش نه کنتی پدافیل میبروی گپ میزنین برو با ببروی گپ زنین با ببروی نگون کسا نمیدونم یگون کسا زبور وعده کنه و بگه که هم خیلی ما ویدیوتون میکنه ویدیوش میکنه کنیش نمیوز مرا لبوی چهوز همی
زبور وعده کنم میبرن مرا گپ میزنن امی لوبوی چکو برادر عزیز و زمین زبورش وعده کنم گپ یوم از برد میکنم بابای لنگره برو سیاه که میبرن گپ میزنن اینا اون هم بچه‌ای که برو ماده گپ زده است اینا با همون گپ هم بچه را گرفت در همین ویدیوش کشید در همین ویدیوش از هم بچه بیچاره ایدم بیم با دایده است که اکا بگی از برد که یک از برد گفتم نمیکنم گفتم نمیکنم همین تاری اونجا هم میبرنش میگن که ما از برد میکنیم میگو که خیلی همین تاری گپ چپ هم خیلی گپ چپ لیش نیزیوتی گپ زد تمام میگه از برد میکنم نه خیلی برادر عزیز حاضر برای سوم لوبوی کورا میکنن برای سوم لوبوی کورا میکنن برای هم قدر مردم هیشور شین کلت نکور فرمونین وقتی که بوله ما تحمد میکنن خراشو گپ نیست بگو بیار با فکت و دکزات سال 2019 سال 2019 چخیر ما او را فان کردم که ویدیوش نیست او ویدیوش در کجا های از کجا برو مگه سال 2019 برادرم ما کارتا نداشتم من اینا میگم که سال 2019 برادر عزیز ما کارتا نداشتم من نداشتم کارتا برادر عزیز دروغ میگن امی آدمو دروغ میگن روی راست در حق من تهمت دارم اینم خیلی برادر عزیز چی بگم دیگه هیچی در امان الله باشه خدا هم نگهبان باشه بابای لنگری پیتر در یگان ادوکات ندارید برادر نه یک ادوکات همینجا یک برادر در دامی مسکوا من در پیتر همو بچه‌هایی که در پیتر دایاتون باشه همو را برده بودن محکم کردن ما هم یک ادوکات همینجا گرفته بودیم رفته بودیم همینجا ما یک ادوکات گرفته بودیم رفته بودیم من مسکوا میگه که سعید گلو میگه که سیزن طلاق قسم بخور کو زوری و خی نگاه کن سعید گلو تو با فیلم که همه اوچت خطی و تا جیدو هان تو خودت که نمیدونم زنند با فیلم در تای پای کومیگه های یا که در تای پای اسیم شروع فای یا که زن یودا تای پای تایش مو با فیلم که همه بین هر تون چیزی دارین ده نمیدونم تون تو با کدوم عقلت با کدوم ناموست با کدوم وجدانت با کدوم چیزت تا همیگه پورا گپ زیسته زوری پروردگار های زور خداوند های پد بیناموس تو بیناموسی دایوسی چی تو تو که مردک باشین ایجا ببرو دا گپ زنیم اینا تو مرد بچه باشین ایجا ببرو گپ زنیم نمیدونم باور که ما نمیدونم اینو بعضش ایکون تولد شدگیان سبحان الله هم بفهم اینو چی خیلی هم لنگره تو چی با پادپیسی را حقورات میکنی حقورات میکنی همو حقورات میکنی سبب داره چیست خیلی پادپیس یک تخرد همین که بدروی ما در همین جا هیچی نگوی پروست سلام علیک ببروی برای ما اون گپت میگم برادر نمیگم وقتی میدره و چه ما را حقورات میکنه چی ما را هیچ ما را بگم او تو موزیکی هم خیلیش بگم تو میدونی که خیلی سوال داده سوال خود تو میدونی سری من خیلی پادپیس چیکاکو رشاش قاق کردگیم من خیلی پادپیس چیکاکو ابسولوت نه پادپیس نمیگم در کار نیست مادر فهمیدی برادر ابسولوت نه در کار نیست این انستیوه بروماد این گپ زد میکشه سرشون میگرده این امراتان همین خیلی تو بابشی ای سر زدگی میبره مرا میگه او چه تا حقورات میکنه و ما خواب کنم بیستم همینجا بگم شو پدنالت همینجا بشی مرا حقورات کرده میگه این پادپیس چیگ نیست دروغ نگو تو رو تا سیاه میکنی این نویز نرسوندی ما دکو من رو حق تا سیاه میکنی او پادپیس چیگ نیست پادپیس چیگ داشنو حقورات نمیکنه
این اوچلانتی دیگه شبین این اوچلانتنیو اینو ندارن اینو پدر مادر ندارن Какая разница, ما در روی اکرانم تو برادر تای سرت زده امردک خوب چخه تو یک گپی میزنی که تو روی اکران در ایشتومه در روی اکرانم و علیکم السلام برادر سازی خوبی لنگری الحمدلله برادر شما خوبین تنجیم بچه چه گپ رازبور شما که تمام شرنگ سریال ترکیشید کو بچه چوکده اما شما یکون هر تصفور روز دارم نه امی بخدا که وقت یوتیوب مدرون کو یا ویدیوی تا یا ویدیوی و اکه رستیگه برادر ما امی خطا تماشا میکنم این اگده و یا نمیشناسیم کیای همو یک معلومات داده میتونی کیای همو وبشایتا من نمیدونمش برادر کیه همینجا برومستان میگن کنتیه من نمیدونم کیه ودا من نمیدونم چی مقصد داره من نمیدونمش گوش همو ایزوش خب میکنه تمام دیگه نداره یگان ایزوی اتوید مردک خوب نتکم ایزو میگن نداره کو برادر همه آدم جوابی نداره ایزو یکا آخه ای انسانی خوب اولی کو بخدا اولی تبو خیلی ویدیو شپاک میکنیم بو وای اوس او دا خب کو همو دو تا سه تا ویدیو میکنن دیگه خب میکنه ایزوشا اصلا لیلی همی کو ای می شرینا اگر یک ناموس داشته باشه خب میکنه نداره ناموس او خای همو تی یک ماه یگان خیل اتوید نتکم ما گارانتی ای همیتم همو برادر من ایزوشا 3 خب ماه میکنن 4 دیگه ماه من اتویتش ندادم من دفیگه بولش من اتویتش ندادم آخه بخدا کو همی نام توجیکا پاس میکنن با نام خدا میمی کو دیگه ملتو میدروین مقصد میگوی تو که کیرگیزو نام توجیکا قزاخو پاس میکنین در حالتی که من گپ نزیستم نگاه که برادر او چه شمید رو را نمیدونم زن شمید رو را خواهر شمید رو را مرا تهمت کردستن که تیپا ما سال 2019 فندش کردگیم زبور کردگیم در کارتای خودم جمع کردگیم برادر سال 2019 من کارتا نداشتم میدرورن گپ میزنند و تو بس فکر کن که برادر عزیز چه خیلی میبرد ترا یک کس برای تهمت نکنه خب میکنی سیاکم همو ویدیو را ما تماشا کردم کاروچی میگه که سال 2019 زبور کرد تو دستودا کرد правильно بعد کانال تابوت رو سال 2019 چی پارت افتادی همو در вообще همو ویدیو هست که وقتی که تو زبور کردگی ایمینا همو زنکا ای اوزوشت яка там занака мешноси تو یک بار بس فکر که روی همون زنک محکم کردگی های ویدیو نمونده که کدام ویدیو را ما زبورش را جمع کردیم سونشا چیز کردیم یکا چی خیلی میره با کلات همیره فکر کم چی خیلی آدم نشناسم ای اوز چی خیلی شناخته نمیشه یکا اوز تو بانگای بخدا چی یکا چی خیلی سال 2019 توی روز ما میخیزم یک کس از پامنید میکنم اوز را تو میکنی؟ اوکی همه ویدیوهایی که تو زبور کردگی همه ویدیوهایی که زبور کردگی تو آن امورا امی سال 2019 در کانالت باید باشه اوزی ما پلان دارم که همون ویدیوهایی که سال 2019 ایمینا سال 2019 تو پارتوکتگی ما همش یک تا من نگاه میکنم که همین در حقیقت باشه یا که نه برای که ای اوز فهمیدن اکا نمیشه همین نمیشه پروست همون ویدیوهایی که ما کرده باشم میشینه بگیره ایشون بتا که نمیخیره نمیتاری کردگی نمیشه میره پروست ایشون تا همون ویدیو نمیدونم بخدا
کینوی ترکی این دوام نمیتیه ما همین Ака میدونید причем قریب یک кинои سوژه туркӣ امیر гӯш از بار кар ё акама хати хат гап занам намешава ки ҳамин видеоро кард амуҷа бигира бига ки та ин ҳами зиборам хеле кардагӣ рӯи занака напӯшона барои чӣ рӯи очаша мепӯшона рӯи очаша барои чӣ мепӯшона ака як савол дорум дата акай лангарӣ як савол дорум туда ҳами темаи колия чӣ шид ма ҳами ку ба худо ҳамаи видеоро тамошо кардам ки нафаҳмидам темаи колия чӣ шид чӣ гап шид ака темаи колиаша гап мезанам як одам да хести хубӣ карди ранги намебори хести хубӣ карди хестна тӯҳматат кард ҳаромхӯрат гуфтан ай пишташ 2 миллион рафти спориди сумшона бурди додӣ хестинам хеле кор карди ина то ҳозира як бор зангат назадан напирсиданат суроқат накарда бачаш мисол отаяму мисол ба кала гирифтан ки мо дар барат местем сумитрани мегирем метем ту боши суроғшон мекунӣ ту боши зангшон мезанӣ мераи дилшон бо мешай мекунем кора не ма гӯш куда ака ту мераи ҳамин кора мекунӣ ё ки намекунӣ не ака гӯш ку мара як минут гӯш ку ака гӯш ку ҳамин пуле ки мақсад ҷамъ гӯш ку ака як минут гӯш ку ма гап занам ҳамин пуле ки ҷамъ шид намедонам чанд миллион чанд қад ана ҳамун пул ҳамун ба наздикои колия ё ки ба колия расид ё ки не ҳамин савол ҷавоб расид чиба нарасид конечно оташ гирифташ ту видеоро надида оташ мегам аз сума гирифтам мо шумо угрожат кардагиен мезанам гуфтагиен аз худо наметарсӣ бародар кия дар мисоли забон угрожат кам мешава аз худо наметарсӣ сум ҳисоб ки эстай гирифтестай аз худо наметарсӣ бародар акаҷон ӯ занаке ки мақсад касалай бечора вайра угрожат карда як занака угрожат карда ба як кира угрожат кардам хоб хорошо кира угрожат кардам кира кадом занака кадом занака духтараке ки дар духтараке ки дар общежит зиндагӣ мекунад ҳамура ту угрожат кардагӣ қасам ба семият бихикум ҳамура угрожат кардам дар канали телеграмот дар видеообрашени номроша нишон додагӣ ки трачорни кардагӣ нишон додагӣ ина зани вақте ки ту гӯш бародар вақте ай колия гап мезанӣ ай колия гап меои дар иш мепари ай иш дар ягон чизи дига напарис накунӣ аки хуб гӯш кӯ бародар гӯш кӯ ту вақте гап задӣ да гапат без ҷавоб та бигӣ бад бипар хоб ҷура хоб ту ҳози мара бигӯ ки ҳози ту мара бигӯ ки дар куҷо ман угрожат кардам ҳоло он ки телефони мара навардоштай он алло чиба тӯҳмат мекунӣ ина рӯи рости тӯҳмат кестай ака ма тӯҳмат накардам акаҷон гӯш ку як минут дар канали телеграмот 20000 подписчик доред дар ҳамон 20000 номери як духтараке ки дурӯғ нагӯ бародар ман 20000 надорам аз худо битарс чиба дурӯғ мегӯй ака ма дидам охи ту инахе телефона мегирӣ дар ватсап дуромада номрои ҳамра нишон метӣ бародаро неми одам рӯи рост дурӯғ гуфтестай ака 5000 подписчик дорам дурӯғ нагӯ бародар ака як минут акай лангари як минут гӯш ку ма тарафдори ҳеч кас нестам ма просто ман мехоҳам ки ҳамин тарафдор не бародар нига ки и пара паридестай и пара паридестай просто як гапа биқап ҳамин гапа дар бестак ин ҳамиҷа ту дурӯғ гуфтестай ки ман угрожат кардам ман чӣ угрожат кардам хоб майли темаи колера киштем бечора 10 сол рафт гӯш ку ман намедонам чанд сол рафта ту медонӣ ман намедонам гӯш ку ака як минут ҳоҷи нигаҳ ку ҳамон масъаларо ман тура гап задам ту дар он масъала даже ҷавоб нагуфтӣ куҷо ҷои мардагита ҳамиҷа охи ака ма збор накардам охи акаҷон ма чӣ бародар ман гуфтестамд ки ту дар ҷои ман бошӣ дига ҳамин кора интерес мекунӣ айдам биш мешай
آخه اکا یه مینوت گوش که ای تمرمو کشته مایل او بچوره رفت چند سال رفت نره بولده همجا مکشنش بگو بولا در گوش که اسمانی مرا پرافم بگو من گوشت کنم دلشیش گپ نیست گوش که اکا گوش که اکا مایل همی تو پرافی اکا گوش که یه مینوت گوش که آره همو زنکا گوش که همو زنکا واتساپ شا تو در پوبلیکا نشون دادگی نیستی که ترا چور نکدگی ما در پوبلیکا نه ما من پس بیس گوش که پیش افیر کردنم زنگش زدم پیش افیر نکرده بودم زنگش زدم گفتم گپ زنم قطعش که مقصد اپاگ ای گپای کجا برآمدن تا در کجا دم ماه پیش و که 3 ماه پیش و که نمیدونم یا که 10 روز پیش و که 1 هفته پیش کی تا قطعی ما گپ زده که ما خط گپ زده باشم بگم که یا که نمیکنیم یا که میکنیم یا که اگه مدام پتکلچات که باشم که تو برا ما اگه مدام پودام ندارم برای چی خواستم بگم که برای چی گوش دروغ که میگویی مرا اپا تو در یک سوال جواب ته گوش که یه مینوت اکای لنگری گوش که تو در یک سوال سرسمه جواب یا ته گوجو سرسمه نه ما گوجو سرسمه نیستم تو سهر وقت داریم گوش که یه مینوت تو گوش که 1 مینوت تو در کانال تلگرامت نمروی واتساپ همون را نشان دادگی در پوبلیکا کی او ترا چور میکدگی ما زدم در نگاه که ما در تلگرام نه ما در نمی یوتیوب شون دادم در تمام جای شون دادم آخه ما در تلگرام دیدم گوش که یه مینوت آخه ما تو را گپ زدم تو در تلگرام ما در تمام جای شونش دادم خب کی او ترا چور نکدگی وقتی تو وای اگراژات نکنی وای ترا چور نمیکنه وای از نچ اگراژات کدگی گفتگی که ما ترا مکشم قسم بخی که ما اگراژات نکنی تو وارده است ما ترا گفته استم که نگاه که گوش کده برادر ما ترا گفته استم که ما گپ نزدم تلفن مرا نوارداشتای اینم تو تهمت داری بلا گوش که مرا تو چی با تو چی با زنک اگراژات میکنی تو چی با زنک اگراژات میکنی وقتی که یک کساله قسم با اوچت بخه قسم با اوچت بخه قسم با اوچم خرم اوچت توت پریشون تو چی دروغ قسم با الله بخه اینا قسم با الله بخه که اینا قسم با الله بخه که من را اگراژات کردم گوش که ما این کیندوی سریالای ترکی شما ما قسم نمیخورم تو دیوانه اوکی پریچو میگه سریال ترکی تو قسم با خدا بخی که ما همورا اوکی همه کروی شما رنگ سریال ترکیه رنگ فانتاستیکا میکنه با خدا کی فانتاستیکا میکنه ما یا کی اونو بچه ترا ما اون اسم شریف فانتاستیکا میکنه اینا به سعودی تا نگاه کن که من مردک بورنه اینجا برو مدن که بیویان مردک بوری گپ زنن تو میگوی که ما دکجو ویدیوش کردم دکجو در حالتی که تقدر دیده ساکیم در حالتی که تقدر دیده ساکی چون ویدیو تو مرا جو سوال میتی ما گفته استمت کی جورا گوش که ما گفته استمت کی ایسوسه نفرکی کجا درست نگیری برای چی؟ اکای لانگاره چی بعد افیلی وایو نمیدره گپ زنی همیته مرا بکشی хорошо دیدی بابا جان دروما چخل اوواز شکشتن ازدیوات کردم دیدیش ما ایجاد ما بابا جان خوش نکردم ما ترا خوش کردم چی بعد نمیدره تو همینا دیدی که چیز گفتن چخل ازدیوات کردن همینا دیدیش ازدیوات نکردن همش پاپ کردن بره گم شد تو گوسالایی چی تو وابشه ترا ما وابشه نفهمیدم نه مردکی تفهمیدم نه زنکی تفهمیدم اخیرا نه مردکیش هم میفهمی نه زنکیش هم میفهمی سبحان الله نه خود مردک کمی خیلی شوه مردک گوری میبره گپ میزنه تو با گپ سبحان الله اینه عبدالله برادر رو پرو گپ زدن مهم نیست برای من فرقش نیست و رو پرو گپ میزنه یا که بیرو گپ میزنه یا چه جوگا میکنه فرقش نیست برادر گلاونی ای گپ نگریزه ای کولیا بروما در یک دیگه زد ای ایش بروما در ایش زد من نمیدونم خیلی مردک خیلی نمیدونم مردک پروستا گپ کی زد خب برادر اینجاش نمیخیل در حالت که ما اگراژات نکردم ما کی اگراژات کردم برای چی تیا زنک اگراژات کردی تا زنک کی زنک برای تا قدر داره برای مرا نیکتو های
برای من هیچ کس نیست. برای امروز مرا برآمد تهمت کرد، یخی میدون که فقط را تهمت میکنم. روز دیگهش با یک کسی دیگر را تهمت میکنه، هر روز دیگهش با یک کسی دیگر را تهمت میکنه، روز دیگهش یک کس میبره سود میکنه. یقین بدون. شما برای چی ده بچه مردک شنه برای یک کس میبره آوی چشم میکنه، در آوی چشمش فن میخرین. شما چو کیستین؟ ما برادر جان یک دیگر فهمی میکنیم 04 برادر ما یک دیگر فهمی میکنیم. ما یکون کس کار ندارم، پروسا تهمت که استن شیرینار. من به خدا قسم برادر من در کار نیست. خیلی چیزا ما در خیلی اطوی دادن ما بخیزم ایشا ویدیو کنم اوشا ویدیو کنم. این چیزا ما این چیزا را کار نمیگم برادر. این چیزا برای من در کار نیستن. بچه یک ویدیو میکنی سبحان الله میبره در ویدیوش رکلام زده، در ویدیوش ایش زده، در ویدیوش اوش زده. من نمیدونم نیم خیلی چیزا تا حساب میکنم میگردم. این ایروی مردکی نیست برادر. همون کدامش که باید مردک شم باید مردک باری گپ زنن. چی بود است که ایجا میگیری و ایوجاش میگیری ایجاش فلان جوش میگیریش. سلام علیکم. سلام علیکم. و علیکم السلام برادر. سازی خوبه که سلامت خوبه. الحمدلله. اینجا چی گپ چی خبره کن سلامت خوبه. مرتضی بله برادر مرتضی یه خیلی کیسه چیکارش الحمدلله برادر خود خوبی تنجی. اکل لنگری از سوالتون. گپ ز برادر جان. همین مردک برینده این امروز ما افیری هم گوش کردیم و اسم شریف هیچ کنه کشته پروست اوضاع خودش برای که نوشنی داره چی داره اوضاع ایرا میکشه خودش گام میزنه. برادر شما مسئله اینترنت دکو ابسولوت نه گپ نزنین چیزی را من میدونم. برادر مسئله اینترنت چیزی را من میدونم مو ابسولوت نه گپ نزنین چیزی را نمیدونین. گوش کده برادر همو مردک برآمد گپ زد که مردک بوری بیویان من خیلی میبروم خطیشون یک با یک گپ میزنم ده کنسه همین خیلی بد برادر. شاگرداش گرفت درو ور در مدرون. خیلی شاگرداش برادر گوش کن. اجورا وقتی که سلوه کردی تو در سلوت باید بستی. تو باید یک کسی دیگر را فکرش پریشان نکنی. تو باید یک کسی دیگر را چیز نکنی. وقتی که تو سخن میکنی که بابا لنگری من مردک بوری بیا من قطع گپ میزنم و هیچ کس نمیدرارم قطع هیچ کس یکم چیز نمیکنیم هر دمون خودمون به خودمون گپ میزنیم. وقتی که تو میگیری و ده میدراری در اونجا تو پیتوخ میبروی. همین خیلی است برادر. بود ضرور شیرینار دیگه چی بگم. شیریناری میفهمی برای چی بگم دیگه برادر. دیگه اینجا ده هست بگو ده گپ بگو برادر گپ زد. اکی جدا نگاه ده ازی نگاه جدا تم بسیار شده است کلان شده است بین خودتون. اکی اگم تم نیست این مسئله است. اسم شریف میخزد ویدیو میکنه تو میخزی ویدیو میکنی باشه همه یو بعد چی میگن خیلی پوبلیک نی زنگ بزنی یا دیگرتون قدی گپ بزنید فهمید تمام دیگه. برادر نگاه کن نام چیه براد؟ الهام. جهان؟ جهان. اکا جهان گوش کن. همین مردک بابا جان در افیرش بود برو ورد فایرودش کرد. برو ما در افیرش فایرودش کرد گو بیا برادر تو مرا ویدیو کرده بیا گپ زنیم در ویدیوش بیا گفت گپ زنیم. بابا جان در افیرش بود نیومد گفت من نمیام افیر تو. خودش خست افیری او برآمد رفت. همین خیلی بد برادر. خودش خست رفت افیری همو اونا دشنام کرد تمام گپا گفتش. برادر بیاد همین چی برای چی همین چیزی را که میبینین با اتکاز میکنیم برادر. گرفت دیگه آدمو را درآور در او درون وای پنیاد نه یکیمش که تکبرای برادر یکیمش که تکبرای دیگه‌مش که سوالش میتی در سوالات جواب نمیده کارات کی میکشی من علی تو کارات کی سوال میتی میکشی آدم در کنسا گوشش نمیکنی آدم در کنسا گوش کن در کور ما کاغدا روی راست خودش گفته است که ما افیر خدمت بفورم میمونم گپ زنی نه فورم نمیمونم گپ خیلی گپ نیست برادر. وقتی که تو اومدی پیش ما باید ترا گوشت کنم. ما ترا باید گوشت کنم که تو چی گفته استی چی میگی برادر. دیگه بتون بخشش که سوال دیگه تو میگم گپ زد 10 تا چی بنه. یا سوال دیگه اونجا ده کی امی حاجی میگن یا بابا جان حاجی میگن. همه گفت که فوتبال کتون
همه خیلی بوی گاو میکنه گفت زور برای احمد قشتاقی برادر گفت جوابتم همه قشتاقی گفت همی در زور ویدیوش احمد نگفته که برادر بعضی تو بایو همون ویدیو را تماشا کردی کردم دا تماشا کنم همه خیلی من فهمیدم تماشا کرده باشی نفهمیده باشی من یک بار دیگه میفهمم همون آدم ویدیوش برو ورد ایشون داد که مسئله خوینو دا گپ زیسته همین خیلی بد برادر خیر مسئله خوینو دا گپ زیسته گفته است که برادر احتیاط کنین یا خیلی رنگی ما وری میین ای اوغل رفتگی ها که ای دم بی گوین ای دم بی خر خینگله نمیدونم ای دم بی چی چیزین میوین در همه جا همه گروه ها خطی احتیاط کنین سر کار نگیرین ندروین نه ای گروهش باشه نه گروهی پدنالتش باشه نه اوچلانتش باشه نه یک تا دیگهش باشه وقتی که در اومدی در موجا با جبر بسر خودت میوید جبر بسر مادرت میاد جبر بسر پدرت میوید همین گپا را گفت برادر همین برادر خیز گفت که بعضت گفت رنگی موارد میاین دستوما میبینین نمیبینین همون مردک گپ زدن برابرش گفته است که من کی را در نظر دارم کی را گفته استم نام گرفته است در حالتی که نام گرفته است گفته است که همین خیلی تا جورا باید خط از همون که شخصیتو که فکر کنی دیگه چی جای گپ زنی شبرد من ترا با خدا که یک سال بود نگاه میکنم سه دوان میکنم ویدیو تا گوش میکنم تماشا لوبو نوست میبینم گپ مالدگیش دا با خدا راستو چی میگن همه خیلی کار کنین که پریمیر گیرن توجیکه که میبینن مالدیجا که ای توجیکستان میبینه اینترنت میبینه باید زور احمد بدونن همون خیلی که برادر جون اکای جوی شتابه کمی که آدم خبر همون خیلی نشنوه که بود просто بین خودتون دفعه بلوگرها اون خیلی واقعا کدیسن که بیزه بازی هم ملت دیگه بینم просто بفهمم زبان خودم بیام میگن اینا چی خیلی کدیسن یک کمش نمیشه که просто برای اکا نگاه که ما یک گپ نگم همین ملت دیگه دا کی переводش میکنه توجیک переводش میکنه همینجا چند تا همینجا میویا میدوره میگه چی گپ ما میگم پروسا گپ زده استیم صحبت چخ که استیم میگم می تاریشون میگم اگر اگون تاگیش переводش نکنه که همین خیلی گپ چپای اگون گپ دیگه نیست برادر کی میکنه شما مردم میخونن که ما هوزی پریمیر تو نو واردم گفتم تون که بچه‌ها دامو صخره در توالت میروند صورت میگیرن روی میکنن همین آدمای دارن بچه‌هایی که روسی را نمیدونن میگیرن برای سرتیفیکات کردن همونجا یوردامشون میکنن دستگیریشون میکنن یعنی که یوردامشون میکنن پس بس خود فکر کن که همواره در مون توالت کی میدونه صورت میگیره یگو ملت دیگه میدونه صورتش میگیره رویش میکنه برادر نیت کنش نه همین نگاه دا ملت دیگه مردم در ما حیاتش دوجا نمیدونه برادر کی میکنه اون را فقط اون ما خودمون هم خیلی میکنیم هیچ کس نمیکنه همین از ما خودم در 2019 باز دمی رسیم اینجا دا خوندیسم پنجم کورس تمام میکنم همین ماه مایده تمام میکنم просто چی میگن همین لوبوی آدم که خودشه لباسای خودشه راست میگه با جان اگه من با جان یک طرف دیگه جهت که طرفدارم نشد همین لباس پیباس فهمیدی یعنی باور کنی نکنی من مسکو دا 2021 بودم او 2021 بودم میرم مسکو بعد تراویرستو میروم همین لباسای چوت که داشته باشی لباسای توزا پوشی همین بیرم بگردی باور میکنی ما در پیش کیفسی ایستادگیم منتو اومدم مردک بوری مرا نپرسیدن دکمل قطعی ایستادگی آنکو بچه رو قبیده میگن دکمیداد نشون ته مرا والله نپرسیدن برایم دکمیت فهمیدی لیک من تو پاسپورت دارم همه چیزات فویزه یک سریانو مرا این نپرسیدن برادر میگه چی باید دو این نارو پس میزنی این خودش که آیا عقیدهش همین قدره برادر народа مثلا пас задан توزک неста иҷа میگردی просто нишон додан سواک میگردی هیچ که هیچ ده میگه правильно конечно فراموش вақте худта نکن нигоҳ اکا накунӣ ما یک گپت میگم فراموش نکن که 80% سر فرمت توگه کرده گشتنت مقصد چی را ایشون میته که ترا غمت نمیتن یا که نمیخپند یا که یگان جای نمیکنن ин ҳамиҷа да як чиз Eli дигаам ки evina барнома barодar telegram da ina telegram da medro ayuja mebro roz pesh mami barодar data ҳамин surata ka ayuja барноми medani pesh mami барноми аллоҳ қасам гӯ ман народа пасандӣ неста ин просто ҳамин ne хуб раваст 1000 barодar 4000 u mneni u ayam kheli u mneni hamwe barodar jona mi khel u jangam u ҳамин jang mekwa ina mi kheli ki ozi اسم شریف مبرو ya mega ki شما народа гуфтестен шумо мардами омара гуфтестен шумо народа мега гуфтестен ав марда гуфтестай ки ман кира гуфтестам не тура не та народа гуфтестай фаҳмиди бародар ҷон мисли ин ҳамин одам бори ягон ҷои чиш нест бародар
نه просто اینجا ما در ما حاضر بعضش اکا ما بعضش اهمیت میتم ما یگم پس نمیزنم یگم چیز نمیکنم بعضش اهمیت میتم на самом деле попшо дар поҳо ҷура попшо дар поҳо вали попши прилоюс беста тозонура прилояй конечно метро да медорад ҷошта маҳанат мекуна бародар ягом ҷои чиш нестай ака любое ҷода сар формата нигаҳ мекунам то сағираки тозак хишлуак чотка бугард ягом кас маҳанат намекуна ягом кас ягом чиш просто намегӯяд акай лангари бинда موجوده خودمون طرف سیوت از زنگ بکنیم بیزنس داریم همه اوزی بعد همه استایت شد که اوجه پیسن پیسه شده که فهمید یعنی قطیمون خیلی دگاور داشتگی و فیرمای کمان کلام قطی کار میکنیم پیسن پیسه شده سه فهمید просто از یاد جهت بیزف شده سه از جهت با نگاتیو بسیاره و خیلی میشود چی ما زبان یافته میگن زبان دانی جهان دانی زبان دل او قام بخور گفتگی فهمید که ҳазор چون раҳмат دیگه бародар کار میزنی وقتی که آدمی که نتونست کدن وقتی که می اومدی این شهر اینجا دختر هم 1000 گرجدانس فنداش اینجا دختر میهمونه یکمش لوبای قوت خواه акай میگه بیرون лангари نمیتونم акай лангари мега ту дай пасти ҳеҷ кор намекуна саломат бош бародар میگه یگان о номер бародар یکی از ту زنگ уже худат мефаҳмӣ темболи студенти мефаҳмӣ бародар ма алҳамдулилло студентора ма бисёр қачон шиштагӣ хестагиам мақсад ма бисёр ёрдамшон кардиам تو باور ҳеш ма میکنی бисёр که با نام الله قسم همین ай و питер میخوندم омадиянд дар вақти каникулошон ай питер омаги буданд ма бародар нигаҳ када бародарҷон ма як вақт фақат ҳами одам мегирифтам кор мекардам қатишон ина нигаҳ кард ма як вақт одам мегирифтам кор мекардам қатишон масъалаи документошон асоз мекардам баъзе буд ки документошон бедокумент мегирифтем шудам хел мегирифтем кор мекардем да ҷура мисол нигаҳ ки чӣ қадар одам бисёр буд ҳозир як одам акай худша файруд мекунад додари худша файруд мекунад додари худша хирондаву пӯшонда наметавонад бародар додари худша хирондаву пӯшонда патент документ карда наметавонад не ки ман файруд мекардам меовардам ҷои хоб хирду хирок ҳама тарафаша мегирифтам созшон мекардам мегуфтам бачаҳо бубуред кор кунед ина қасам ба алло дар нами шкафам як 3-4 паспорт ҳастай ҳозир як 3-4 паспорт ҳастам бачаҳоям хел партофтагиам коршона бурам ма буромагӣ рафтагиам гуфтам биен ҳам паспортот набирен дига омагӣ нестанам ма ай тоҷикистон гирифтам овардамшон қазоқистонда депортшон кардастан омадан ӯзбекистонда через ӯзбекистон натонистам баъд через ӯзбекистон бо билетшон гирифтам ҳам пули таксишон оплатит кардам ҳам пули билетшон гирифтам 21,000 баъд гирифтам москвашон овардам ай москва бо гирифтам пулшон додам пули такси додам гирифтам хулоси гап овардамшон ҳамҷа паспортошон партофтага сайрора чанд бор гуфтем ки ина 6 моҳ мешава ҳамн хелхела мешавад 6-7 моҳ мешавад хатя гуфтем биен ҳам паспортот намгирен дафшон гумшон инҷа набинутон намеоя намегӯяш мега ака мезани монита мегум бача ба худо қасам мегум намезанам биё бигириш бира гумша набинут қати хитам қати паспортам не ки намеоян ҷура яъне ки нигаҳ кун ки ман ҳами корора чиз мекардам мегирифтам меовардамшон ҷура бачаҳои ваҳдат буд бачаҳои фархор қадоли бачаҳои фархор мега бачаҳои фархор мегӯянд ки ту қади ҷои фархори ман фархор нестам бародар ман бачаҳои фархор қати бисёр кор кардиам инами хел мардакам ба худо калара хам мегира фақат айдам бикор борҷ мешава қариб 11 та ай ваҳдат буд бачаҳои ваҳдат буданд қатим кор мекарданд ай куло бисёр буданд мақсад ай тамоми ҷои ҳамин районо буданд алҳамдулилла тоҷикистон ҳамин любой ҷӯш буд бачаҳои исфара ҳамашон буданд ки хеле бародар қатима кор мекард ма як сумшон намегуфтам ки ту мара як сумон битем вале мебуроям бо тӯҳмат мам ки ҳестанд мебуроям тӯҳматам карда буданд як чандаш тӯҳмат карда буд баровардам доказатшон кардам ҳатто ай рабочӣ кор мекард сум намегирифтам дар соли замон ҳозир ту мара бигӯ ки бародар як каса бар кор бифармон як каса биги сумша бите манем хеле коро мекардам ака ҳамашанем хел кор мекардам истодам ина якда тӯҳматам кардан якда тӯҳмат не чанд тӯҳматам кардан ака бас кардам ҳамин кора гуфтам таваккалшон ба худо
گفتم توکل شون بخدای تولا اینا دیگه همون کار دانستم حرامخوره میگفتن هایو کار برو مادم فقط دادم به یوتیوب دادم به یوتیوب دادم بیام کار برم خیلی بدم حرامخورت میگن لوبای کارم که برادر حرامخورت میگن در حالتی که نخوردم در حالتی که میگم که نخوردم برادرو نکردم من کارا نکردم میگن چیکار کنم برادر همین بچهای خودمون اینا مثلی اینا چیکار کنم اکل انگاری چیز دیگه بگم مردک بونه من با منین خدم مردم دم میدونی پرزرچنی پاکت دار کنه پرزرچ پاکت اگه به معنیش چی کی وقتی صبور جمع میکنی یعنی خیر کاتا دامری شما تو میگه برادرم میقشید این قشید همین ادامه میبره کسی صبور کدگی سوما یور دا پیش میتی میگی مردم نه من زبور دادم پلا دادم تمام پناتون باخدم مرا دیگه کپک نگرفتم ما اکا نگاه کن ما اکا زبورا سر میکنم زبورا هوی میکنم برادر زبور در کارتای خودش میروه زبورا خودش میبینه سومپوما همه را خودش میبینه برادر جان همه را خودش میبینه همه چیز در دست خود شای برادر همه چیز در دست خود شای اون همون گفته سایی که 70 چند هزار جمع کرده دو دانه نیم خودش گرفته در کارتاش جمع کرد برادر جان من ندارم کارتا یکمش ایده‌مش که ما کارتا یگم کسا موندگی نیستم ما تویش یگم مودم بگیرم بیام بگم کارتا تمون ما این کارا برادر نکردم این نمیکنم فهمیدی برادر جان البته که میشوه حالت هایی که نیازمند خودش کارتا نداره کارتا خیش تبور تمام میگم کارتا یگم نزدیکی خطابون ما را میگن کارتا خطابون ما میگم ابسولوت نه ما یگم چیز نمیمونم ما در کار نیست چیز این برادر سال 2020 بود همین وقتی کرانتین بود فهمیدی همین وقتی کرانتین بود برادر نگاه که وقتی همین کرانتین بود وقتی کرانتین بود او چقدر چخیل بود همین مردم ها خودش در چی بود کو اما مردم ها خودش در عذاب بود همین خیل مردم گره این عذاب کشیده استابد انا بعد برادر ما کی باشه یک برادر گذشته میشوه فهمیدی یک برادر گذشته میشوه خیلی او کارا من نامش نگیرم جا بچهای جامون باشه میدونن نامش نمیگیرم خلاصی گپ همون کرونا ویروس در گذشته میشوه بعد همین خیلی یک که دیگه میبره میگه که سوم جمع کن در کار همین مقصد همین خیلی بعد سوم جمع کن اوشا گفتن سوم جمع کن نیشا گفتن همین خیلی همون سوم جمع نشیدک ده بعد مرا گفت از برش نمیکنی گفتم میکنمش مرا گفت که کارتای خط نمیمونی گفت خیلی سوم جمع گفتم که نمیکنم گفتم ما کارتای خط نمیمونم خلاصی گفتم که بعد زورم کن کارتای خط ما گفتم اکن نمیمونم همین چیزا را مرا نگین ما قسم خوردگیم نمیمونم بعد کارتای بچه امکیش مونده فهمیدی کارتای بچه امکیش موندن جورا نمیدونم در بین یک ساعت چند قرصون جمع شد بعد جوش را گفتن ما گرفتیم محکمش کم جورا گرفتیم نوارا محکم کردیم انا برادر ما کی باشه بعد همین گپ چند خایبان میگذره و چند خایبان میگذره بعد همین گپ میبروه همین خیلی که همین لنگری همین سوما در کارتای خودش جمع کرده فهمیدی بعد همین گپ میبروه دامو جومون همین خیلمو جومون دامو تام گجوی در معرکه در میره که بعد همین خیلیش میگن بعد اوتام زنگ میزنه من هم مسکو دا بودم اوتام زنگ میزنه دشمن اخوراتم کرد گفتم چی گپ گفتم تا گفتم میتونی بفهمونی گفت که همین خیلی گپ همین خیلی کار برم تری من گفتم که ما گفتم این کار ما کردگی نیست ما جواب میگم در کاری کردگیم این تو امروز ما گفتم الحمدلله که حرام نخوندم اگر گفتم اتا حرامم خورنده باشه حرامم پوشونده باشه یقین بودم که بچه‌ت میکنه میکره نه که نکرده باشیم بدون که من نکردم گفت نکردم زاج گفتم نکرده باشیم من نکردم میکره گفت تمام دکازات که گفتم دکازات میکنم راست که گفتم همین گپ باشه دکازات میکنم جورانی میخلی یک تلفن دارم با سال پیش نمی ویدیوها هم خیلی موندگیان فهمیدی تنو میخدم برم خیلی یک روز همین ویدیو هم خیلی در تلفن میمونه و مردک بازه بده میخیل خیلی خدا اگه جان شگرفت تک بیچاره همون را گرفتم در مو تلفنم پارت افتم میسوده ویدیو مونتاژ کردیم اسکچات کردم یوتیوب اسکچات کرده بودم در مو تلفن مونده بود این همین کار همین خیلی میونه با همین درجه میو یکی همین خیلی گپ چپ ما جوش را گرفتم همون ویدیو را واتساپ یوتام خاطر پارت افتم گفتم
اینا ویدیو را بر لوبوی چای شومته بعد او یک ده کای دیگه بودم بعد او را جورا درو واردم ای فرخور و قتیمو زندگی میکنم در جوی مو بودن نکی در فرخور زندگی میکردن فرخور در مغازین داره بعد انا اکا برو واردم گفتم اکا برو گابزا او اکا برو ما دمی خیلی شون کرد که گفت شما گو ای خدا نمیترسین گفت خیلی میکن من همین مردک زورا کردم نولا کردم همین مردک همین کورا نکرد نکی ای کیسه خودش برو وارد سوم داد برای چی خیلی همین خیلی شون کرد که دانو میخدم مرا برای اینکه بردار ما این چیزو میترسم میدونم که تهمت میکنم فهمید دیگه که برادر جون همین جا نویسنده استم مسئله وحدت گفته استم برادرو هر گپ نگین وحدت هر یک شری نر دوره هر یک شری نر دوره یگون گپ لیش نگین ما با خدا قسم قدیشون بسیار کار کردیم به حد انسان خوبان به حد ما بسیار قدیشون ما هر یک برادر دارم ای وحدت هر یک برادر دارم ای وحدت که برادرو گپای لیش نیزیوتی گپ نزنین همین قوم پرستی نکنین بین خودتون بین خودتون قوم پرستی نکنین یک دیگر فهمی کنین برای چی میخیزن وحدت کلوب نمیدون فرخور دیگر جوش ما پروستا کار کردگیم قطیشون ما گفته استم که چی خیل شیروی نرن من نریشون گفتم ما لوگویشم ما ای اسفره قطی ما کار کردگیان هر یک مرد بچه است هر یک مرد بچه است تا حاضر به خدا قسم زنگ میزنن اول پرسی میکنن برای نرن یا که ای لوبوی جوش ایمی لوبوی جوش نکنین برادروی خیلی نکنین بین خودتون بعد یک ده گلک میدوره یک کلمه گپ مینویسونه اوجه شما بین خودتون سرازه گپاتون نگاه خیلی میشه نکنین خیلی نکنین برادرم گپ ز برادر اینجا کدامش نوشته که پلیوای چی کولا توجیک پول توجیک در دست یوتاش مرا میگوی جویا فاروق برادر هم گپ زده است بو اینا میگوی حاج اکا میدونی از سوال دیگه خوب و از شیرین سوال دیگه میگم بهتون و برام دیگه همینجا اکا گپ زد چی بانه گپ زد نشد همی وای چی میگفتم یا سوال که همین بسیار آدم اسم شریف ویدیو منه تو کاک بود تو زنگ بزنی زنگ میزنه що моро вай кӯмакин ту даста ту мегуфта бошӣ 50 ба 50 каро чилиби 70 ба 40 ам хеле гуфтесан дидем хаякин гапо ростай дурӯғай برادر تو مسلمانی правильно الحمدلله вот ما میگم مسلمانی تو میگویی که الحمدلله ما مسلمانم اینا در دست ما کتاب قرآن است دیدی برادر ما با کتاب قرآن قسم نمیخورم برادر ما با کتاب قرآن قسم نمیخورم برادر ما الله دارم نکی یقین بدون که آدم وقتی که کتاب مقدس در دستش قسم میخوره دروغ میگه تنبول در ماه شریف رمضان الله خور ذلیلش میکنه فهمیدی برادر دیر باز نگذاشته ما اگر یک کسا اگر گفته باشم 50 در 50 یا که مرا 100,000 بته یا که 30% ش مرا بته الله مهربان مرا خور ذلیلم کنه فهمیدی برادر جان الله مهربان چرم سری نمی فرزندام گرده کسی میگه روش سیاه میکنه ایمینه نمو زنکایی که در آمده گرد زده استن روشونه سیاه میکنن برادر روشونه سیاه میکنن چیزی که هست برادر معمول است اینایی اگر 1000 که بگوی سیرانو درجه دا باورت نمیکنن برادر برای هم قدر اینو نشونه ایمون ضعیفی خودشونه برادر حتی من نمیخوام ویدیو شپک کردن ناز نمیبینم نمیخوام همین چیزا نمیخوام خیلی بولد که تهمت میکنم برادر سخت میرسم میبروی میگوی برای چی تهمت کردیستم یعنی правильно правильно ака хай алло нигабон хай да ҳақ мондагӯ бошен если что خب برادر سلامت باشی خدا نگهبان باشه خشرو بخون برادر خشرو بخون همین خشرو بخون هیچ کس گوش نکن گردنک پدر مادر خم نکن قایدم بیکار برشه همش خوب میشه الحمدلله 100% زحمت ништяк ака алло нигабон وطن ایگجا چی؟ ай тарафҳои ва севери тоҷикистон کجاش؟ ай кӯҳистони масҷо брат کوهستان مسجد میدونم سلامت باشی اینا بچه های مسجد بدن قطیم همین جوره اینا بچه های مسجد قطیم بدن چه بدن بچه بسیار هستن سلامت باشی زنده باشی گردنه مال خیر شیرینه رو الان نگهبان احتیاط کنی خیر خوب رد زنده باش
بابا لنگری نمرو طراحی کن. نه ما موجه بروماتم جورا موجه بروماتم جورا. از خیلی مواد بعدیگه کارو مشغولم الحمدلله. اکه ادم بی کار باری خدمم دایی خیلی. آخه نگاه که دا برادری خیلی هست. این مسئله کار گرفتن دا کار میکنی. اگه چی نداره پروستا یا چیزی هست که بعد همی کار کو نروی چید بسیار میکنی. بسیار نروی چید میکنی. برام قدر ما دیگه اوجه نای کردگیم. سلام علیکم. السلام علیکم. الحمدلله برادر شما خوبین تینجین؟ الحمدلله کجور میتونیم یا صحبت یا زود کنیم. گاب نیست برادر چیوانه؟ من میخوام که پیش همی یک برادری که گپ زد یک از گپ زد کو درباره هم کمتر صحبت کنم ده. گپ زد برادر چیوانه؟ همه خود زیری خودت گپ میزنه همین نمودی پرودا یادم فرق نداره در کامنت یا که زنگ میزنه هم خیلی در افیر گپ میزنه. چی گفتنیم وقتی که گپ ایده اکا داخل نداره من برای همین کامنت همون آدمی زنگ زدگی میگم. نه با حضور برادر برای ما هم باشه بگو گپ بزنیم پرابلم هست شیرین نه. انا که با دقت گوش کنم وقتی که زید یک از گپ میزنی امی اکا خودت اکا گفته چی را میفهمی؟ اکا گفته یعنی چی را اکا میفهمی خودت؟ اکا برادر خودت میدونی اکا کی را میگن؟ اکا سواژنی میشوه اکومش احترام میشوه. با حرمت احترام وقتی که اکا میگوی تو باید بدونی که این برادر اکای مردکو اکا اوجه حرمت احترام خاطر مقصد همو آدم نام گرفته استم خاطرش گپ زده استم. من تک میتونم بگمش مثال مرغ مثال فلانچه بیمدانچه کسی باشه نباشه ده مثال هم خلاص یا که خودت میتونی مرا بگویم میگه پورا 100% ما چی گفتنیم؟ گفتنیم که وقتی دید یک از گپ میزنی وقتی اکا گفتی او تما اوجه قانچقی میشه و اکا گروه بگوره باید یازنه بگوی. اکا مقصد آدم میره میگوی که او را مقصد حرمت میکنی همه طرفه نسبت که او گپای خوبه یگان چی دیگر رو واسطای مقصد تماتا او دانه میدروریم. یازنه گفته گپ زنم بعد آدمایی که دانه میدرن روز یک فرات کدستم به حد باور میکنی اکلانگری میخونی و خینم خیلی دل تشوریده میگیره یا مادراشون سگن یا پدراشون سگنی که آدمای احمقن ساعت با مینوتی که نمیوزی رفته است یکی لنگری خیلی بیو نخوندی گناه میگیری پشتیو چی در کار کرد نکنن اسمی گلوبایش هم میگن و خورا همه میشنوسه و خیره که او کامی که یازی مدروی چک چک میکنه پشتیو او پانیکه اوجه تمام یادم میلیون آدم را میبینه و چکا کدگیه و چی کارو برای مشغول یکه همه خینه؟ بله ممکن بعضی آدم اینجا دا بگه که خیلی چنشون نمیتر رو سیگه ما کارگری مقصد دولتی هم نباشیم با مقصد هستن آدمایی که ما را میشناسن خیلی یک ما برآمد کدگی نیستیم خیلی افیرودا سخت نرسده که یکی مقصد نه برادر چیه ما یگم چنو من میخوام اکد همی افیر خود دیگه چیز مقصد درچ کنم که بس کنن این مردم دیگه چیزی بود نبود گذشت رفت حقیقت اینم خیلی ما وری آدمایی میفهمیدگی ما دیدیم تماشا کردیم ویدیو ابرشنی را چه خیلی که شما گفتن اوزی زمان تعدید کنی نیست همه خیست پرابیل نکه اونو بچه میگه که تو گراجت کردی مقصد یا زنه که تکدی دولت بسویب نیست فکر است نماردم میدونه خودش باید آدمایی که در همینجا گفته استن وحدت اخی پدر نهلت خیلی چونه وحدت نیستن همی آدم پروسته همی یک پانیکه یکو که پانیکه درینی چطوشه چلیکو پریس شده گیانه گفتانه این شوندنه این ایساندن او که نکنه که چی در کورای خود دیگه بچه توجیک همه طرفه ما گفتی گپا ویدیو اختا تماشا میکنه تعریفت نکرده ایستم که ما گفتی گپا آزاد سخن میکنم که در همی برای خودت
من تمام ویدیوی ترا گفتی گپامی شب و روز اینا دیدستین که اگه تماشا کردستم من خیلی شهر سن پتربورگ دیدستم اکا در چی کارو برو مجموعی دستگیری تا دیدستم اکا علیکم السلام بفهمن مردم بفهمن این چیزا اکا تو که هم خیزن ایشا دکازد که اوشا دکازد که تو کار که اویلا اختبشون ایدم بی زندگیت بشه اکا پرابیل تو در چی 100%. واجی چی بابای لنگاری حلش نکرد که حلش میکنی اصلا هم خیلی مرده این مثال اکا ده بله برادر کوشش غیرت نداری برادرایی که در همین جا هستن نکنین مقصد اخورت میکنن خیلی خیلی میکنن پای کلتا دوره تا گورو نمیبارد اکیل میگری من مقصد امی گفتی گپا آرزو میگن چی میگن شوخی هم خیلی گفتم یا برام خاطی خودت گپ زنم یا چهره براک ببینم این خیلی آدمو نسبت خودت پر نکرد ان شاء الله که بدانم رم دارای حق یک جون در کجای بینم ان شاء الله دست میگیرم آدمایی که در همین درم سلامت گپ باشی بزنن من باوری دارم که در گوجو بینن دست همون میگیرن اکد میگن بدانم بدانم صدقه یک ریشت میشم اکیلا هیچ کس زنده بخدا اگر باشی زنده باشی نواد نکه تو در روی حقی اکا مطرح میدونیم رنگ من میلیون تاییدیه است اکا هیچ رو نمیفهمم تو خود بله رو ایشون نمیفهمم دل مونده نشه هیچ وقت اکا بخدا قسم اکا رنگی سکون دوری اگر گپای او را بخونی گناههای خودت زیاد چیدن میگیره یا یکم فایده نیست او چیه یا بس کنن اکا تمچونه یا که شما دستگیریاتون بس میکنه با یکم تا نوبتور یعنی با فکری را سر میکنه گپی ما جان داره برای آدمی به عقل اکا اکا بله لنگری ایشون جان خداوند پدر و مادر تا حفظ کنه دستگیری شما گفتی گپا ما دامه را دیده باشنه که ما میبینیم روح ما گفتی گپا آزاد میشه و ما خرسان میکنیم مادرای ما شما را تماشا میکنن لبخند سلامت یعنی باشی گپا برادر جان برای ما یک زنده دولت باشی خدا در همه ایجا که باشی نگهبانت باشه اکا لنگری جان امین ما یک سلامت مدتی باشی همین برادر عصبی زنده باشی رحمت شما اکا جان همیشه دعاگوی شما هستیم اکا خیلی گپا بسیار نمیکنیم این همون گپا برای همون آدمایی هستند که ای اخورت کردن در بدروی نکه لنگری کنه یزنه بگیم آدمای یزنهاشون نشون ببینن که پرابیلن توکلشون به خدا زنده باشی اکا جان هزار تو رحمت برات زنده باشی سلامت باشی خب برادر زنده جان باشی گپ نیست خب بله خب بله برادر عزیز ای خداوند نگهبانتون باشه که انا майда бубурем майдан бикоро бошем бо бародаро намедонам хеле ки решат мекунӣ ҳамон хеле решат кунӣ дига ман намедонам чӣ бигӯм агар гап занам мегӯӣ видео накунед агар гап назанӣ мегӯӣ ки ҳаромхӯр намедонам ҳамин решат кунед худтон решат кунед намедонам дига чӣ то мегӯм барои ҳамқа ҳар як чиз фуромӯш накунед ки вақти соати худша дорад ман ҳамин дуо мекунам ки парвардигор ҳамон холае ки биромадай ку ҳамон холае ки биромадай гуфтесай ки таҳмат кесай дар ҳаққи ман худаш ба даҳани ҳоли худаш гуфт ки 3 фарзанд дорам парвардигор ҳамин таҳмати ки агиш ба сари фарзандош баравад тамом иншолло ба амраи худо ман фикр мекунам ки ҷазоша мебина рана и позна бача мона бигана яқиб камкам биган ки бача и пага дар дунёи дар кор мешава ин модар мо ҳам майёра бихезем даказат кунем ҳам майёра мардам ҳам майёра мо бихезем даказат кунем ҳамаша бихезем ба душмону ҳақорат ин хел бубурем гап занем бача пага чӣ мешава пага назди парвардигор дар коран ку ино пага дар назди парвардигор дар коран бародари азиз علیکم یا بابا علیکم السلام علیکم السلام یکی برآوردی مونده میگم همینجا گاو زده سبزم یا دو کس در
تلگرام نویسونده که اگون گا پیلیش نگو که فقط دردی سر خودت میشود. ما در خسر بچه در کار نیست حضور اشتا گفتم چی خیلی مقصد کدام گپ دوشه باشم بعد رمضان گفتم حالش میکنیم خودت فهمیدی باباش کی را در نظر داشتم میدونم کنش نمیدونم نویسونده که چی گفتم ما بعد رمضان میام چک میرزا علی خیرالدین سلامت باش برادر بعد یه چی دیگه باباش صبیر انشالله برادر جان حتما برادر انشالله حالا بای همی جا یک کس نویس نیک نمیدونم چی دردی داشت که گفت در تلگرام نویسوندم گفت در اینجا نویسوند کامنتاریش نخوندی کما اومد نویس میرسونمش نه نویسوند کدام ماشینی کی نویسونده کی چی ای کوارتیر سوممون دزیده گرفته همین نگاه کده کی جون ایتاریو بسیار هم میگم شون یا من میگم شون میگه که اکنه امیر برو خودت ویدیو کن من میگم خودت ویدیو کن که چی گپ شده اگه چی خیل شده اگه برو ویدیو کن گپ ما بگیرم بمونمش ما نمیتونم آخر تو صورت ما را پارتوی ما بگیرم را ویدیو کنم پارتو موجود تام آدم تمات کیسه باشه موجود یگون گپش دیگه شده باشه در کار نیستم خیلی گپ چپ کارو برو وقتی فهمید که اگه بعد دکازاد مردک سومشا گرفته اگه سومشا نمیتاش میگه که یک نوار که ما گپ زنم ما دلش گپ میزنم میگیرم میپارتومش سند میگردم میگه کامera خرید بکنی نمیشه ما نکنمش تو سوم با سومی خطای ما ترا نگفتم که تیاگون سومشا ما را بتی حتی نگاه که اوز نمی برادرو کو ها اوز نمی برادرو میگن که ایز بور سوم میگیری ایش سوم میگیری ایش سوم میگیری حتی اومدنم خیلیو کو چندین تاهو میغلطه که من نمیتا کورشون بود میکنیم یه سومشون نمیگیرم توکلشون به خدا میگیرم ایش در 100% باوری دارم من اگر بگیریم من این نمیورم میگیریم نیم تاری هر روزی ده تصیه تمه برویا سوموشون الحمدلله میگیرم میتم این نمیور همه 15-20 هزاریشون هم بگی تمام دیگه نرمالیه جید که بگردم خیلی من حتی همیورا نمیگیرم و ایجا بچه ها نویسوندن که چی باید تو برای دایی میتونی من ده تلیفون دارم این یچ فقط در تلگرام ایش کتی بلاک کردیستم ایش کتی گرم زفراس روی میکنم شیرای نرمه اگر که بگم بگیرم که من از این دورا نمیگیرم من خیلی هنی آدمایی که نیازمندن من ایورا نمیگیرم برادر من پرانم خیلی فریبشون که اگه نانووا میگیرم میگم گوش که جورا من کار تبود نکنم ها مثال حق مرا 10,000 پارتو ها 15,000 پارتو هر روزی میگم که ده تصیه تمه برای برادر من همجا لینک بروی لینک نمی خیلی دیخ میکنم خیلی مردک برو ها یگم تاش نو گفته خودش خیلی ما درجه بخدا نمیگم شو خیلی میپرتم کارش بود میکنم میگه اکی را بگیر امیجا یک کسی نویسونده سه من میشناسمش باباش نوروز نم داره قطعی خودت با فکرم کار که اگه تاییدی خودت ده چند بار نویسون باباش مرا شناختی من نوروزم چون تا کامنتاریش عطفیت ندادی صدای دیل کنم بسیار می نویسونن ما چیشو نمیکنم این همی او روزا یک برادر بود 800,000 شا نداده بودن پریکین 800,000 شا ما مرده که گرفتم زنگ گفتم بگی کار هم مرده که بود که ای اکا گفت ما سوم ندارم ما این همی امروز به کار هم مرده که تا هم بگره بگی بود کن یوسف جان چرا بخونه مقصد گرفت تو بگره گرفت کار هم مرده که مقصد همشا نداده که الحمدلله گردون 60% شا گرفت برگردون گفت اصلنیش هم میتم من نو گفته همون در خودش میگه اکا ما این چه پولی تا بگیر بیا یک گومی سوسو نو گفته همون مرده نو گفتهش این او روزی دیگهش بچه ها را در تلگرام دینا بود بچه ها را در تلگرام پشوگ نمیخرن کو پشوگ میخرن سوموشون هم میگیرن نمیتشون برشون روی نمیکنن بعد نمروشون هم در روی میکنم خیلی من ایسونمش اتفیدن بعد زنگ مرده شنوخته کنم بعد خودش زنگ زد بعد گپ زد گفتم خیلی همین کور بور همیورا بود که اکا ایسو ما گفتم گوش که اکا بگی نمی کور بور همیورا همین روز بود که تمام گفت کورشون بود میکنم اکا گرفت جوش تا کورشون بود کرد
6 секунд грифт корш набуд кард. мақсад ман агар ҳақиқар мешидам ман мардакам мегӯдам ки ака сум та гирифтӣ о гирифтам мисол намедонам 30 я 40 мара бите мисол ман инира мегуфтамш не ки ман намегуфтам даже даҳан воз намекунам мегӯ хоб ака тонистам натонистам таваккалш ба худои таоло накунин хеле бародаро ҳар як саг пишик мехеза гап мезана ҳар як бадбахтҳо мебуранд чиз мекунанд аҳамият начани чизора و یا چی دیگه باش باید بچه که چی رکلامش کردی کو تلفن و یا بگوی تاری ده اتوید نه تعمه نویسیش دو سود کپاس اتوید میتا آدم تلفن شاید دیگه جو میخره تلفن دستش درجا بعد میتا میتا اوه یا روز مردم ایزان یا ساعتی اما ولی خواهش همه کنم ولی میگم که چی باید خیلی میکنی زنگش زدگیم نوردوشه بس پاگه ساعت 3 در زنگم زدگی که چوکدی بیو تلفن تا بتو ولی میگم و علیکم السلام برادر و علیکم السلام هر باش پانات بخته الان نگهبانت باشه و چی همون کسایی که مقصد ما در پریتنزیا داره صبر کنن 4 روزگه رمضان بزگره بعد این حقارته بابای لنگره هیچیه بعد حقارت هم نه اگه پروسته اینو نمیفهمنده خیلی خدا کند که نه یا فکر میکنن که همه حقارت تا کوایو میتوننده یا جیان یک میروه یک متحقارت میکنم میشنم هر یک حقارت میکنم که در هندوستان میره پریوت چه نمیوی همون خب کردی اکا زمانه هم خیلی شده اگر تو چندی خب کردی تو چندی میگنده تمی یاده برو حقارت چون که خب میکن میروه با خوبی جواب شما دیگه زمانه این نیست که خوبی کردی خوبیت کنن اما خوبی کردی بدید میکنن روزی نیست اونم زنه کنیگه که روی روز گفته است که 70 چند هزار دو دایه نیکی بود در کیسش گرفته در کیسم چی گرفتم آخه نگلم میگه که من 78,000 78 یا 74,000 که در کار بود مورد داد میگه 78,000 در کار بود مورد داد سبحان الله دیگه که 78,000 در کار بود مورد داد تو خدا جون تا بگیره خلای به اخلاق می با میگه که چیه در فیروش او زنک حقارت میکنه و خیلی این او زنک مالی دلیل داره چی یه دلیل نمیبروره که خیلی خدد یا آواز نمیبونه یا اسمس نمیبروره اینا ما خیش گب زدگیم اینا ما خیکگه همی میان چیزی چون بفرای دانشون میبروید چیزی میبروید این برادر میگه که کو قسم بخی که لنگاره تلفنی سینس را دامی مسکو ندیده برادر میگه که سال 2000 سال 2000 چند شد نمیدونم برادر جون ما وقتی که در تاجیکستان بودم طلبه مکتب بودم مرا تقوی ردنوی تقم تلفن پدرکه کردی بود تقای ردنویم تلفنم پدرکه کردی بود و تلفن ها همون چقدر می ایستودن 300 چند سوم 400 چند سوم هم خیلی می ایستودن تقوی ردنویم مرا هم خیلی تلفن پدرکم کردی بود ما همون تلفن هم میگرفتم میگشتم سیم کارت های خیلی چیزا دما عقل خیلی نبود بعد هم خیلی میگرفتم میگشتم چوتایی که برادرو تکا موبایل اگر کدامت بدونین تکا موبایل برو ماگی بود سامسونگ برو ماگی بود سعید میدونی ها او چرا اون تلفن ها بدن سامسونگ 52 سی و فلای در تاجیکستان او انا فلای انا خیلی چیزا بود بعد مرا سامسونگ دادن خیلی کنوپشنی بود ما امورا میگردوندم ما خودم جورا даже مکتب بود نو کرده ما برو ماگی مسکو ماگیم جورا برادر پروسا پرسیدم ما مکتب بود نو کرده برو ما مسکو ما اومدم کار کردم بعد در اینجا تلفن گرفتم همون چگاه تلفن‌های نوکی بودن سنسور داخلی مایداک بودن سنسور در بعد من اینجا گرفته بودم جورا انا بعد ما جورا گرفتم در مقصد در اینجا گرفتم برادر پرزیدنت که تخدت که تلفن دیدگی ما همون چگاه تو دیدگیم برادر اون چگاه تو تلفن هم هر کس در دستش نمیگیره او چگاه نگاه کن که
او چقدر نگاه کن که جورا ما یک تلفن گرفته بودم همون تلفن ما 9000 گرفته بودم 9000 پس بس خودت فکر کن که اویله که ما 11000 بود اویله که ما 11000 بود او چند تلفن ها قیمت بدن اویلکو قیمت بدن ما اویله که 11000 بود ما هم چقدر گرفتم تلفنی 8000 چند قدر گرفتم 9000 چند قدر گرفتم شامل خیلی گرفته بودمش اما گلوی کسمی داکش میگو او خیلی میگو ای سال چند آمد اگه مسکو ببوش ما پیش اومدیم آخه ما ای سال میدونی ای سال 2018 خطانم میشناسم ای 2018 خطا نکنم ای یکمین ویدیویی که دیده بودم قطعی صدای امید گپ زده نه ما سال 2017 برو مگیم یوتیوب ده نه امو ویدیو تو نه ایام سال 2018 دیدگیم خیلی صدای امید رزبار کدشن که میگوی ما ببرم کنکورس کنم دو دنیا مرا تو جواب امی جوابگاه را با کلم میگیری ما یکم ویدیویی که دیدم انا اینمو بود خودت فهمیدی چی ویدیو و پیش او ویدیو کی را دیدم صدای امید دیدم که چی برای کنکورس برآمد کو مردم توصیه داد چی داد یا چی یا گروپا کابل بخچه که بوده با نام اسلامی بود نه که اسلامی نبود انا اون ویدیو خواستم چی شده بعد چه فاروق بر اومد بعد همون خیلی با کار دا دعوت کردی انا امسال تماشاد میکنم با باش اوه اون نوکیا من نه هازی هسته خیلی و نوکی نمیدونم نوکی چند بدگده برادر او چه همین نوکی برو مگی بده همین نوکی همین فقط همین چی بده در بورای کل یگون چکم و گوش نمیشه صد سبشنی کدوم برادر مسئله کلیه ده ما راستی گپ اگو لنگری اولا بای مسئله کلیه ده برادر ما یگم چی نمیدونم ما گپ نمیزنم برادر همین ایداو نزنگم زابد نمرو یک کس اگو بته من نمرو امورا دودم شد دیگه خیلی ما بیتاری اگم گپ یگم چی نداریم برادر 60 سی 60 بودن یا نه 60 بودن چکلش بودن یا زور بودن کو 60 00 و فیلم ساز بود موزیکا میخوان 60 00 به 60 بود کومش فلش خیلی میزدی کو 60 بود فلش میزدی اینجا یک کس نویسنده بابای لنگری یا ویدیو درو میکنم بانشه نه که نمون هیچ کس که چتش کنه تولکه در تلگرامش میتونم مقصد پارتویش هیچ بینه بله پارتو در واتساپ پارتو میمونمش اگه ویدیو زور باشه نه نویسنواری وگزال نویسنده که ویدیو دوی پارتو ممتریم ما یکمین تلفن از سال 2012 گرفتگیم تلفن اکرانی فلای کود 4416 بود اولین تلفنی که اکرانی بود بعد یو سامسونگ 5230 گرفتم و خیلی درستی هم لوبای نمود مدل چه گرفتم تا آیفون 14 پرو مکس اوزی دارم برادر مسئله کلیه را پرسیدستن چند سال دادن من نمیدونم برادر عزیز مسئله کلیه را من نمیدونم چند سال دادن نیستن چرا نه من ایدم به این کار نیستم میگم بگه بعد یک تیم دیگر را گفت زنین دست شوندم میدادنش میفتین اما برومم انا اینجا کم تره خطایی که گیم بابوش چی ده؟ کل یادم چنان سوما جمع کردی کو مقصد خود زبان کردی میبردی میفتین اما سومشون ندادم دیگه کارش ندارم گپ چپ این خلق بسیار نمیشه ما جورا ما همون زمانی که ما جورا سوم جمع شده بود در کارتای خودشون جمع شده بود
акартай масад ну до дархони ҷамъ шуда буд ӯ ҷура просто мусиёди падараш ки дар уҷа ки буд ӯ худшон гуфтанд ки ҳамин кора бигирем пеш барем ин кора ман пеш набурдам худшон ба иҷозати падарашон амакиш ҳамин хел биромадан ҳамин кора баъд пеш бурданда баъд сума гирифта натонистанд ҷура фаҳмидӣ баъд сума ки гирифта ки натонистам баъд мара гуфтанд ки хай ҳамин хели гап чапаемтари баъд ман омадам диромадам дар дурун омадам ҳамун қадар тавом дига қӯшидам диромам ҷура ҳамун шав рафтем вай мардак мошини падарша фурӯхт бечора вай мардак мошини падарша фурӯхт бечора 1 миллион овард дод баъд 2 миллиони дига ман рафтам гирифтам овардам ман доданиш набудам просто гуфт хай ҳамин кор ма буд ки ман кори бачам намбарам ҳамин кора пеш барам баъд ман гуфтам хай майли гап неста гуфтам ё мара гуфтанд ки 15 рӯз да сума метем да баъд ман гирифтам овардам додам ин тема ҷура закрит шид бирафтак ҳатто наёмадак бигираш вақте ки ӯ диданд ки дар дисти ман сумай баъд ӯ ба гапи наву кал кардан ана итакин ана утакин дига кардан гирифтан гуфтам хай таваккалтон ба худоятон Osmo tak koyca bardan osmo tak kola da video kadagyan kon video ra binen imzo ҳамуҷа karde. видео аста конечно бародарот сумак видео кади гирифтага аввал ӯ гуфтанд видео накунем баъд ман гуфтам бе видео намешава худои накна бо ягон тахмат ози беҳад замона безеб шудаги Ozi sar meşa bu boş gufti 2 milyon dolar mali bo sar meşa va yan 50 2 milyon dodi. не ура ҷура ман рафтам қарз гирифтам овардам додам Nakne. инамира инами янгама мегӯй Namizeri Nikova kiyay. янгама гуфтӣ янгама янгама ҷошта чорники тари янгара нестеҷа ҳамка зангир нестеб темаш Хадо megirmuş baboş hami şukun boşa хадо megirmuş ey. баъд ҳамин бародаро бисёр гӯш мекунен бисёр тамошо мекунен ҳамин масъалаи қарздорӣ да масъалаи ки қарздор шудагиен масъалаи кредит гирифтагиен ё ки намедонам ай нами чӣ ном дорад сум мегирӣ ку Zalatoy Karuna. ай залатои корона сум гирифтагием бародаро бисёр занг мезанем ки ака ҳамин хел ҳолат дагалдагием збор мумкин дастгирӣ мумкин бародаро ин масъалаода шумо мара занг назанед метавонед ки занг назанед бародаро озе таҷ санг кунӣ ним уммати пайғамбармон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам қарздорай бародаро барои қарз гирифтӣ барои қарзам маҳкам кардан меҳнат кунен азоб кашен маҳкамаш кунен ҳеҷ гап надорад Hami ya gapi diga megan baboş ki maksad hay oxiya oldan nametuna hammay oldan da zbor kadam bigiram. Ozi xayna bu broyan 50% ya vokna 50% не буброям бикунам ман ягон гап нам барам камегум камкам буброям бикунам ки ами чиз накунам ман бисёр намекунам ман ҳамин масъалаи зборда дар як ҳафта якта дута ҳамин хел дута ин ҳамин чанд қажда бечораҳо мардум худшон дар азобанд накардестамшон ози медонам ки бо меброянд ӯ рӯз якташ зангам зада медонӣ чӣ мегӯяд рӯз якташ зангам зада мега ака мегӯм лабай мега ки қасанг мезанам мега ака мегӯм ки лабай мега медонӣ мегӯм чира медонам мега 1 сол пеш ман тура гуфта будам зборам кун ҳамун збори мара намекунӣ 1 сол пеш Ega 1 сол пеш ман тура гуфта будам зборам кун ҳамун збора намекунӣ ака мега Ma bawar ki baboş hami yakın bor efir ehton biромадам я бачаи холам намедонам ина соли 2011 дидагиш будам ҳамуҷа да мара дидай ай ҳама хуб зиндонора дастгирӣ кунед ман бародари азиз алҳамдулилло мекунам ман бародарое ки дар зиндонанд алҳамдулилло ман чиста ай кисаи худам мекунам алҳамдулилло меи хеле доим
ما دائمی تاره خیلی بگویی که نمیکنم ما الحمدلله دائم هم خیلی میکنم الحمدلله نو و بسته ویه که میشناسمشون نمیشناسمشون به غرضه که مثلا در گم تاش که نمیشناسمشون ده همه باباش مردم میخوام بختاز اگر امورا ببروری بگویم نه من میدونم که پشت اکران در خودت چیکار میکنی بسیار شناسا دارم تایید خودت در کار کردیم باباش بسیار چی معلومات دارم نه که اگر امورا خودت ببروری با نمی مردم میخوام بختام برایم میگه که تو بلابالی تو رکلام کسی اگر نبروری ایسو میگن که تو حرام خوری تو تری نه ایسنا نه اوسنا بخدا اگه همشی تر نیستن هستن بچه های با پنیت که میفهمن مقصد نه که کمه 800 ممکن 30% بفهمه 30% دیگهش نیترال باشه نه که 40% همه چیز دید تمام اون میگه که ای بی اینا دید ویدیو برومد که بوبل انگره پاز نیستن تمام میروه کامنتر شپنگ میکنه وقتی میبروه ایس ویدیو میبینه که تو در کذب کسی پرافیته با اوسو میزگره حقورا چپنگ میکنه میدونم برایم ما اول پریجوات میکردم اول میدروم کامنتاریاتو ما میدیدم همه دشمون حقورات که ازم پریجوات میکردم حضور ما داشت اهمیت نمیتم کامنتاری را وزی همه ویدیو را میپرتمش اما دمایی که هستن روی میکنیم میگم سابشیس و بزنه نیفسیو تمام الله اکبر دیگه ما هموسنی درونش نمیدروم اما چیزی که بد کردمش برومم رفت برای که میلیون که بگوی سیراونو نمیفهمه برای هم خبر دیگه گفتم توکلش به خدای طلو ماکو لوبوی کار بر لوبوی گپ چپ همه خیلی شیدگی بود ما بای درجه را اومدی نبود اینای آدمایی که حاضر همین طرف اسم شریف فانکو به حد به انصافن به حد به دیانتن به حد به دینن به حدی بعد دین تا دشمن میکنن باور کن یاتش اوروز کو دین دشمن داره میگه من مسلمان هستم توجیک میگه من مسلمان هستم دین دشمن داره همش طرفدارای اموان طرفدارای او پاد به حد دشمن حقارتچیان به حدی بعد امیر از بار شما پیش هم ویدیوی سر شد که مقصد این خودت حقارتای و یا بوندی نه که به خدا اینا با والله قسم رمضان ای سر نشید برادر ما ها یک یوری را ویدیو نکرده بودم نه اوخی امو فیردوسا گفته سم حقارتای فیردوسا بوندی کو ما امو یوری را ویدیو کرده بودم این خیلی مرا ویدیو کرد این خیلی خودش مرا ویدیو کرد دوام گم گوش که باش و افیر میکنن در افیرش لوبای چی حقارت میکنن بالا دمه برویان حقارت میکنن خودش در یوتیوب حقارت چی با اونجا آوازی گوداگ نمیبونه اینا حقارت میکنه پریاما افیر در کی بابا جان حقارت کسی آوازی گوداگ نمیبونه اکه باید خیلی خودت نه خودت باید نمیبوندی برای که مقصد که و این حقارت و یا مومش فهمید نه نگاه که جان سعید نگاه کن ما باید سعید نگاه که برادر این مسئله در ما برادر الحمدلله چندین ملوخ دیگه گپ زدم چندین اصد علما دیگه گپ زدم که مردکو علم دارن و یا جواب میگن در گپشون ای فرد و پیش پروردگار هم فهمیده ما مردکو دیگه گپ زدم مردکو مرا گفتن یگام چی نداره مقصد یگام جای چی نیست با مردکو حدیث خطی آوردن گفتن که مقصد نگاه کن که نه خیلی دشمن حقارتو میکردن پروستا میگه پروردگار میگه من کردگی که شما مقصد دینی همواره در شما حقارت کنین ما دین یگان کس در شما حقارت کردگی نیستم این نمیکنم نه و با ما بعد همون چیزی که ختم بوندیم بعد اینترسانت کنم ویدیوی و یا دیدم فیلم چند ویدیو شایدم با یا ویدیو گشت در دامی تلگرام کی پارستایی بود و فیلم خطا نکنم دامی ایسیم پارستایی بود که و برومخ چه اپراودات کسی که اول بخشش میپرسه و اون ویدیو گفتم اپراودات کسی که ما مسلمانو را حقارت نکنم ما هم تروریستا را حقارت کنم که راست نیست قرآن یا قرآن خیلی قرآن باشه ای تروریستا نه نویگرش شما دی ای مسلمانو دیگه 49 29 علیکم السلام نمرم در زنگ بزن برادر الله یا الله های که ما بگیم الله و یا دیگه الله ما دیگه و میگه الله
قرآن نام پیغمبر ما را میگیره چه خیلی وای دیگه آدم حقارت میکنه نه او کم ترک پروسا اگر میره اینترس آورد که این کم ترک عقل داشته باشه باباش میفهمیمش نه او پروسا او بعدم درآمد خچ خوست اپراودات نکنه خیلی گاب نیست اگونجو نوریدین بهترین کار میکنه اگه فایده نیست و برامو همین آذربایجانو کو به حد дружнян همین آذربایجان اهالیشون کم ای میدونی نکی چیش در سازانی تری دروژیش در سازان و یا پادشکا میکنن ایشا گارنی پادشکا میکنن به حد اینجا به حد یا تا یوسف نامکی نویسونده است که باباش کلوچم ته آخر نشناسانه چه خیلی کلوچم تامی یا تا اندره برادر ما بشناسم بدونم کلوچت میتونم پروسا نشناسم کم ترک چیه ده بعد ایجا بسیاریان از دیگه طرفان میان میگن ای تاکو تاکو بعد باید چی نکنن من کلوچ میتونم سهر میخیدم کلوچو را همش گرفتگی هم میگیره آخه می اندره یا کلوچ رو دیمو زبلاگ میکنم می نویسن حیران میشیم که اوزی همین رسال بلکی رو باید که با بلو نگاه که اندره یا لور از بلکی رو باید کسته خوی میکنه ها همون زبلاگش میکنم پایونتر در با اسمس هم میبینیم بچه هم میرم موز بلاگ کردم با چی به اسمس کن باباش مرا میشناسی کن من نوروزم کدوم نوروز با فیلم در کارتی خودت کار کردیم سایرا بگو همین کلوچ شما در چیه در همین کلوچ گرفتگی همین قدرشمون اقرات میکنند بگه از همین سعید نگه میکنم هیچ کم دیگه گودالی چونه میکنیم یکی میان همون با فیلم که همون 5-6 نفرن یکی میکشن 10 اکاونتی میان ایش کاتی بلوکش میکنی میره دیگرش کات میاد یک کمیان که هم بلوک تریانو که اوه حضور احمد هم خیلی هم کاسیم هازی نمره را بنویسونم برادر دم چند برای نمر گفته سعید کلوچ چیه ایرا میخری پروسه اسکندر برات کلوچ هم میخری ایروز دا چی بودی کو دا ایفیری اکه شورا جلبوش کسیم کم تا جا کم زدگی بود بابا تو جای ساز کنم جا مساز کنم تو رفتم که خیلی برو می رفته من اونجا میگمود که در چی مدیرت من آخی اون روز یاد دختر برو ما بود کن در تلگرام چیزی نویسونده بود که از فیچ دادم بعد چیم در نویسون لیچکم در نویسون لیچکم در نویسون بچه بر اومده نامش دختری دختر گوزیسته لیچکم در نویسون لقارت کردی که کاش کارش باید یکی بچه بر اومده باباش کلوچ توبه که خدای توبه باباش کلوچ کلوچ بیا خرخش کنیم که بوار که اینا همه کلوچ های خدا نگهبون تو باشه شیروی نر اکای سعید جون خدا نگهبونت باشه برادر ایشالا با عورت خدا تو علاقه دارم چی گفتی توکلش بر خدا فهمید نفهمید فردا روز قیامت انشالله قدشون صحبت میکنیم چی گفتین خب باباش خب گفت نیست خدا نگهبان تو باشه همه برادر عزیز این نگاه که در نیستی شب کمی هسته بوار که چند بور زنگم زد نمیگه که این مردک بیست خواه بیدوره نمیتونه بنویسونی
او با فیلم کم یه فیلم داشتن یه اختون دیده است که زنگ زده است دیگه نمیدونم دیدهمون ندیدهمون دیگه نمیدونم ای خدا بابا نگهبان تو مشت یا چی درمان دیگر علا ای باشه شام دوباره یا چی دیگر ای شام تو من ای تو کوچکلیشون میتامو مرا شوم ته ای تمام اینا خیلی اینا نه سه نکفرم میگه که ها اینا اینجا لایک میبرویا اینا آه اینا سه نکفرم میگه که باردارا اینا لایک میبرویا لایک هم میزنه هوزی افیر دیگه شیده گیده خود اینجا بافشه دیگه شده اینجا برادران هستند که چه خیلی لایک خب میبروین گاب چه نیست 49 29 گاب نیست برادر اکل لنگری مرا اتویت بته همه کلوچ نگفتی ای کلوچ چی نمیجا کلوچ یگان کسی یگان گاب میگه مرو دالی میگیره چورنش میکنه تمام بر رفت گاب زن نمیتونه نگه خب که کیازی چور نید میکنم خب بابا منیجر در کورای اینا اکا سایت لایک خیلی منیجر در کورای کمارا بفهمون برادر الو لایک مهربان نگهبان نکش سلامت باشی صبیر جان برادر الو نگهبان باشه زنده باشه شیرنر ما اسمس وای خوندم با لنگری دا وای بریش گفت منیجر در کره برای وای بریش برای وال برس نگاه که برادر ما دین یا ویدیو پارتوفتگی همونجا نمروی همو دا زنگ زنین همون برادرها کارتونا بود میکنن دوران همو و دوران ودام باباش دنگجه مسکوی ایدا بریم ای ایده باباش مسکو در خودش یا دایم یا چپلاق زن بود گفت میام چپلاق میزنم گجاشی ای وای وزدخی خولی هم بخدا وزدخ ای وزدخ شیرنر وزدخ خب خدا نگهبان تان باشه ها الو